به نام خدا، با عرض سلام خدمت شما عزیزان. فرامرزی هستم با مجموعه دروس امریکن انگلیش فایل سطح 4 یونیت 3 پارت A. در قسمت اولش هم هستیم پیج 24. در این درس دوره‌ای بر افعال نراتیو تنس یا نقل داستان رو که در کتاب قبلی هم کار کردیم خواهیم داشت که وجوه زمان گذشته ساده، گذشته استمراری و گذشته کامل هست و وجه جدید رو هم که گذشته کامل استمراری هست یعنی past perfect continuous هست رو باش آشنا میشیم. در نیمه اول که صفحات 24 و 25 هست واژگان مربوط به سفرهای هوایی رو و اطلاعات داخل پرواز رو باشون آشنا میشیم. یک مینی گرامر هم داریم در صفحه دوم که ساختار سو و ساچ و دت هست که با اونا کار خواهیم کرد. ساختار خیلی مهمی هستن، در تست ها کاربردی هست و در به صورت پرکتیکال عملی هست و خیلی کاربرد داره. در انتهای این دو صفحه هم یعنی بخش اول A speaking در ارتباط با سفرهای هوایی خواهید داشت. خب از سمت راست شروع میکنیم. یک کوتی آورده از بیلی باب ثورنتون US actor and singer. I don't have a fear of flying. I have a fear of crashing. من از پرواز نمیترسم، من از سقوطه که میترسم. بیلی باب ثورنتون US actor و سینگر بوده، خواننده و هنرپیشه آمریکایی بوده و از سال 2000 تا 2003 همسر خانم آنجلینا جولی بوده. خب میریم قسمت 1 listening and vocabulary. air travel. A. 2. Listen to some in-flight announcements and match them to pictures A to D. What information or instructions are the passengers being given? چه اطلاعاتی و یا دستورالعمل‌هایی داره به مسافرها داده میشه؟ پسیو هست. are being given یعنی داره بهشون داده میشه. خب فایل صوتی داریم گوش میکنیم و بعد قسمت ها رو مچ میکنیم و ادامه درس. 2.2 1. Ladies and gentlemen, welcome on board this flight to Hong Kong. Please place all carry-on luggage in the overhead compartments or underneath the seat in front of you. Please place all carry-on luggage. خب place به معنای مکان هست، اینجا به معنای فعلیش هست یعنی verb هست. همه اساسیه ها رو میگه قرار بدید. Please place. و carry on luggage یعنی توشه یا چمدانی که مسافر با خودش حمل میکنه. حالا carry on luggage توشه چمدانی هست که اجازه داره مسافر با خودش به داخل هواپیما ببره. مثل این تصویری که میبینید اینا carry on luggage هستن. سوتکیس های بزرگ نیستن. The wrong size نیستن یعنی سایز بزرگ نیستن. و اما در قسمت بعد میگه the overhead compartments. the overhead یعنی بالای سر. overhead compartment هم بخش یا طبقه میشه. پس به این ترتیب بخش یا رکی که قسمت بالای سر قرار گرفته یا فوقانی هست میتونیم بگیم overhead رو اونجا قرار بدین. و یا میگه underneath هم قسمت تحتانی هست یا زیرین هست. underneath the seat in front of you زیر صندلی که جلوی شما قرار گرفته. پس overhead داشتیم و underneath رو یه جایی میتونیم یه مثال دیگه براش بزنیم. ممکنه که معنای دیگه‌ای داشته باشه، فقط زیر از لحاظ مکانی نباشه. به عنوان مثال به این جمله دقت کنید. underneath meaning of his words یعنی معنای نهفته حرفهایش. underneath meaning of his words معنای نهفته یعنی زیرین، مشخص نیست منظورش چی بوده. خب ادامه بدیم. We ask that you please fasten your seatbelts and, for safety reasons, we advise you to keep them fastened throughout the flight. Okay, we ask that you please دوباره تکرار میکنه. Fasten your seatbelts. Fasten ببندید. For safety reasons به دلایل ایمنی we advise you توصیه میکنیم که advise رو دقت داشته باشید با S verb هست. Advice با C noun هست. We advise you وقتی که فعل باشه باید advise با S بیاد. To keep them fastened یعنی اینا رو بسته نگه دارید. throughout یعنی در کل، در طول مدت flight که اسم هست، پرواز هست. 2. We also ask that you make sure your seat backs and tray tables are in their full upright and locked positions for takeoff. Make sure that your seat backs یعنی پشتی های صندلی های شما. Tray tables. Tray یعنی سینی.
تیبل هم که میدونید میز هست. تری تیبلز اون میزهایی هست که فرم سینی رو داره و جلوی پسنجر قرار میگیره. In their full upright and locked positions تو حالت کامل ایستاده یعنی عمودی قرار گرفته باشه و وضعیت لاکتش هم شده باشه و وضعیت قفل شده هم باشه که برای تری تیبلز داره میگه. Please turn off all personal electronic devices, including laptops and cell phones. We remind you that smoking is prohibited for the duration of the flight. We remind you یادآوری میکنیم به شما. در موبایلاتون برنامه دارید به اسم ریمایندر، یادآوری کننده هست. We remind you that smoking is prohibited. Prohibited به معنای ممنوع هست. کلمه‌اش رو ببینیم. Prohibit و برای امریکن هم تلفظ prohibit آورده. transitive هست. چه چیزی رو prohibit میکنیم؟ To say that an action is illegal or not allowed. وقتی عملی غیر قانونی باشه و یا مجوز انجام نداشته باشه به صورت پسیو هم هست ما میگیم prohibited, is prohibited or are prohibited اگر جمع باشن اون اعمال. سینونیمش هم ban هست. forbid هم هست. Smoking is strictly prohibited inside the factory. سیگار کشیدن یا استفاده از سیگار در داخل کارخانه به شکل جدی ممنوع هست. prohibited is prohibited یادتون نرید معمولا به صورت پسیو استفاده میشه. For the duration of the flight در طول مدت پرواز. 3. Ladies and gentlemen, we ask for your attention for the following safety instructions. Please read the safety information card located in the seat pocket in front of you. Located یعنی قرار گرفته در seat pocket در جیب صندلی روبروی شما in front of you. There are 6 emergency exits on this aircraft, all marked with exit signs. 6 emergency exits خروجی های اضطراری وجود داره در این aircraft هواپیما. all marked که همشون با exit signs یعنی علامت exit EXIT با حروف بزرگ هم می نویسن قرمز هم هست marked شده علامت گذاری شده. Take a minute to locate the exit closest to you. یه نگاهی بندازید و نزدیکترین exit به خودتون رو پیدا بکنید. closest to you نزدیکترینش به شما. locate پیداش بکنید. Note that the nearest exit may be behind you. note دقت داشته باشید که نزدیکترین exit ممکنه که پشت سرتون باشه. maybe behind you. 4. The safety information card is in the seat pocket in front of you. Please read it. It shows you the equipment carried on this aircraft for your safety. Your life jacket is located under your seat. Your life jacket در تصویر می‌بینید life jacket جلیقه نجات هست. is located قرار گرفته زیر صندلی شما هست. In the unlikely event of a water landing, place the life jacket over your head, fasten the straps at the front, and pull them tight. In the unlikely event of a water landing. Unlikely event یعنی حادثه غیر محتمل بعید یعنی احتمالش خیلی کمه این ایونت رخ بده اما اگر همچین ایونتی داشتیم یعنی water landing داشتیم روی آب فرود اومدیم place the life jacket over your head بذاریدش روی سرتون این life jacket رو بالای سرتون fasten the straps بند هست بندهایی که داره نشون میده گفتیم fasten your seat belts اینجا fasten the straps بندها رو ببندید at the front در جلو and pull them tight گفتیم یعنی سفت برای لباس گفتیم لباس تنگ هست pull them tight اونها رو به شکل سفتی ببندید محکمشون کنید. Do not inflate the jacket inside the aircraft. Do not inflate. Inflate یعنی باد کردن یعنی هوا داخل محفظه کردن blow up کردن pump up کردن کلمش رو ببینیم. Inflate a verb هست to fill something with air or gas so it becomes larger or to become filled with air or gas. خب اگر چیزی رو با گاز یا با هوا پر بکنیم مثل دوچرخه‌ای که در تصویر می‌بینید این کار رو میگیم inflate یعنی باد کردن چیزی. خب متضاد inflate هم deflate هست اگر براتون این سوال پیش اومده که اگر بخوایم باد چیزی رو خالی کنیم چیکار می‌کنیم deflate می‌کنیم این هم به عنوان verb هست. For example to deflate a tire یعنی خالی کردن باد یک تایر یا لاستیک. یه مثال اینجا داریم It took us half an hour to inflate the dinghy. خب دینگی یه قایق بادی هست میدونید که برای نجات استفاده میشه تقریبا نیم ساعت وقت کشید براشون که بخوان اون دینگی یا قایق نجات رو بخوان بادش بکنن یا مثال دوم her life jacket failed to inflate جلیقه نجاتش باد نشد ایراد فنی داشته. خب میریم ادامه درس. خب do not inflate the jacket inside the aircraft inside استرس رو روی side میذارید نکته هست که بعدا حتما خدمتتون خواهم گفت inside the aircraft داخل هواپیما inflateش نکنید جکت رو
یعنی از هوا پرش نکنید. یک کپسولی بهش وصل هست، وقتی که اون رو میکشید کپسول گازش خارج میشه و کل جلیقه رو پر از باد میکنه و یا اینکه روشی که الان میگه این قسمت. As you leave the aircraft, pull down on the red tabs to inflate the vest. If necessary, the life jacket can be inflated by blowing through these tubes. در حالی که هواپیما رو ترک میکنید pull down on the red tabs. تب اون دستگیره هایی هست که برای اینفلیت کردن این وست یعنی اون جلیقه استفاده میشه. کلا تب به اون دستگیره هایی که روی بطری های قوطی نوشابه و اینا هم هست گفته میشه در امریکن مخصوصا. و وقتی که اونو میکشید inflate the vest میکنید. If necessary, the life jacket can be inflated by blowing through these tubes. از طریق فوت کردن توی این لوله ها هم میشه این رو inflate کرد، یعنی پر از بادش بکنین اگر ضروری شد، یعنی وقتی اون تپ ها نتونستن کارشون رو انجام بدن. پاسخ ها رو چک میکنیم. A number 4 هست، B number 2 turn off your electronic device نشون میده، C که 3 هست instruction رو داره نشون میده و D هم که بحث قرار دادن لاگیجتون تو overhead compartment هست number 1 میشه. و اما قسمت دومش که سوال هست what information or instructions are the passengers they're being given information about how to use the life jacket or life vest. In picture B they're being given instruction to turn off any electronic devices they have on the airplane, and picture C shows the exit way, and picture D is showing and they are being given instruction where to put their luggage. خب میریم قسمت بعد. Part B که قسمت سمت راست هست. Listen again. What word or phrase do the flight attendants use to mean? خب ببینیم که از چه کلماتی استفاده میکنن که معانیش در قسمت های پایین اومده. این در این 7 شماره. پاسخ رو هم با هم چک خواهیم کرد. Number 1. Small bags and suitcases. Small bags and suitcases گفتیم carry-on luggage هستن. Number 2. The storage area above your seat is overhead compartment. Number 3. Put on your seat belt. Fasten. fasten تلفظش هم آورده، فونتیکش رو ببینید fasten نمیخونیم این رو. Number 4 phones, tablets, etc. حالا گوشی، تبلت و غیره وسایل الکترونیکی میگیم electronic devices. Number 5 the doors where you can get out of the plane quickly if there is a problem, emergency exits. Number 6 the thing you have to put on if the plane is going to land on water. یه چیزی که شما باید put on بکنی، بپوشی اگر قراره که هواپیما روی آب فرود بیاد. life jacket هست. Number 7 to blow air inside something. اگر بخواید باد رو داخل محفظه‌ای بکنید to inflate هست. to inflate. اما قسمت C که page 154 هست vocabulary bank air travel. میریم به صفحه 154 vocabulary bank در مورد سفر هوایی رو داشته باشیم. Okay, we are on page 154 with vocabulary bank air travel at the airport. Match the words and definitions. خب word رو اینجا داریم و definition رو در قسمت پایین A to J هست. باید اینها رو با هم دیگه مچ کنیم. میریم قسمت پایین definition رو میبینیم و میگیم که چه شماره‌ای word مربوط به این definition ها هست. A. A building at an airport divided into arrivals and departures. Domestic and international flights. خب ساختمانی که در یک فرودگاه تقسیم شده به قسمت‌های arrival یعنی پروازهای ورودی و departures یعنی پروازهای خروجی هستند و اینا میتونن domestic و international flights هم باشن، یعنی پروازهای داخلی که مربوط به داخل کشور هست و international flights که پروازهای خارجی یا بین‌المللی هستند. این بیلدینگ رو ما میگیم airport terminal. airport terminal که number 1 هست در قسمت بالا. B. An electronic display showing flight times and if the flight is on time, boarding, closed or delayed. یک نمایشگر الکترونیکی هست که زمانهای پرواز رو نشون میده و آیا اینکه پرواز آن تایم به موقع هست، بوردینگ یعنی در حال سوار کردن هست و کلوز هست بسته شده یعنی دیگه کسی نمیتونه سوار شه یا بخواد بوردینگ کارت بگیره، or delayed و یا اینکه تأخیر داره. Number 6 departures board که تابلوی اعلانات هست برای فرودگاه. C. Where you hand in any checked baggage, bags, suitcases, etc. and are given a boarding pass. خب جایی هست که شما تحویل میدید. You hand in.
hand in یعنی تحویل دادن. any checked baggage، حالا وسایلتون رو، انواع وسایلتون میتونه باشه، کیفاتون، چمدوناتون و غیره رو که در پرانتز آورده bags, suitcases etc. و به شما چی داده میشه؟ boarding pass داده میشه. boarding pass، کارت مخصوص سوار شدن. The answer is number 4. check-in desk. این مکان where you hand in any checked baggage check-in desk هست. اما خود کلمه baggage رو یه خورده توضیح بدیم براش. چرا نمیگیم baggages و معادل کلمه baggage دیگه چی داریم؟ برای baggage و luggage که تقریبا معادل هم دیگه هستن یه توضیح میدیم الان. luggage هم uncountable هست. bags and suitcases or cases you take with you when you travel. You can't use baggage or luggage in plural. For example, you cannot say I have a lot of luggages or I have a lot of baggages. Baggage هم به همین شکل هست is a more formal word used by airlines and at airport. For example, it is used in the expression excess baggage and in the sign baggage claim. خب برای کلمه luggage و baggage بگیم که اینا هر دوتاشون uncountable هستن، قابل شمارش نیستن. بگیج حالت رسمی تری داره و در تابلوها دیده میشه، اما لاگیج رو معمولا به صورت انفورمال در گفتگوها استفاده میکنن. کلماتی هم که الان استفاده کردیم excess baggage یعنی بار اضافه داشتن هست و علامت baggage claim یعنی محل تحویل گیری بار یا توشه هست. پس یادمون باشه baggage و یا luggage رو جمع نبندیم، اما میتونیم بگیم suitcases, bags و یا غیره میتونیم استفاده بکنیم. پاسخ سی هم که number 4 بود check-in desk. Okay, part D, where you take your luggage to check it in if you already have your boarding pass. خب حالا که boarding passتون رو گرفتید یا کارت سوار شدنتون رو گرفتید، لاگیجتون رو دوباره دقت بفرمایید، لاگیج جمع بسته نمیشه، میبرید برای چک کردن. به اون مکان میگیم baggage drop off. baggage drop off اونجا قرار میدید و بگیجتون رو یا لاگیجتون رو هم چک میکنن. E, where they check that you are not trying to take prohibited items, for example, liquids or sharp objects, onto the plane by scanning your carry-on luggage and making you walk through a metal detector. خب مکانی هستش که اونجا شما رو چک میکنن، بازرسی میکنن که یک وقتی شما نخواهید اشیاء ممنوعه رو prohibited items رو به عنوان مثال مایعات رو و یا اشیاء تیز رو sharp objects رو به داخل هواپیما ببرید. به چه طریقی؟ by scanning your carry-on luggage، با اسکن کردن کیف دستیتون. carry-on luggage کیف دستی یا چمدان دستی هست که شما میتونید با خودتون به پرواز ببرید. و making you walk و شما رو وادار میکنن یا در مسیری قرار میدن through a metal detector که از میان یک دستگاه metal detector یا آشکارساز فلزی عبور بکنید. به این قسمت میگیم security که number 9 هست. خب security قسمت 9 رو گفتیم که بخش امنیت هست و part F where passengers who are traveling business or first class can wait for their flight. Where passengers اینجا یعنی مکانی که مسافران who are traveling که دارن پرواز میکنن در کلاس بیزنس هم هستن و یا فرست کلاس هستن و اونجا میتونن صبر کنن که پروازشون برسه. خب اون مکان رو بهش میگیم VIP lounge که نمبر 10 هست. لانج به سالن و یا اون مکان گفته میشه. VIP هم که very important person هست. خب میریم قسمت بعد G where you show your boarding pass and ID and board your flight. اینجا مکانی هست که شما بوردینگ پستون رو، کارت سوار شدنتون رو و آیدیتون رو یعنی هویتتون رو یا کارت ملیتون رو نشون میدید و بورد به عنوان فعل board your flight پروازتون رو میدید، سوار میشید که پاسخش گیت هست. گیت در فارسی هم میگیم گیت نمبر 7. H where planes take off and land. اینجا مکانی هستش که هواپیماها تیک آف میکنن یعنی بلند میشن و یا لند میکنن میشینن. برای فعلهای بلند شدن و نشستن هواپیما فقط ما میتونیم از تیک آف و لندینگ استفاده کنیم. سیتینگ و یا غیره استفاده نمی کنیم. پاسخ هم که رانوی هست. رانوی اون باند پرواز رو میگیم رانوی. I
where you collect your luggage on arrival and there are usually carts for carrying heavy suitcases. خب آیا میگه مکانی هست که شما لاگیجتون رو زمان ورود on arrival، حرف اضافه on، زمان ورود collect میکنید، جمع آوری میکنید، میگیرید. و there are usually carts و کارت هایی وجود داره، یعنی چرخ دستی هایی وجود داره برای حمل heavy suitcases، چمدان های سنگین، که پاسخ این قسمت baggage claim هست. baggage claim و پاسخ شماره 2 هم هست در قسمت بالا. baggage claim محل تحویلگیری بارها یا توشه یا وسایل میشه گفت. J. Where your luggage may be checked to see if you're bringing illegal goods into the country. اینجا مکانی هستش که لگیج شما یا بگیج شما، وسایل شما ممکنه که چک بشه. may be checked to see if، که ببینن آیا شما دارید illegal goods رو، goods اینجا جمع هست به معنای کالاها، کالاهای illegal غیر قانونی رو دارید وارد کشور میکنید، که پاسخ این قسمت هم customs هست. دقت داشته باشید customs با اس که در انتها اومده به معنای گمرک هست. شماره 5 هم پاسخش هست. به پاسخ ها هم میتونید به فایل صوتی گوش بکنید و بعد ادامه میدیم. 2.3 At the airport. 1. A. Airport terminal. 2. D. Baggage drop-off. 3. I. Baggage claim. 4. C. Check-in desk. 5. J. Customs. 6. B. Departures board. 7. G. Gate. 8. H. Runway. 9. E. Security. 10. F. VIP lounge. خب بعد از قسمت at the airport در داخل مجموعه فرودگاه بودیم. الان on board رو میخوایم صحبت بکنیم. Complete the text with the words in the list. کلمات رو با هم میخونیم. aisle، ببینیم کلمه رو معناش رو. aisle تلفظش هست countable و معناش a long passage between rows of seats in a church, plane, theater, etc. or between rows of shelves in a shop. خب پسیج طولانی هست، طویلی هست، یعنی مسیر راهروی هست بین دو ردیف صندلی، در حالا میتونه چرچ باشه، کلیسا، در هواپیما، تئاتر و غیره، و یا اینکه ردیف خالی که مردم میتونن از بین طبقه ها و قفسه ها توی فروشگاه راه برن، به اونجا رو میگیم aisle. Would you like a window seat or an aisle seat؟ که اینم مثال پرواز میتونه باشه. Sit next to the aisle به این معنا یک صندلی کنار پنجره میخواید و یا یک صندلی کنار راهرو میخواید. Sit next to the aisle منظورش هست. و یه مثالی رو هم آورده be rolling in the aisles. در قسمت رول باید چک بکنید. rolling in the aisles یعنی وقتی که در سینما یا تئاتر حالا استفاده میشه و میگیم که ملت دارن میخندن به شدت. People are rolling in the aisles یعنی اینقدر خنده‌دار هست. People are rolling in the aisles یعنی از صندلی‌هاشون بلند شدن در قسمت راه رو دارن میخندن. خب میریم قسمت بعدی، ادامه درس. cabin crew که خدمه پروازی هستن. seat belts میدونید که کمربند هست، کمربند ایمنی. connecting flight پروازی هست که در بین پرواز اصلیتون شما باید بگیرید. به عنوان مثال وقتی میخواید از ایران به امریکا برید، یه پروازی رو شما باید تا لندن بگیرید و بعد از اونجا از لندن دوباره یه پرواز دیگه به آمریکا داشته باشید. turbulence گفتیم که به معنای آشفتگی هست. بریم چک بکنیم معناش رو. turbulence تلفظاش هست امریکن و بریتیشش. uncountable irregular and violent movements of air or water that are caused by the wind. خب حرکاتی که در روی سطح آب یا در هوا حتی به وجود میاد به خاطر وجود باد، این حرکات هم حرکات قاعده‌مندی نباشن و حرکات تند و شدیدی باشن، این turbulence هست که آشفتگی باد، آشفتگی و یا اختشاش هم گفته میشه. wind turbulence و یا turmoil هم داریم که حالت
سیاسیش هست. A political or emotional situation that is very confused. سینونیمش هست turbulence. A period of political turbulence followed the civil war. بعد از جنگ داخلی یک دوره آشفتگی یا اختشاش سیاسی به وجود اومد، یا به دنبال جنگ داخلی یک دوره اختشاش سیاسی به وجود اومد. خب turbulence رو کار کردیم، برمیگردیم به درس. Direct flights پرواز مستقیم هست. و jet lag رو هم بریم ببینیم. The tired and confused feeling that you can get after flying a very long distance, especially because of the difference in time between the place you left and the place you arrived at. خب اون احساس خستگی و گیجی که بعد از یک پرواز طولانی very long distance، مسافتش خیلی طولانی باشه، آدم بهش دست میده، خصوصا به خاطر تفاوت زمانی که بین مدارهای مختلف به وجود میاد از جایی که شما ترک کردید. به عنوان مثال ساعت 8 صبح بوده و دوباره باز 8 صبح به یه پرواز طولانی رو داشتید، مثلا 10 ساعت رفتید ولی باز هم اونجا در 8 صبح شما باز فرود میایید. اون حالت جت لگ هست. مثالم آورده I'm suffering from jet lag. ببینید باید به این شکل استفاده کنید. To suffer from jet lag but I'll feel better after a good night's sleep. اما بعد از یک خواب خوب شبانه حالم بهتر خواهد شد. صفتش هم که jet lagged هست. A jet lagged person یا situation میتونیم بگیم. خب پس جت زدگی، خستگی و بیخوابی به دلیل سفر با هواپیما بین مناطق زمانی هم میتونه معنی فارسیش باشه. میریم ادامه درس. Long haul flights پروازهای طولانی هستن. Long haul flights. میریم متن رو بخونیم و قسمت‌های خالی رو پر کنیم. I often fly to Chile on business. من برای کارهای بیزنس یا کار تجاری اغلب به شیلی پرواز میکنم. I always choose an aisle seat. من همیشه یه صندلی کنار راهرو رو انتخاب میکنم so that I can get up and walk around more easily. به این دلیل که بتونم یا به خاطر اینکه بتونم خیلی راحت بلند شم و در قسمت راهرو راه برم، پیاده روی بکنم. Sometimes there is turbulence when the plane flies over the Andes. بعضی وقتا there is turbulence، اون حالت اختشاش و یا تکانهای شدید هواپیما به وجود میاد وقتی که هواپیما بر فراز flies over، یادتون باشه بر فراز the Andes. Andes رشته‌کوه‌های آن در امریکا هست. Andes نگاه کنید، Andes رو با A بزرگ به خاطر اسم خاصش و D آوردیم، حرف تعریف برای رشته‌کوه‌ها استفاده میشه. وقتی بر فراز این کوه‌ها یا رشته‌کوه حرکت میکنه، رشته‌کوه‌های آن، اختشاش یا اون حالت تکانهای شدید به وجود میاد which I don't enjoy، که من اصلا ازش خوشم نمیاد. And the cabin crew خدمه هواپیما tells the passengers to put their seat belts on. به مسافران میگه که کمربندهاشون رو ببندن. To put on و یا to put their seat belts on. There aren't many direct flights to Chile from Paris, so I usually have to get a connecting flight in Atlanta. خب پروازهای زیاد مستقیمی به شیلی از پاریس وجود نداره، یا بهتر بگیم که از پاریس به شیلی پرواز مستقیم زیادی وجود نداره. There aren't many. وقتی اینجا میگیم there aren't many، بعضی از دوستان ممکنه بپرسن چرا نگفتیم there aren't any؟ وقتی که there aren't any میگید یعنی هیچ پروازی وجود نداره. many رو اینجا به این خاطر میاریم که بگیم پرواز زیادی وجود نداره، پرواز مستقیم زیادی وجود نداره، تعدادش کمه. So I usually have to get، من معمولاً باید چیکار بکنم؟ a connecting flight بگیرم، یا پرواز غیر مستقیمی رو در اتلانتا که هست در امریکا بگیرم و بعد از اونجا بخوام برم به شیلی. Whenever I take long haul flights, I always suffer from jet lag because of the time difference and I feel tired for several days. هر وقتی که من پروازهای long haul flight رو میگیرم، پروازهای طولانی رو میگیرم، همیشه I suffer from، گفتیم در معناش، از jet lag یا جت زدگی رنج میبرم و یا متحمل درد فراوان یا خستگی زیادی میشم به خاطر time difference، تفاوت زمانی، و I feel tired for several days، و به مدت چندین روز هم حالت خستگی در من هست یا احساس خستگی دارم. listen and check داریم، قسمت رو چک میفرمایید. 2.4 On board. I often fly to Chile on business. I always choose an aisle seat so that I can get up and walk around more easily. Sometimes there is turbulence when the plane flies over the Andes, which I don't enjoy,
and the cabin crew tells the passengers to put their seatbelts on. There aren't many direct flights to Chile from Paris, so I usually have to get a connecting flight in Atlanta. Whenever I take long-haul flights, I always suffer from jet lag because of the time difference, and I feel tired for several days. Part 3. Travel, trip or journey. خب 3 تا کلمه داریم به اسامی travel, trip و یا journey. ببینیم که چه وقتایی از اینها استفاده میکنیم و اینها part of speechشون چیا هستن. Complete the sentences with travel, verb or noun, trip or journey. خب در قسمت های پایین که 4 جمله هست باید جای خالی رو با این کلمات travel که میتونه حالا verb باشه یا noun باشه و trip و یا journey پر بکنیم. قبل از اینکه این قسمت رو شروع کنیم انجام بدیم بریم قسمت C رو با هم انجام بدیم که differences between the three words رو با هم ببینیم و بتونیم با دید بهتری این قسمت رو پر کنیم. Number 1. We're going on a 5-day trip to the mountains. میخوایم به یه سفر 5 روزه به کوهستان بریم. We're going on a 5-day trip. سفر کوتاه معمولا با trip گفته میشه. Number 2. How long was your journey across China؟ یعنی از این سر چین تا اون سر چین چقدر طول کشید. journey معمولاً به سفرهای خاصی اطلاق میشه، اما travel نمیتونیم برای سفر خاص استفاده بکنیم. یعنی اینجا نمیتونیم بگی how long was your travel across China. journey اینجا استفاده میکنیم چون سفر خاص و مشخصیه. It was about 2 months long and it was amazing. تقریبا 2 ماه طول کشید و واقعا هم جالب بود. Do you have to travel much for your job؟ آیا نیاز هست یا اینکه باید به خاطر شغلت خیلی سفر بکنید؟ Do you have to travel؟ travel اینجا به عنوان verb هست، به عنوان فعل. و در مثال بعدی have a good trip. See you when you get back. have a good trip. سفر خوبی داشته باشی، وقتی برمیگردی میبینمت. listen and check داریم با هم چکش میکنیم. 2.5 Travel, trip, or journey. 1. We're going on a 5-day trip to the mountains. 2. How long was your journey across China? It was about 2 months long, and it was amazing. 3. Do you have to travel much for your job? 4. Have a good trip. See you when you get back. خب قسمت C رو هم که انجام دادیم the differences between the three words رو میریم قسمت بعد. Phrasal verbs related to air travel. فعل‌های عبارتی در ارتباط با سفر هوایی. Complete the sentences with a phrasal verb from the list in the past tense. در زمان گذشته هم باید برده بشه یا به زمان گذشته باید برده بشه. check in رو میدونید چه کاری هست. drop off رو هم میدونید. fill out پر کردن. get off پیاده شدن. get on میدونید. pick up هم همینطور. take off رو اما در خود متن کلمات رو کار خواهیم کرد. My husband dropped me off at the airport 2 hours before the flight. خب همسر من، شوهر من رو 2 ساعت قبل از پرواز در فرودگاه پیاده کرد. drop somebody off به این معنا هست to take somebody somewhere by car and stop briefly to let them go out. خب با ماشین میرید جایی و نگه میدارید، فرد پیاده میشه تو این مدت و در رو میبنده و بقیه راه رو خودش میره. to drop somebody off. Number 2. I checked in online the day before I was going to fly. check in کردم یعنی کارهای چک این رو به صورت آنلاین یه روز قبل از اینکه پرواز بکنم انجام دادم. Number 3. As soon as I got on the plane, I sat down in the first empty seat. به محض اینکه as soon as I got on the plane, to get on the plane یعنی سوار شدن به هواپیما. get on the plane, get on the train, get on the ship. خب به محض اینکه سوار هواپیما شدم I sat down نشستم در اولین یا روی اولین صندلی خالی نشستم. همه این افعال یادتون باشه به گذشته هست. checked صدای ایدی داریم در انتها اما ت تلفظ میشه. Number 4. The plane took off late because of the bad weather. هواپیما به دلیل هوای بد دیر بلند شد یا دیر برخاست. The plane took off به گذشته take off هست. Number 5. I filled out the immigration form for the US which the cabin crew gave me shortly
before landing. Fill out یعنی پر کردن. To fill out a form. The immigration form فرم مهاجرتی رو برای ایالات متحده پر کردم. Which the cabin crew gave me. ضمیر موصولی میشناسید دیگه که cabin crew یا خدمه هواپیما کمی قبل از فرود به من اون رو داده بودن. Number 6. When I got off the plane, I felt exhausted after the long flight. وقتی که از هواپیما پیاده شدم بعد از پرواز طولانی I felt exhausted. exhaust گفتیم که خستگی بیش از حد هست. I felt very tired. خیلی احساس خستگی می کردم. Number 7. When I picked up my luggage at baggage claim, I bumped into an old friend who had been on the same flight. Pick up somebody و یا something رو دیگه میدونید. Pick up somebody که عکس dropping off هست در قسمت بالا خوندیم، یعنی بری و کسی رو برداری سوار کنی به جایی برسونی. مثلا I pick up my son from school. بچه‌مو از مدرسه برمیدارم میارم. Pick up something مثل luggage هست. I'll pick something up, for example, at the baggage claim. When I picked up my baggage or luggage at baggage claim, I bumped into an old friend. Bump into someone یعنی به کسی برخورد کردن، یه دفعه به صورت ناگهانی. I bumped into an old friend who had been on the same flight. دوباره با ضمیر موصولی میاد این رو میگه که اون هم در همون پرواز بود. قسمت B هم که listen and check هست، با همین کار رو انجام میدیم و بعد برمیگردیم به پیج 24 ادامه درس. 2.6 Phrasal verbs related to air travel. 1. My husband dropped me off at the airport 2 hours before the flight. 2. I checked in online the day before I was going to fly. 3. As soon as I got on the plane, I sat down in the first empty seat. 4. The plane took off late because of the bad weather. 5. I filled out the immigration form for the U.S., which the cabin crew gave me shortly before landing. 6. When I got off the plane, I felt exhausted after the long flight. 7. When I picked up my luggage at baggage claim, I bumped into an old friend who had been on the same flight. پاسخ‌ها رو در این قسمت قرار بدید. میتونید چک بفرمایید. بعد از اینکه پاس کردید پاسخ‌ها رو با پاسخ‌های خودتون چک کردید برمیگردیم به پیج 24. سایت مجموعه زبان ایرانی. Part 2. Reading. Read the back cover of a book about air travel. Can you guess the answers to any of the questions? خب میریم قسمت سمت چپ. یه بک کاور یک بوک هست، جلد پشتی کتاب هست در مورد سفر هوایی. سوالاتی که در قسمت پایینش اومده رو میتونیم حدس بزنیم و بعد برمیگردیم قسمت B. Air travel. The inside story. خب نکته رو که در قسمت بالا عرض کردم خدمتتون گفتم که وقتی inside رو میخونیم، inside دو تا تلفظ داره. یکیش inside هست، یکیش inside هست. در اینجا ما inside رو به این شکل میخونیم inside story. inside story or inside information، یعنی استرس قسمت اول قرار میدیم و معناش هم میشه سرگذشت و یا اطلاعات محرمانه یا داستانهای محرمانه. چرا؟ چون به خاطر اینکه این داستانها و یا حکایاتی که به وجود اومده، وقایعی که به وجود اومده در یک جمع خاصی بوده و فقط اون جمع هستن که از اون خبر دارن و به بیرون هم معمولا این اطلاعات رو نمیدن. خب میریم متن رو با هم میخونیم. Air Babylon is a best-selling book co-written by Imogen Edwards Jones and anonymous airline staff members whose identities must remain secret. خب همطور که متوجه شدید داره توضیح میده در مورد همین کتاب Air Babylon as a best-selling book، کتاب پرفروش هست. co-written یعنی توسط چند نفر نوشته شده، co-written توسط ایمیجن ادواردز جونز، و anonymous یعنی گمنام، airline staff members که اعضای کارکنان خطوط هوایی هست. whose identities میخواد در مورد همین staff members میخواد صحبت کنه، ضمیر موصولی whose آورده که هویت هاشون باید remain بماند. keep کلمه انفورمالش هست، remain یک کلمه رسمی هست، باید مخفی بمونه، سری بمونه هویت این افراد که کمک کردن این کتاب نوشته بشه. It tells the inside story about flying and answers all these questions and many more.
خب سوال اول میگه Is it really worth listening to the safety demonstration telling you how to put your life jacket on? آیا واقعا اون سیفتی دمونستریشنی که نمایشی که امنیتی هست، ایمنی هست و توسط فلایت اتندنت ها داده میشه ارزش گوش کردن داره که دارن به شما میگن چطوری لایف جکتتون رو بپوشید؟ Why is there usually a big mirror when you are going through customs? چرا همیشه یک آینه بزرگی در اون قسمت customs وجود داره؟ customs به قسمت گمرک گفته میشه. دقت داشته باشید کاستم رو با سی بزرگ می نویسیم، گمرکات. وقتی که از قسمت گمرکات رد میشید، از میان اون مکانی که میخواید به گمرک گفته میشه رد میشید، یه بیگ میرر وجود داره، یه آینه بزرگی وجود داره. Why can you sometimes smell roasted chicken in a plane when they are serving you fish? چرا بعضی وقتا وقتی وارد هواپیما میشید احساس میکنید که با اینکه دارن به شما ماهی میدن برای نهار یا شام، احساس میکنید که بوی غذای مرغ سرخ شده میاد. Why do airport staff members get annoyed with some passengers who ask for a wheelchair? چرا اعضای یا کارکنان فرودگاه وقتی که کسی درخواست ویلچر میکنه کمی ناراحت و معذب میشن، کمی رنجیده میشن؟ اینا دلایلش چی هست؟ خب چند تا کلمه اینجا داشتیم، این کلمات جدید رو حتما کار بکنید. و اینجا که روستد چیکن داره چند تا نکته هم در مورد غذاها بگم، انواع پخت و پز ها هم بگیم. خوب هست که اینا اشاره بشه. روست پختن گوشت روی اجاق یا گاز هست، میدونید. بیک BAKE پختن نون و کیک هست در اجاق یا فر. فرای حتما میدونید FRY هست، سرخ کردن در روغن داغ هست. گریل GRILL کباب هست، حالا زیر یا روی حرارت شدید هست. استیم بخار پز کردن STEAM و پختن دو طرف نون هم میشه توست. یه نون رو وقتی میذاری تو اون دستگاه دو طرفش دو تا سرفسش پخته میشه، به اون میگیم توست. باربیکیو حالت دیگر پختن هست که کباب روی آتیش بیرون از منزل معمولا. و مایکروویو هم که سیستم جدید هست، میدونید که با فر مایکروویو انجام میشه که امواج بسیار ریزی هست که میتونه غذا رو بپزه. خب اگر میتونید به این سوالات پاسخ بدید، اما در متن صفحه مجاور حتما به این سوالات هم خواهیم پرداخت. و اما قسمت B. Now read the extract from Air Babylon. What are the answers to the questions according to the text? باید بریم متن صفحه 25 رو بریم با هم بخونیم و بتونیم به سوالات قبل پاسخ بدیم. بریم متن رو با هم بخونیم. Most airline passengers think it is laughable that a small yellow life jacket with a whistle will make any difference if the plane crashes into the water. اغلب مسافران هوایی فکر میکنن که it is laughable یعنی خنده داره، laughable، که یک لایف جکت کوچیک زرد، ببینید a small yellow life jacket مروری بشه بر نحوه قرار گرفتن صفتها سایز، رنگ و بعد اسم اون وسیله لایف جکت با یه whistle هم گفتیم قبلا سوت هست، با یه سوت will make any difference میتونه تفاوتی ایجاد بکنه. to make difference، پس یه small life jacket و یه whistle will make any difference. make difference یعنی فرق داشتن، مهم بودن یا وضع یا دیدگاهی رو عوض کردن که اینا میتونن یک وضعیتی رو یا موقعیتی رو تغییر بدن. زمانی که اگر هواپیما crashes into the water، اگر هواپیما به آب برخورد کنه یا روی آب بخواد بشینه. however یه کامای بعدش قرار میده. in some cases یه پاز اینجا داریم چون یه کاما هم داریم اینجا. like when a hijacked Ethiopian Airlines Boeing 767 landed in the Indian Ocean in 1996 it did. اگرچه در بعضی موارد مثل وقتی که یک هواپیمای بوینگ 767 خطوط هوایی اتیوپی landed in the Indian Ocean در سال 1996 در Indian Ocean یعنی اقیانوس هند فرود اومد. گذشته ساده استفاده کرده، زمان رو آورده. landed in 1996 it did رو برای چی آورده؟ یعنی it made a difference، تغییر ایجاد کرد، یعنی باعث تغییری شد، باعث نجات خیلی‌ها شد. Despite instructions from the cabin crew not to pre-inflate their life jackets inside the plane, several passengers did. Despite علی‌رغم
علیرغم توصیه هایی که از طرف کابین کرو شده بوده. این رو معمولا میشنوید در هواپیما. کابین کرو خدمه کابین یا خدمه هواپیما هستن. Not to pre-inflate، اینکه نیان پری انفلیتش نکنن لایف جکت ها رو. انفلیت گفتیم باد کردن. پری انفلیت یعنی پیش از موعد و پیش از زمانی که باید شما جکت ها رو بیایی بادش بکنی. پری به معنی پیش هست. داخل هواپیما inside the plane نباید این کار میکردن. not to pre-inflate. اگر to pre-inflate بود یعنی که این کار رو باید میکردن. not to pre-inflate یعنی که این کار رو نباید میکردن. several passengers did یعنی several passengers چیکار کردن؟ pre-inflated their life jackets. They were unable to escape the rising water inside the plane. اونا نتونستن. They were unable نتونستن. قادر نبودن نمیگیم، نتونستن که escape بکنن. escape هم یعنی فرار کردن و در رفتن از جایی هست. The rising water وقتی که آب بالا میاد. inside the plane آبی که داخل هواپیما داشته بالا می اومده. اونا دیگه نتونستن فرار کنن چون اینا به سقف میچسبن دیگه. But others who followed the pilot's instructions survived. اما دیگران who followed دوباره ضمیر موصولی که دستورات خلبان رو پیگیری کردن، دنبال کردن. survived کار کردن در گذشته، نجات پیدا کردن. So it is probably a good idea to look up from your magazine when the flight attendant is giving the safety demonstration. بنابراین احتمالاً ایده خوبی باشه که to look up from your magazine یعنی دارید روزنامه مجله میخونید و اونجا ایده خوبیه که سرتون رو بلند کنید از روی مجلتون وقتی که the flight attendant یعنی اون مهماندار is giving the safety demonstration داره نمایش های امنیتی یا ایمنی رو داره برای شما اجرا میکنه و شما باید اون مراحل رو ببینید که چطور بتونید لایف جکت و یا کارهای دیگر رو بتونید باشون هندل بکنید. خب میریم قسمت بعد. Customs officers are watching everywhere. Customs officers افسرهای گمرکن، مأمورین گمرک هستن. are watching everywhere همه جا رو دارن چک میکنن، مراقب همه جا هستن. They're watching you from the moment you walk off the plane while you are standing in baggage claim waiting for your bag and especially when you come out of the other side of customs, which is when people who are trying to smuggle something finally let their guard down and get caught. اونها از لحظه‌ای که شما you walk off the plane از هواپیما خارج میشید شما رو مراقبت میکنن، تحت نظر دارن. watching you while you are standing in baggage claim وقتی که یا در طول مدت زمانی که توی baggage claim یعنی قسمت تحویلگیری بار که با علامت بی بزرگ رو آورده یه جای خاص هست. baggage claim یا reclaim که گفتیم بریتیشش هست، اونجا منتظر گرفتن کیفتون هستید و خصوصا وقتی که come out the other side of customs از اون طرف در customs یعنی گمرک که دیگه دارید خارج میشید. which is when people who are trying to smuggle که زمانی هست که کسانی که دارن سعی میکنن چیزی رو smuggle کنن. smuggle قاچاق کردن هست. smuggle این شکل تلفظ میشه و کسی که این کار انجام میده smuggler هست. چیزی رو دارن قاچاق میکنن. finally let their guard down. let their guard down یعنی اون حالت گارد گرفتنشون رو یا اون پوزی که کردن که لو نرن و اون قیافه‌ای که با خودشون گرفتن رو دیگه بیخیال و راحت که میکنن خودشون رو، شکلشون عوض میشه، فرم صورتشون عوض میشه، رفتارشون بادی لنگویجشون عوض میشه و اونجا get caught میشن یعنی دستگیر میشن، arrest میشن. خب پس از زمانی که شما از هواپیما خارج میشی و میری تو بگیج کلیم منتظر کیفتون هستی، خصوصا وقتی که از اون در کاستمز خارج میشید و تو اون زمانی هست که اگر شما دارید چیزی رو سماگل میکنید، قاچاق میکنید، اونجا دیگه حالت بیخیالی به خودتون میگیرید، دستگیر میشید. چطور اونها تشخیص میدن؟ The large two-way mirror in customs behind which customs officers sit and watch is part of that process. آینه دو طرفه، اینجا two-way mirror رو آوردیم. two-way mirror به معنای آینه دو طرفه هست که در
گمرک قرار گرفته و داخل پرانتز توضیح میده behind which که پشت سرش، یعنی این آینه که شما فکر میکنید آینه هست، پشتش customs officers نشستن و دارن شما رو نگاه میکنن، مراقب شما هستن. as part of that process، این بخشی از این پروسه هست، این بخشی از این فرآیند هست. as you walk past، در حالی که شما از اونجا رد میشید، it makes you look taller and thinner، این باعث میشه که شما به شکل لاغر و قد بلندتر دیده بشید. so you feel good about yourself and you relax and smile، اونجا احساس خوبی بهتون دست میده و ریلکس میشید و اسمایل میکنید، لبخند میزنید. That's when a customs officer suddenly appears and asks you to open your suitcase. اونجاست که یک customs officer ناگهان سر کلش پیدا میشه و از شما میخواد که سوتکیستون رو باز بکنید. Birds are one of the major problems for any airport when planes are taken off and landing. پرنده ها یکی از مشکلات عمده اصلی، the major problems، برای هر ایرپورتی هستن وقتی که هواپیما دارن تیک آف میکنن یا لندینگ میکنن. Any large bird can easily cause an accident. هر پرنده بزرگی میتونه باعث یا سبب حادثه‌ای بشه، اکسیدنتی بشه. It flies into the engine, totally destroying itself and the machinery. وقتی که پرواز میکنه میره داخل موتور و totally به صورت کلی کاملا destroying itself، خودش که نابود میشه، and the machinery یعنی وسایل، machinery به اون دستگاه ها، ماشینالات و حالا قسمت های مختلف اون موتور گفته میشه. destroyش میکنه، نابود میکنه. smaller birds are less of a problem. پرنده‌های کوچیکتر دردسر کمتری دارن، مشکل زیادی حساب نمیان. in some cases they can do some damage but usually they are just roasted. در بعضی موارد میتونن باعث یه سری صدماتی بشن یا این کار رو انجام میدن، صدمه میزنن، اما معمولا فقط چی میشن؟ کباب و بریون میشن وقتی که از اون طرف انجین خارج میشن. When this happens, there is often such a strong smell of roasted bird that passengers on the plane think that chicken is being cooked, and they are often surprised when they are given a choice of fish or beef at dinner. وقتی که این اتفاق میفته، یعنی اون پرنده های بیچاره سرخ میشن، اون تو کباب میشن. There is often such a strong smell. اغلب بوی شدیدی از roasted bird میاد که بالا پرنده کباب شده هست که مسافرای توی هواپیما فکر میکنن chicken is being cooked. جوجه داره سرخ میشه. is being cooked داره سرخ میشه، پسیو هست. and they are often surprised و معمولا surprise میشن که وقتی میبینن که دارن برای شام بهشون ماهی و گوشت گاو میدن اما بوی roasted chicken اومده. خب بریم قسمت بعد. Wheelchairs are a big problem for airline staff. برای کارکنان بخش هوایی ویلچرها هم یک مشکل بزرگ هستن. Not only is there always a shortage of them for the people who really need them, but what is worse, some of the people who request them often don't need them at all. نه فقط بعضی وقتا کمبود ویلچر هم احساس میشه برای کسانی که واقعا به اونها احتیاج دارن. Always a shortage یعنی کمبود. But what is worse، اما چیزی که بدتره اینه که بعضی ها که این صندلی ها رو، صندلی چرخ رو درخواست میکنن، people who request them often don't need them at all، اغلب اصلا احتیاجی به اون ندارن. I've lost count of the number of times I have pushed someone through the airport, taken them through customs and passport control, gotten a porter to pick up their luggage, and then seen the person jump up in arrivals and move quickly toward their waiting relatives. I've lost count of the number of times یعنی که تعدادش از دستم در رفته. I have pushed someone که من کسی رو هل دادم through the airport، حالا صندلی چرخدار میگه، از توی فرودگاه اینو بردمش، از customs عبورشون دادم، گمرک، passport control عبورش دادم، قسمتی که پاسپورت رو چک میکنن، یادتون باشه they check our passport not control our passport. Gotten a porter یعنی I have gotten یه پورتری ها رو، کسی که حالا بارها رو حمل میکنه رو هم پیدا کردم. To pick up their luggage که اساسیش و وسایلش رو هم برداره، و بعد دیدم که اون شخص در قسمت arrivals با بزرگ آورده، با ای بزرگ، در قسمت ورودی ها میپره in arrivals و به سرعت میدوه به سمت بستگانش که اونجا منتظرش هستن. One flight attendant I know
gets so annoyed when this happens that as soon as the passenger gets out of the chair, she shouts to the other passengers, "Ladies and gentlemen." یه فلایت اتندنت یا مهمانداری که من میشناسم اینقدر ناراحت میشه یا اذیت میشه از این بابت، رنجیده میشه که وقتی که این اتفاق میفته، یعنی این همین صحنه که عرض کردم خدمتتون، به محض اینکه این پسنجر یا مسافر از صندلیش بلند میشه، این خانم فلایت اتندنت فریاد میکشه برای مسافران دیگه که متوجه بشن و میگه Ladies and gentlemen، خانوما آقایون. خب ادامهش رو ببینیم. Another miracle, courtesy of the airline industry. After years in a wheelchair, he walks again. The passenger is usually so embarrassed that he, and it is usually a he, disappears as quickly as he can. خب miracle گفتیم که معجزه هست. معجزه دیگر courtesy of the airline industry. اینجا courtesy یعنی courtesy of the airline industry یعنی به لطف صنعت هوایی یا ایرلاین، خطوط هوایی، بعد از سالها توی ویلچر نشستن he walks again، دوباره راه افتاد این آدم. The passenger که معمولا خیلی embarrassed میشه، خجالت زده میشه، that he معمولا هم این آدم ها معمولا مرد هم هستن، disappears as quickly as he can، تا حد امکان به سرعت یا تا جایی که میتونه به سرعت ناپدید میشه، disappears. خب از بابلان بوده by Imogen Edwards Jones که نویسندش بوده. برمیگردیم به صفحه قبل، به سوالات بتونیم پاسخ بدیم. Page 24, Part B. Now read the extract from Air Babylon. What are the answers to the questions according to the text? سوالاتی که سمت چپ اومده بود در بک کاور این بوک رو با هم پاسخش رو چک میکنیم. برای سوال اول که is it really worth listening به همین شکل تا پایین. Yes, it is. In 1996, when a plane landed in the Indian Ocean, some passengers inflated their life jackets when they were in the plane and then they couldn't get out. Question number 2, so that customs officers can look at you from behind the glass and watch your reactions as you walk past. و واکنش های شما، عکس العمل های شما در حالی که از اونجا رد میشید نگاه میکنن و چکتون میکنن. سوال بعدی because a bird has crashed into the plane and been burned in the engine. و سوال آخر because some people who don't really need a wheelchair ask for one. خب میریم به قسمت C سوالات رو کار کنیم. Now read the extract again and mark the sentences true or false. Underline the part of the text that gave you the answer. Number 1, most airline passengers believe that the life jacket could save their life. False. Line 1, most airline passengers think it is laughable that a small yellow life jacket with a whistle will make any difference. Number 2, the passengers who inflated their life jackets too early didn't survive. True. Line 6, despite instructions not to pre-inflate their life jackets inside the plane, several passengers did. They were unable to escape the rising water inside the plane. Number 3, customs officers can see through the mirror in customs. Customs officers can see through یعنی از میان چیزی میتونن ببینن. Through the mirror از توی آینه در customs میتونن ببینن. 3. True. Line 22. The large two-way mirror in customs. آینه بزرگ دو طرفه behind which customs officers sit and watch که ادامه متنش هست. Number 4, passengers are often caught by customs officers because of their body language. True. Line 26, you relax and smile. That's when a customs officer suddenly appears and asks you to open your suitcase. Number 5, small birds are more dangerous for planes than big birds. False. Smaller birds are less of a problem. مشکل کمتری تولید میکنن. Number 6, passengers get confused because what they can smell is not on the menu. True. Line 36, there is often such a strong smell of roast bird, they are often surprised when they're given a choice of fish or beef. Number 7, there aren't enough wheelchairs for all the people who need them. True. Not only is there always a shortage of them, که ادامهش رو میرید. Number 8, one flight attendant sometimes makes sarcastic comments about passengers who don't really need a wheelchair. خب کلمه sarcastic رو بریم کار بکنیم.
Sarcastic adjective, saying things that are the opposite of what you mean in order to make an unkind joke or to show that you are annoyed. وقتی که ناراحت بشید از کسی و یا بخواید یه جوک بدی رو در مورد رفتار کسی بیایید بسازید، یه چیزی میایید میگید که خلاف اون چیزی که شما دارید میگید معناشه، اون رو میگیم sarcastic comment یا حرفی که طعنه آمیز هست، کنایه آمیز هست. مثالش آورده was she being sarcastic؟ آیا داشته طعنه میزده؟ داشته مسخره میکرده؟ داشته کنایه میزده؟ به این شکل اون حرفی که زده. و ادوربش هم که sarcastically، کالی نمیخونیم این رو، sarcastically هست. بریم ادامه درس. خب نظرات طعنه آمیزی رو داده در مورد پسنجرهایی که واقعا به ویلچر احتیاج نداشتن. True, line 51 هست. One flight attendant gets so annoyed when this happens. She shouts. و ادامه درس. حتما قسمت هایی که گفته شده underline بکنید. جوابایی که مشخص کردید زیرشون رو خط بکشید که کجا پاسخش میشه. میریم قسمت D. Did you find any of the information surprising? Which? Do you believe it at all? خب اگر براتون surprising بوده کدومش بوده و اینکه آیا believe it at all اصلا باورتون میشه یا نه در موردش صحبتی هم داشته باشید. خب میتونید به صورت خلاصه آنچه که در این 4 بخش اومده رو بیایید توضیح بدید که میتونه استفاده از کلماتی که در این متن یاد گرفتیم باشه. میریم قسمت 3 mini grammar. So or such and that. Look at these 2 sentences from the Air Babylon extract. The passenger is usually so embarrassed that he disappears as quickly as he can. The passenger یعنی مسافری که در مورد صحبت میکنیم معمولا اینقدر خجالت زده میشه که so embarrassed that. مثال بعدی when this happens there is often such a strong smell of roasted bird that passengers on the plane think that chicken is being cooked. وقتی این اتفاق میفته آنچنان بوی شدیدی از roasted bird میاد که مسافران حالا ادامه such a strong smell. قسمت بالا so embarrassed that. بعد از so چی اومده؟ بعد از such چی اومده؟ میریم قوانینش رو میخونیم. We often use so or such and that to express a consequence. خب در این قسمت میخوایم بگیم که از so و such برای چه کاری استفاده میکنیم. میگیم که برای افزایش شدت و اندازه صفت و یا قید میایم از so و such استفاده میکنیم. یعنی میگیم چنان چیزی وجود داشته و اون حالا باعث چیزی دیگه شده. میخوایم اون صفت یا قید رو شدتش رو افزایش بدیم. مثلا so plus adjective. مثال اول هست The flight was so bumpy we all felt sick و یا that we all felt sick. هواپیما انقدر تکون داشت یا پرواز انقدر تکون داشت bumpy یعنی بالا پایین رفتن داشت که هممون حالمون بد شد. So plus adjective. So bumpy صفت هست. So plus adverb. خب با صفت کار کردیم با adverb هم ببینیم. The taxi driver drove so quickly we got to the airport on time و یا that we got to the airport on time. راننده تاکسی اینقدر سریع رانندگی کرد که ما سر وقت به فرودگاه رسیدیم. drove so quickly. خب با adverb آوردیم، با قید آوردیم. گفتیم قید فعل رو تعریف میکنه. و so much و so many رو ببینیم. So با noun. There was so much traffic that we almost missed our flight. اینقدر ترافیک وجود داشت که ما دیگه نزدیک بود پروازمون رو از دست بدیم. There was so much traffic. So much برای اسامی غیر قابل شمارش. Traffic غیر قابل شمارش هست. So much و بعدش noun اومده. اگر اسم قابل شمارش داشته باشیم There were so many people به عنوان مثال. Use such a plus adjective plus single countable noun. اما such a. such رو ببینیم چجوری کاربرد داره. such a رو با یه صفت میاریم و یه اسم قابل شمارش مفرد چون such a آوردیم اینجا گذاشتیم. It was such a great hotel that we want to go back there next year. اینقدر هتل خوبی بود. It was such a great hotel. Such a. نمیگیم so a great hotel. Such a great hotel. صفت رو با اسمش رو با هم آوردیم و بعد میگیم که that و یا بدون that we want to go back there next year. حالا such به علاوه صفت به علاوه اسم غیر قابل شمارش. We had such terrible weather that we didn't really enjoy our vacation. آنچنان هوای بدی داشتیم که
واقعا از سفرمون لذت نبردیم. حالا such به علاوه صفت به علاوه اسم جمع. They were such uncomfortable seats that I couldn't sleep at all. اونقدر صندلی‌های سختی بودن یا ناراحتی بودن که اصلاً نمیتونستم بخوابم. خب so رو دیدیم ساختارش به چه شکلی هست. so رو با صفت دیدیم و به علاوه adverb یعنی به علاوه قید. so many و so much هم دیدیم. اما such رو گفتیم که یا such a داریم که باید با صفت بیاد و یک اسم قابل شمارش. such به علاوه صفت داشتیم و اسم غیر قابل شمارش و such به علاوه صفت داشتیم و اسامی جمع. خب چند تا تمرین با هم انجام میدیم و در موردش توضیح میدیم و مطمئن هستم که so و such رو همینجا یاد خواهید گرفت. Part B. Complete the sentences with so, so much or so many, such or such a. The flight was so long that I got really bored. پرواز اینقدر طولانی بود که من واقعا خسته شدم. The flight was so long. so به علاوه صفت. نمیگیم such long. such long اگر میگیم such long what. یه چیزی باید اسم داشته باشه. Number 2. I had such a noisy child sitting next to me that I couldn't sleep at all. یه بچه اونقدر پر سر و صدایی کنار من نشسته بود یا بود که نمیتونستم اصلا بخوابم یا نتونستم. Such a noisy child. noisy صفت این child هست. such a چرا؟ چون یه بچه اونجا بوده. such a noisy child. اگر بچه ها بیشتر بودن such noisy children. دیگه a نمیتونید بذارید. Number 3. My suitcase was so heavy that I had to pay an excess baggage fee. suitcase من اینقدر سنگین بود so heavy که مجبور شدم که an excess baggage fee پرداخت بکنم. یعنی هزینه حمل بار اضافه یا وزن اضافه رو بیام پرداخت بکنم. was so heavy. so به علاوه صفت. Number 4. I slept so badly. so با adverb اومده. انقدر بد خوابیدم on the flight from New York that the jet lag was worse than usual. که جت لگش هم از حد معمولش خیلی بدتر بود. I slept so badly. so به علاوه صفت. We were served such terrible food that I couldn't eat a thing. آنچنان غذای بدی به ما داده شد. such terrible food. food اینجا غیر قابل شمارش هست. such terrible food که هیچی نتونستم بخورم. Number 6. There were so many people at check-in that we had to stand in line forever. اینقدر آدم توی check-in یعنی قسمتی که پاسپورت و بقیه کارا انجام میشه چک میشه و بوردینگ کارتون رو میگیرید که مجبور شدیم برای مدت خیلی زیادی توی صف وایسیم. There were so many people. people قابل شمارشه. پس so many people. Number 7. We had so much luggage that we had to get another cart. اینقدر لاگیج داشتیم که مجبور شدیم یک کارت دیگه یعنی یک گاری دیگه یا چرخ دستی دیگه هم بگیریم. So much luggage. چرا؟ گفتیم luggage اسم غیر قابل شمارشه. luggage و یا baggage. Number 8. The people we met on vacation were such nice people that we kept in touch with them. آدمایی که توی مسافرت باهاشون آشنا شدیم were such nice people. آدمای یا انقدر آدمای خوبی بودند که such nice. such به علاوه صفت به علاوه اسم قابل شمارش حالا اسم جمع هست که ما با اونها ارتباطمون رو برقرار کردیم و یا حفظ کردیم. خب so such رو کار کردیم. بریم قسمت 4. در قسمت 4 speaking داریم. با توجه به وکبی که کار کردیم، تکستی که خوندیم و لسنینگی که داشتیم باید شما بتونید این کارها رو انجام بدید یا سوالات پایین رو بتونید پاسخ. In pairs, ask and answer the questions. Number 1. How do you feel about flying? Number 2. How often do you fly? What for? میتونید این سوالات رو پاز کنید، پاسخ بدید. When was the last flight you took? Where did you fly to? Number 4. Have you ever been very delayed at an airport? How long for? Have you ever missed a flight? Why? Have you ever been stopped in customs? Were you carrying anything that you shouldn't have? Have you ever had very bad turbulence on a flight? How did you feel?
Was anyone on the flight injured? Have you ever taken a long-haul flight? Did you get jet lag? Have you ever flown or been upgraded to business class? What was it like? Have you ever been on a flight where there was an emergency? What happened? Have you ever sat next to a screaming baby on a flight or a child that kept kicking your seat? What did you do? خب برای این قسمت سپیکینگ حتما مطمئن هستم که میتونید از کلماتی که در متن اومده از listening و vocab استفاده کنید، پاسخهای مناسبی بیارید. اما کلماتی که اومده long haul flight رو که میدونید، turbulence رو هم میدونید، upgraded یعنی upgrade کردن، سطح پرواز شما رو برده باشن بالا، شما رو برده باشن به یه business class یا first class بهتون داده باشن. upgrade داریم و downgrade داریم. downgrade هم یعنی که سطح پایینتری یا کلاس پایینتری به شما داده باشن. خب قسمت 3A page 25 در اینجا به پایان میرسه. پیروز و تندرست باشید. به نام خدا. page 26 unit 3A part 2. در این نیمه listening داریم که در اون مصاحبه یک خلبان و یک مسئول کنترل ترافیک هوایی مورد مصاحبه قرار میگیرن، در مورد مسائل هوایی صحبت میکنن. بعد از اون هم گرامر در ارتباط با وجوه نراتیو هستن، یعنی وجوهی که در مورد تعریف داستان هست رو با هم کار میکنیم. در بخش پرونانسیشن تلفظ افعال گذشته بی‌قاعده‌ای که کمی دشوار هستن رو تمرین میکنیم. در بخش اسپیکینگ هم چند داستان در ارتباط با پرواز رو میخونیم و قراره که شما هم با استفاده از ساختارها و کلماتی که در این درس ها در بخش listening و در بخش reading یاد گرفتید بتونید داستان‌های کوتاهی رو در مورد پرواز یا سفرهای هوایی تعریف بکنید. خب با هم درس رو شروع میکنیم. 5. Listening. You are going to listen to an airline pilot and an air traffic controller talking on a radio program. Before you listen, discuss questions 1 to 8 with a partner and imagine what the answers will be. خب بخش listening هست. در این بخش ما مصاحبه‌ای هست با یک خلبان خطوط هوایی و یه ایر ترافیک کنترلر که مسئول مراقبت ترافیک هوایی هست، یعنی در بخش فرودگاه کار میکنه و ترافیک های هوایی رو کنترل میکنه پشت مانیتورهای راداری که در یک برنامه رادیویی اجرا شده. قبل از اینکه ما به این فایل صوتی گوش بکنیم، شما به 8 سوالی که در قسمت پایین اومده حتما یه نگاهی بندازید، ببینید چقدر میتونید به این سوالات پاسخ بدید، چقدر اطلاعات عمومی در زمینه پرواز و این نمونه سوالات دارید و بعد میریم با هم به فایل 27 گوش میکنیم و ادامه درس رو خواهیم داشت. Okay, B27. Listen to the program. How many of the questions did you answer correctly? Now let's listen to the file. 2.7. With me in the studio today I have Richard, who's a pilot, and Bryn, who's an air traffic controller. And they are going to answer some of the most frequently asked questions about flying and air travel. Some of the most frequently asked questions سوالاتی که خیلی پرسیده میشه در مورد flying and air travel، سفرهای هوایی. Hello to both of you. Hello. Hello. Okay, we're going to start with you, Richard. The first question is, what weather conditions are the most dangerous when flying a plane? Probably the most dangerous weather conditions are when the wind changes direction very suddenly. So the most dangerous weather conditions are when the wind changes direction. وقتی که wind یا باد مسیرش رو very suddenly تغییر میده. Wind تلفظش هست changes، دقت داشته باشید changes نخونیم این رو به خاطر وجود ج. changes direction مسیرش رو، suddenly هم که adverbش هست، قیدش هست. This tends to happen during thunderstorms and hurricanes, and it's especially dangerous during takeoff and landing. This tends to happen. معمولاً اینطوری اتفاق میفته. To happen، اتفاق افتادن، رخ دادن. کلمه رسمی تر happen هم که occur هست. During در طول، during بریتیشش میشه. Thunderstorms and hurricanes. بریم کلمات thunderstorms و hurricanes رو با هم ببینیم. Thunderstorm تلفظش thun، thunderstorm بریتیشش r تلفظ میشه. Thunderstorm American و countable هست. A storm with thunder and lightning. Thunder که
رعد هست، اون صدای قررش هست و لایتنینگ که برقش هست. ما در فارسی میگیم رعد و برق. و در thesaurus ببینیم thunderstorm رو تعریف میکنه a storm in which there is a lot of thunder. طوفانی که در آن thunder زیادی وجود داره که thunder رو تعریف میکنه loud noise in the sky and lightning flashes of light in the sky. flashes کن جرقه‌ای هست که جرقه‌های نوری در آسمان رو میبینیم. When I was young I was terrified of thunderstorms. وقتی که بچه بودم از thunderstorms یا رعد و برق میترسیدم. البته یک اشتباه تایپی اینجا هست، لازم اسپلنگ اشتباه هست. آی رو باید هر کجای جمله میبینیم ضمیر اول شخص یا first singular person حتما باید با آی کپیتال نوشته باشه. اما کلمه دیگه که اشاره کرده بود hurricane هست a storm that has very strong fast winds and that moves over water used about storms in the North Atlantic Ocean. خب هریکین معمولا طوفانایی هستن که در سطح آب حرکت میکنن و در اقیانوس اطلس شمالی معمولا شروع میشه و در اونجاها دیده میشه و سرعتشون هم بیش از 70 مایل در ساعت هست. هریکین کاترینا رو که حتما میشناسید، battered the US Gulf Coast or the hurricane season، اینا هم مثالاش هست. خب برمیگردیم به درسمون. During thunderstorms and hurricanes، در طول رعد و برق‌ها و هریکن ها که طوفان ها هستن. It's especially dangerous during take off and landing، زمان برخاستن هواپیما و فرود هواپیما خصوصا خطرناکه. But it's pretty unusual. I've been flying for 37 years now, and I've only experienced this 3 or 4 times. It's pretty unusual. نسبتاً unusual هست، غیر معمول است. یعنی این اتفاق نمیفته. I've been flying present perfect continuous. یعنی من 37 سال پرواز کردم، یعنی هنوزم دارم پرواز میکنم. For 37 years now, and I've only experienced که present perfect هست. میخواد تعداد رو بگه this 3 or 4 times. تکرار چیزی رو با present perfect میگیم و اگر چیزی از زمان گذشته ادامه داشته، شروع شده و هنوز هم ادامه داره رو با present perfect continuous میگیم. What about turbulence? Is that dangerous? turbulence رو در درس قبل کار کردیم. turbulence گفتیم که میتونه تلاطم، آشفتگی و اگر بحث سیاسی باشه به معنای اغتشاش باشه. It can be very bumpy and very uncomfortable, but it isn't dangerous. Even strong turbulence won't damage the plane. It can be very bumpy. بی رو اینجا نذاشته. میتونه bumpy باشه، یعنی که هواپیما به شکل دست اندازهای هوایی بیفته بالا پایین بره و very uncomfortable but isn't dangerous. Even strong turbulence won't damage the plane. damage یعنی صدمه زدن. حتی turbulence های شدید هم نمیتونن هواپیما رو بهش صدمه بزنن. Pilots always try to avoid turbulence, but it can sometimes occur without any warning, which is why we always advise passengers to wear their seatbelt all the time during the flight. It can sometimes occur. occur رو ببینیم با هم. occur verb هست. past tense and past participle occurred. double R میشه و ed میگیره. present participleش هم occurring هست. اینجا هم double R میشه. occur یعنی to happen. occur کلمه فرمالی هست. اینجا هم علامتش رو گذاشته فرمال نسبت به happen که رخ دادن و اتفاق افتادن معنا میده. مثال هم گذاشته a third of accidental death occur in the home و یا the explosion occurred at 5:30 a.m. انفجار در ساعت 5:30 صبح رخ داد. و اما رجیسترش سبک و سیاق کلمه هست که کجا استفاده میشه. In everyday English people usually say happen rather than occur. The accident happened while she was at school. در انگلیسی روزمره معمولا مردم به جای occur از happen استفاده میکنن. مثال هم گذاشته اون حادثه در حالی که اون در مدرسه بود اتفاق افتاد. happened. occur حالت رسمی ترش هست. حتما یاد بگیرید که کجا استفاده میشه. Which is more dangerous, takeoff or landing? Both takeoff and landing can be dangerous. They're the most dangerous moments of a flight. Pilots talk about the critical 8 minutes, the 3 minutes after takeoff and the 5 minutes before landing.
Pilots talk about the critical 8 minutes. Critical 8 minutes اون لحظات یا 8 دقیقه حیاتی یا بحرانی هست. The 3 minutes after takeoff 3 دقیقه بعد از takeoff و 5 minutes before landing 5 دقیقه قبل از فرود. Most accidents happen in this period, but I would say that takeoff is probably slightly more dangerous than landing. Probably slightly یعنی اندکی احتمالاً اندکی more dangerous than landing هست گزینه takeoffمون. There is a critical moment just before takeoff when the plane is accelerating, but it hasn't yet reached the speed to be able to fly. Okay, there is a critical moment لحظه حیاتی وجود داره just یعنی یه لحظه before takeoff when the plane is accelerating رو با هم ببینیم. Accelerate a verb هست intransitive and transitive و یه حالت intransitive هم داره. If a process accelerates or if something accelerates it happens faster than usual or sooner than you expect. Accelerate یعنی شتاب گرفتن، سرعت گرفتن. اگه پروسه accelerate بگیره و یا باعث بشه که چیزی به اون سرعت بده it happens faster than usual سریعتر از معمول و یا زودتر از اون چیزی که شما انتظار دارید اتفاق میفته و یا انجام میشه. Measures to accelerate the rate of economic growth یک عبارت اقتصادی هست. ببینیم measures اینجا به معنای اقداماتی برای شتاب بخشیدن یا سرعت دادن به نرخ یا میزان رشد اقتصادی. و یا مثال دوم if a vehicle or someone who is driving it accelerates it starts to go faster. خب vehicle که میدونید یعنی وسیله نقلیه و یا someone who is driving it accelerates و یا کسی که داره اون رو میرونه accelerate میکنه سرعت رو بیشتر میکنه اون وسیله یا ماشین با سرعت بیشتری حرکت میکنه و اپوزیتش هم رو که آورده decelerate هست. The car accelerated smoothly away. اتومبیل به آرامی شتاب گرفت و دور شد. خب کلمه accelerate بود شتاب گرفتن یا سرعت گرفتن. میریم ادامه درس. But it hasn't yet reached the speed to be able to fly. اما هنوز به اون سرعتی که قادر به پرواز باشه نرسیده. یعنی تقریبا اون 250 کیلومتر در ساعت رو هنوز نرسیده بهش. If the pilot has a problem with the plane at this point, he or she has very little time, maybe only a second, to abort the takeoff. To abort the takeoff. زمان خیلی کمی داره که takeoff رو abort بکنه. abort رو ببینیم با هم. abort. Transitive. To stop an activity because it would be difficult or dangerous to continue it. اگر فعالیتی ادامش خطرناک باشه و یا سخت باشه کنترلش شما اون رو متوقف بکنید abort کردید. The rescue mission had to be aborted. مأموریت نجات باید abort میشد یعنی متوقف میشد. پس متوقف کردن رویه یا عملیاتی به ویژه به صورت ناگهانی و غیر طبیعی رو میگیم abort. و اما یه معنای دیگه هم داریم برای abort که to deliberately end a pregnancy when the baby is still too young to live. اگر بچه‌ای رو حالا مادری بخواد میگیم بچه رو میندازه یا سخت جنین میکنه deliberately یعنی از قصد این کار رو بیاد بکنه وقتی که بچه هنوز خیلی کوچیک باشه فرضاً مثلا 2 ماهش باشه 1 ماهش باشه اینجا هم از abort استفاده میکنیم اسمش هم abortion هست و در معنای سوم هم همینطور intransitiveش رو برای همین abort آورده if a pregnant woman or animal aborts the baby is born too early and is dead when it is born synonym miscarry هست. miscarry هم به همین شکل سخت جنین هست. The disease causes pregnant animals to abort. این بیماری disease رو گفتیم این بیماری باعث میشه که حیوانات باردار abort بکنن یعنی بچه رو به صورت مرده به دنیا بیارن. خب abort رو دیدیم به معنی توقف عملیات به صورت ناگهانی هست چون ادامه اون غیر قابل کنترل خواهد بود. معنای دومش هم که سخت جنین کردن هست. میریم ادامه درس. Are some airports more dangerous than others? Yes, some are, particularly airports with high mountains around them and airports in countries with older or more basic navigation equipment.
خب چه نوع airport هایی رو داره صحبت میکنه؟ airports with high mountains around them که کوههای بلندی داره. high mountains یادتون باشه نمیگیم tall mountains اطرافشون و فرودگاه هایی که در کشورهای with older or more basic navigation equipment تجهیزات ناوبری ابتدایی و قدیمی دارن. معمولاً older قدیمی هست. more basic navigation equipment تجهیزات یادتون باشه اسمی هستش که اس جمع نمیگیره و به همین شکل equipment میگیم، اما در فارسی میگیم تجهیزات. اگر خواستید بگید چند قطعه از تجهیزات یا جمع ببندید piece رو استفاده میکنید. for example one piece or two or three pieces of equipment. For some difficult airports, like, let's say Kathmandu, they only allow very experienced pilots to land there. They only allow very experienced pilots. فقط خلبان‌های با تجربه اجازه دارن که اونجا لند بکنن، فرود بیان. And for some of these airports, pilots have to practice on a simulator first before they are given permission to land a plane there. So they have to practice on a simulator. Simulator یعنی شبیه ساز که میدونید گیم هایی که الان شما هم دارید simulator هست. اول باید روی اینها practice بکنن before they are given permission. به اونها اجازه اینو داده میشه. Thanks, Richard. Over to you, Bryn. What personal qualities do you think you need to be an air traffic controller? I think confidence is number one. You need to be a self-confident person. You have to be sure of yourself and of the decisions you're making. Most people imagine that being an air traffic controller is very stressful. Do you agree? Actually, on a daily basis, the job isn't as stressful as people think. Obviously, it's true that stressful situations do arise, but when you're very busy, you just don't have time to get stressed. Obviously, آشکاراست، مشخصه که it's true that stressful situations do arise. Do arise وربی رو آورده، یه do هم قبلش آورده برای تأکید داره میگه. arise رو با هم ببینیم. فعل arise verb و حالت گذشتهش arose A-R-O-S-E و past participle arisen. برای دوستانی که گوش میکنن به این فایل ها arose گذشتهش A-R-O-S-E و arisen که past participleش هست A-R-I-S-E-N. arisen. If a problem or difficult situation arises, it begins to happen. arise یعنی به وجود آمدن، بالا رفتن. گاهی وقتا به معنای قیام کردن هم معنا میده. مثال آورده A crisis has arisen in the foreign office. در foreign office یعنی در دفتر وزارت خارجه یا امور خارجه یک بحرانی به وجود اومده. has arisen کلمه فرمولی هم هست. More problems like those at the nuclear power plant are certain to arise. از اون قبیل مشکلاتی که در nuclear power plant یعنی در نیروگاه هسته‌ای برق به وجود اومده are certain to arise مطمئناً به وجود خواهد آمد. arise. Registers in everyday English, people usually say that a problem or difficult situation comes up rather than arises. پس register دوباره میگیم که سبک و سیاق کلمه هست، در کجا استفاده میشه اون کلمه رو میگیم register. خب در زمانی که شما به صورت everyday English بخواید صحبت بکنید رو انگلیسی روزمره معمولا comes up رو استفاده میکنیم به جای اینکه بگیم arises. مثلا the same problems come up every time. همین مشکلات همیشه به وجود میاد. پس arise به معنای به وجود آمدنه. It's true that stressful situations do arise. بله درسته که stressful situations واقعا هم به وجود میاد. But when you are very busy, you just don't have time to get stressed. ولی وقتی که بیزی هستی، سرت خیلی شلوغه، حتی وقت اینکه get stressed بشی یعنی stressful بشی نداری دیگه. Why is it important for pilots and controllers to have good, clear English? English is the official language of air traffic control. We communicate with pilots using very specific phrases like runway, wind, cleared for takeoff, turbulence, traffic ahead, to your left, to your right, things like that. And it's true that you could just learn these specific phrases. We communicate with pilots. ما ارتباط میگیریم
ارتباط برقرار میکنیم با خلبان‌ها. در مورد traffic controller رو میگه using very specific phrases، عبارت‌های خاصی دارن که این عبارت‌ها بین‌المللی هست و از اون استفاده میکنن، مثل runway که باند فرودگاه هست، wind که حالا سرعت باد رو براش استفاده میکنن، wind speed میگن، یا visibility میگن که میدان دید هست یا شعاع دید هست، و cleared for take off وقتی که باند پرواز برای پرواز پاکسازی شده باشه یا مشکلی روی باند نباشه. ترمیک که گفتیم حالت تلاطم و یا آشفتگی هوا هست، و traffic ahead یعنی در سمت روبروی شما ترافیک وجود داره، نمیتونید به اون سمت برید. to your left to your right که میرید. things like that، چیزایی مثل اون. it's true that you could just learn these specific phrases، این عبارت‌های خاص رو درسته که میشه دقیق یاد گرفت، اما But then in an emergency, you don't know what language you might need. It's much less predictable, which is why it's vital for pilots and air traffic controllers to speak really good, clear English. It is much less predictable. Predict گفتیم یعنی پیش بینی کردن، پیشگویی کردن، از پیش گفتن. Much less predictable یعنی خیلی کم میتونید اینو پیش بینی بکنید که چه کار باید انجام بدید وقتی که به emergency میرسید. You don't know what language you might need. نمیدونید با چه زبانی باید صحبت بکنید. So it is vital for pilots. پس بنابراین برای خلبان‌ها این حیاتیه و air traffic controllers همینطور to speak really good, clear English. If I could just interrupt here, in fact, there have been several air crashes that happened because the air traffic controller misunderstood something that the pilot had said in English, or vice versa, because their pronunciation wasn't clear enough. If I could just interrupt here, اگه بتونم همینجا حرفتون رو قطع بکنم، در حقیقت there have been several air crashes. Air crashes تصادف‌های هوایی هست that happened because the air traffic controller misunderstood. Understand فهمیدن. Misunderstand یعنی نفهمیدن یا عدم تفاهم داشتن، متوجه نشدن، درست نفهمیدن. Misunderstood گذشته misunderstand هست. Something that the pilot had said in English. اینکه پایلت در صحبتاش چیزی گفته بود، had said past perfect، و بعد air traffic controller misunderstood شد، متوجه نشد. or vice versa و یا بالعکس، عکسش رو میگیم vice versa. Because their pronunciation wasn't clear enough. بخاطر اینکه تلفظشون خیلی مناسب نبود. Yes, that's right. Finally, people tend to think that most pilots and air traffic controllers are men. Would you say that was true? Not in air traffic control. There are lots of women. It may not be 50-50, but there are plenty of us. It may not be 50-50. ممکنه 50-50 نباشه، اما there are plenty of us. یعنی از خانوم ها تعداد زیادی هستن که در air traffic controller کار میکنن. It's true about pilots, though. I mean, there are some women pilots, but it's still pretty much a male-dominated job, I'd say. It's true about pilots though. though رو در انتها میاریم بعد از یک کاما. البته ممکنه که در مورد خلبان‌ها این درست باشه یا اگرچه. Although کلمه رسمی ترش در قسمت اول قرار میگیره. I mean there are some women pilots. منظورم اینه که women pilots های هم وجود دارن but it's still pretty much a male dominated job. A male dominated job یعنی شغلی که غالباً مردونه هست. Dominate یعنی حکمفرما شدن، بیشتر بودن، حکمفرما بودن. Why do you think that is? People say it's because men have a better sense of direction. مردم میگن به خاطر اینکه مردها better sense of direction دارن، یعنی جهت‌ها رو بهتر تشخیص میدن. Very funny. Richard, Bryn, thank you very much. Now the answer to questions 1 to 8. Question number 1. What weather conditions are the most dangerous when you are flying a plane? The answer is when the wind changes direction suddenly. Number 2. Is turbulence really dangerous? No. Number 3. Which is more dangerous, taking off or landing? Takeoff is slightly more dangerous. Number 4. Are some airports more dangerous than others? Yes, some are. He said some airports with high mountains around them are more dangerous. Number 5. What personal qualities does an air traffic controller need? Confidence. Self-confidence is needed for an air traffic controller. Number 6. Is the job really very stressful? Not as stressful as people think.
Number 7. Why is it important for air traffic controller and pilots to speak English well? Because it's the official language of air traffic controller. Number 8. Are there more men than women working as pilots and air traffic controllers? Not many female pilots, but plenty of women air traffic controllers. Okay, part C. Listen again for more detail and take notes for each of the questions. خب این قسمت رو حتما انجام بدید، گوش کنید و نوت های بیشتری بردارید، یعنی ترانسکرایب باید بکنید، بنویسید. هرچی بیشتر بتونید گوش کنید و پاز کنید و بتونید بنویسید براتون مفید خواهد بود. پاسخش رو هم برای 8 سوال اینجا میذاریم. میتونید پاز بکنید و از اینها استفاده بکنید و یا اینکه از خود متن اصلی استفاده بکنید. به هر حال ما در 2 قسمت 4 تایی پاسخ‌ها رو برای شما قرار خواهیم داد. سایت مجموعه زبان ایرانی. Part D. What job would you prefer? To work as a pilot or as an air traffic controller? Why? خب ما محفوظاتی که الان دارید، چیزهایی که در listening کار کردیم، سوالاتی که پاسخ دادیم، میتونید البته با اطلاعات شخصی خودتون ممکنه که اطلاعات بیشتری داشته باشید، اینها رو با همدیگه جمعش بکنید و پاسخ به این سوالات رو داشته باشید. خب میریم ادامه درس، قسمت 6 grammar. 6 grammar. Narrative tenses. Past perfect continuous. خب در قسمت 6 grammar narrative tenses رو داریم، وجوهی که narrative هستن، برای نقل داستان و حکایت و خاطره و غیره استفاده میشن این افعال و در ادامه هم past perfect continuous رو کار خواهیم کرد. past perfect رو کار کردید با گذشته بعید رو، ماضی بعید رو و حالا میخوایم گذشته بعید استمراری یا گذشته کامل استمراری رو با هم آشنا بشیم. Read a newspaper story about an incident that happened during a flight. What exactly happened? خب میریم قسمت پایین رو با هم میخونیم. Nightmare over the Atlantic در مورد یه سری تصادفات یا حادثه های هوایی هست و در ادامه هم به گرامر خواهیم رسید و کار گرامر رو هم با هم خواهیم داشت. Nightmare over the Atlantic. Nightmare بدونید که or having a nightmare for example is a bad dream when you sleep، یعنی کابوس داشتن. Nightmare over the Atlantic. Atlantic رو ببینید با A بزرگ نوشته، پس یک اسم خاص هست بر فراز اتلانتیک، همون Atlantic Ocean هست، بر فراز اقیانوس آرام. At 11:35 on January 13th, 2012, British Airways flight BA0206 took off from Miami to London. در ساعت 11:35 در 13 ژانویه 2012 on January 13th. چرا برای جنوری آن رو آورده؟ میگیم برای جنوری نیاورده، برای تاریخ دقیق، چون 13th رو هم آورده، گفته 13 رو گفته، حرف اضافه آن رو آورده، وگرنه برای ماها ما حرف اضافه این رو میاریم. برای ساعت دقیق at 11:35 میبینید پروپوزیشن at رو آوردیم و تاریخ روز رو هم از سال جدا میکنیم با یک کاما، مگر اینکه THش رو براش بذاریم، یعنی 13th رو بنویسیم. خب British Airways رو میبینید بازم باز با حروف بزرگ نوشته چون اسم خاص هست و فلایت که پرواز هست، پرواز British Airways BA0206 took off یعنی برخاست از میامی to London، از میامی به مقصد لندن بلند شد. It had been flying for about 3 hours. It had been flying. Had been flying ساختار past perfect continuous هست، گذشته کامل استمراری. داشته پرواز میکرده. چرا had been flying رو آوردیم اینجا؟ چرا نگفتیم was flying؟ به خاطر اینکه میخوایم بعدش یه فعل دیگه رو بیاریم بگیم که یه مقدار از لحاظ زمانی به ما نزدیک تره، یعنی به زمان now نزدیکه. And was over the Atlantic و بر فراز اتلانتیک یا اقیانوس اطلس بود. When suddenly a voice came out of the loudspeakers. Came out یعنی پخش شد، که ناگهان صدایی، voice صدای انسان هست، صدایی از loudspeakers یعنی از بلندگوها بلند شد و پخش شد. خب این came out گذشته هست، پرواز هم که داشته انجام میگرفته past perfect،
در گذشته کامل هست، پس به نسبت به کیم گذشته تر هست و ما چون استمرار هم داشته past perfect continuous رو استفاده کردیم و این صدا اومد. This is an emergency announcement. این یک اعلام اضطراری هست. We may shortly have to make an emergency landing on water. خب این یک اعلام وضعیت اضطراری هست. ممکنه که shortly یعنی زمان کوتاهی مجبور بشیم که landing on water داشته باشیم، فرود اضطراری روی آب داشته باشیم. Immediately panic broke out. بلافاصله panic broke out. خب هم panic و هم break out رو با هم کار خواهیم کرد. بریم panic رو ببینیم. Panic صدا panic کوتاه panic. A sudden strong feeling of fear or nervousness that makes you unable to think clearly or behave sensibly. خب پنیک یعنی ترس و وحشت ناگهانی که باعث میشه که شما قادر به درست رفتار کردن یا درست فکر کردن نباشید. sensibly رو قبلا برای پرسونالیتی افراد گفتیم. sensible گفتیم شخصی که فهمیده است، خوب فکر میکنه، درست رفتار میکنه. پس ترس و وحشته. In panic or in a panic. For example, the children fled in panic. Fled گذشته flee هست یعنی فرار کردن. بچه ها با ترس و وحشت فرار کردن. و یا a feeling of sheer panic. sheer یعنی به معنای کامل هست. یک احساس کاملا پر از ترس و وحشت هست. خب پس پنیک رو با هم کار کردیم و یک عبارت دیگه داریم، فعله عبارتی هست به اسم break out. اون رو هم ببینیم. Break out, phrasal verb. If something unpleasant, such as a fire, fight, or war breaks out, it starts to happen. اگر چیز ناخوشایندی از قبیل آتش، جنگ یا درگیری break out میکنه، شروع به رخ دادن میکنه. این رو ما break out میگیم. break out یعنی شروع و آغاز چیزی، شیوع پیدا میکنه، به وجود آمدن چیز ناخوشایند رو ما با break out میگیم. مثلا I was still living in London when the war broke out. من هنوز در لندن زندگی میکردم یا اون موقع داشتم توی لندن زندگی میکردم که جنگ شروع شد. یا Does everyone know what to do if a fire breaks out? آیا همه میدونن که وقتی آتش شروع بشه باید چی کار کرد؟ A fire breaks out. و یا Fighting broke out between demonstrators and the police. تظاهر کننده ها و پلیس نبردی یا درگیری در گرفت یا شروع شد. اسمش هم outbreak هست. اسم همین فعل رو break out رو اگر برعکسش بکنیم میشه outbreak. مثلا the outbreak of World War II. شروع و یا آغاز جنگ جهانی دوم. میریم ادامه درس. پس immediately panic broke out. بلافاصله ترس و وحشتی همه جا رو گرفت یا شروع شد. One passenger on the flight said, My wife and I looked at each other and we feared the worst. یکی از مسافران اون پرواز گفت که من و همسرم یعنی خانومم به هم دیگه نگاه کردیم. Looked at each other. We feared the worst. بدترین حالت ترس رو هم داشتیم. We imagined that we were about to crash into the Atlantic. ما تصور می‌کردیم که we were about to یعنی داشتیم میرفتیم که به اتلانتیک یا اقیانوس اطلس برخورد بکنیم. Crash into something. It was awful. خیلی بد بود. Awful, terrible, very bad. Everybody was screaming. همه داشتن جیغ میکشیدن. Everybody screamed اگر بخوایم استفاده بکنیم یعنی همه یک بار یه فریادی کشیدن. Everybody was screaming. همه در حال فریاد کشیدن بودن. Everybody با فعل مفرد میاد. قبلا همینو گفتیم. میریم پاراگراف بعدی. But about 30 seconds later, the cabin crew started to run up and down the aisle, saying that the message had been played by accident and that everything was okay. اما تقریبا 30 ثانیه بعد the cabin crew رو میشنوید وقتی که سوار هواپیما میشید. cabin crew همون خدمه کابین هستن، خدمه هواپیما هستن. started to run up and down the aisle. شروع به دویدن توی راهرو کردن به سمت انتها و ابتداش. aisle رو گفتیم ردیف بین صندلی ها هست. that the message که این پیام had been played by accident که این پیامه had been played حالت پاسیو هست، پخش شده بود. had played یعنی بازی کرده بود. had been played یعنی یک کسی دیگه باعث این کار شد. پس این پاسیوه. had been played by accident به صورت تصادفی اتفاقی پخش شد. and that everything was okay.
By this time, a lot of passengers were in tears and were trying to get their life jackets out from under their seats. By this time یعنی تا این زمان بسیاری از مسافران were in tears یعنی دیگه اشکشون در آمده بود، گریه میکردن. And were trying دوباره اینجا حالت استمراری، داشتن سعی میکردن to get their life jackets که در درس گذشته صحبت کردیم که جلیقه‌های نجاتشون رو out to get them out یعنی از اونجا در بیارن from under their seats. life jacket که می‌دونید زیر صندلی ها قرار گرفته، از اون زیر درش بیارن. Next paragraph. Another passenger said the captain didn't even say anything about it until just before we started to land, and even then he didn't explain what had happened. یه مسافر دیگه گفت که کاپیتان حتی هیچ چیزی رو تا درست زمانی که خواستیم فرود بیایم یا شروع به فرود آمدن کردیم نگفت. حتی اون موقع هم and even then یعنی حتی اون موقع هم didn't explain what had happened توضیحی نداد که چه اتفاقی افتاده بود. didn't explain گذشته ساده هست، اتفاقی که افتاده بود قبل از اونه. دوباره میگم past perfect، پس had happened چه اتفاقی افتاده بود. It was very traumatic. traumatic رو بریم با هم ببینیم. A traumatic experience is so shocking and upsetting that it affects you for a long time. Traumatic یک تجربه و یا حادثه‌ای هست که تکان دهنده و دلخراش هست و این باعث میشه که مدت زیادی شما تحت تاثیر اون حادثه قرار بگیرید. صفت هست traumatic. His son's death was the most traumatic event in Stan's life. Stan اسم یک فردی هست. مرگ پسرش تکان دهنده ترین حادثه یا دلخراش ترین حادثه در طول زندگیش بوده. ادوربش رو هم که آورده traumatically و وربش که خیلی مهم هست traumatize و traumatize بریتیشش هست. البته به اسپلینگش هم دقت داشته باشید، بریتیش ها برای ورب اس میارن و اما امریکن زی میاره. traumatize هر دو یه شکل تلفظ میشه تقریبا، اما اس و زی هست که تفاوت نگارشیشون یا اسپلینگش هست. اما وربش هم to shock someone so badly that they are affected by it for a very long time. حالا اگر بخواید traumatize بکنید کسی رو he was traumatized، البته اینو پسیو گذاشته by his war experiences، اون با خاطرات جنگش traumatize شده بود یعنی شوک زده شده بود و همیشه توی اون افکار ترسناکش بوده. خب برمیگردیم به درس. traumatic رو گفتیم یعنی تکان دهنده و دلخراش. It was very traumatic. Everybody was terrified. همه ترسیده بودن. Terrified. I can't think of anything worse than being told your plane's about to crash. من به چیزی بدتر از این نمیتونم فکر بکنم که بهتون بگن your plane is about to crash که هواپیمای شما قراره که crash بکنه یعنی تصادف بکنه یا سقوط بکنه. It was the worst experience of my life. این بدترین تجربه زندگی من بوده. It was. Later a British Airways spokesman said a pre-recorded emergency announcement was activated by error on our flight from Miami to Heathrow. بعدن یه spokesman یعنی سخنگو spokesman یه سخنگوی British Airways گفت said a pre-recorded pre گفتیم پیشوندی هست از پیش، پیام emergency از پیش ضبط شده was activated. دوباره was activated پسیو هست، فعال شد by error به صورت خطا با اشتباه on our flight from Miami to Heathrow. We would like to apologize to passengers on this flight. ما تمایل داریم که از مسافرین این پرواز عذرخواهی بکنیم. We would like to apologize to یادتون باشه برای عذرخواهی از کسی نمیگیم apologize from. For example, my friend, you have to apologize to somebody. You have to apologize to your friend. خب متن رو با هم خوندیم. پاسخ قسمت اول A رو هم با هم ببینیم. What exactly happened? An emergency announcement saying the plane had to make an emergency landing on water was played by mistake. خب میریم قسمت پایین part B. Part B, read the story again and circle the correct form of the verbs 1 to 9. این کار رو با هم انجام دادیم. توضیحات لازم رو هم دادیم. قسمت C2, and now look at two sentences about the story. What do you think is the difference between the two highlighted verbs? خب
دو تا جمله داریم در پایین. The pilot was very experienced and had flown this route many times before. When the announcement was made, the plane had been flying for about 3 hours. تفاوتشون چی است؟ میگیم ساختار این دو تا فعل چیه؟ had flown ساختار past perfect هست، گذشته کامل. had been flying گذشته کامل استمراری هست. past perfect continuous. تفاوتشون چی هست؟ در این جمله ها با هم کار میکنیم. The pilot was very experienced. خلبان خیلی مجرب بود، با تجربه بود و had flown this route many times before. و این مسیر رو چندین بار پرواز کرده بود. گفتیم وقتی میخوایم تعداد کاری رو انجام دادیم در گذشته بگیم با ساختار perfect میگیم. مثل present perfect. For example, I have written 3 letters today. حالا had flown هم همینطور گذشته کامل هست، چون داریم در مورد گذشته صحبت میکنیم. و اما had been flying. had been flying یعنی یک کاری داشته انجام میشده که بعدش یک کاری دیگه اتفاق میفته. The plane had been flying for about 3 hours که بعد اون announcement صورت میگیره. پاسخش رو هم میذاریم در این قسمت، میتونید چک بفرمایید. Had flown, the pilot flew this route many times before this particular flight. و had been flying, the flight started 3 hours before the announcement was made. Part D, page 136, Grammar Bank 3A. Learn more about narrative tenses and the past perfect continuous and practice them. با هم بریم به قسمت گرامر کار میکنیم و برمیگردیم، یعنی قسمت E. Grammar Bank Unit 3, Part A, Narrative Tenses. Narrative tenses از اسمش مشخصه در ارتباط با narrative هست، یعنی بیان حکایت و داستان و امثال هم. tenses که زمانها هستن یا وجوه هستن. در زمانی که میخوایم داستانی رو تعریف بکنیم، در کتاب قبلی هم مقداری کار کردیم، باید از زمان گذشته استفاده کنیم، چون معمولا داستانها در زمان گذشته رخ دادن و افعالی هم که در زمان گذشته استفاده میشن وجوهشون به این شکل هست: simple past گذشته ساده، past continuous گذشته استمراری هست، past perfect گذشته کامل هست و past perfect continuous که فعل یا وجه جدیدی از این فعل هست و با این وجه هم آشنا خواهیم شد. مثال ها رو ببینیم. We arrived at the airport and checked in. ما به فرودگاه رسیدیم و چک این رو انجام دادیم. checked in هم که وربش هست، گذشته ساده هست. Number 2, we were having dinner when the plane hit some turbulence. خب داشتیم شام میخوردیم. We were having استمراری هست، در گذشته صحبت کردیم در موردش. continuous هست، کاری استمرار داشته. داشتیم شام میخوردیم که اینجا one به این معنا هست که هواپیما دچار چندین تلاطم یا تکان شدید شد. اصطلاحاً میگیم hit some turbulence. At 9 o'clock, most people on the plane were reading or were trying to sleep. در ساعت 9 اغلب مردم در هواپیما داشتن میخوندن، مطالعه میکردن. were reading کاری رو داشتن انجام میدن. or were trying to sleep و یا داشتن میخوابیدن یا میخواستن بخوابن. پس simple past و past continuous رو اینجا کار کردیم. بریم رولزش رو بخونیم. We use the simple past to talk about consecutive actions or situations in the past. That is, for the main events in a story. گذشته ساده رو برای افعالی یا کارهایی که پشت هم صورت گرفتن یا موقعیت هایی که در گذشته بوده و پشت هم صورت گرفته استفاده میشه. همشو با simple past میره. مثال اول، وارد فرودگاه شدیم، چک این کردیم، عبور کردیم، گذشتیم، بوردینگ کارتمون رو گرفتیم. همه اینا گذشته ساده هست. Number 2, we use the past continuous was or were plus verb plus ing to describe a longer continuous past action or situation that was in progress when another action happened, or to describe an action or situation that was not complete at a past time. از اسمش مشخصه past continuous استمرار داشته در گذشته. ساختارش رو آورده was و where هست plus verb plus ing. was برای زمانی که مفرد هستن، where برای زمانی که جمع هستن، برای توصیف یک موقعیت یا فعالیت طولانی تر. نه مثل we arrived. خب یک لحظه شما وارد میشید، چک این رو یک بار انجام میدید مگر اینکه پروسش طولانی بشه. خب in progress بوده و بعد از اونم یه اتفاق خاصی اتفاق میفته و اون اتفاق
این اتفاق طولانی تر رو یعنی past continuous رو معمولا قطع میکنه. و یا اینکه to describe an action or situation that was not complete at a past time و یا حالتی که در گذشته کامل نشده بوده، مثل were trying to sleep، داشتن میخوابیدن، میخواستن بخوابن، they were reading، به این شکل. Example number 3. When we arrived at the airport, we suddenly realized that we had left one of the suitcases in the taxi. وقتی که به فرودگاه رسیدیم when we arrived at the airport چند نکته داره. arrived رسیدیم، یک فعل هست، یک زمان که پایان میرسه، تمام شد این کار. و when we arrived at the airport یه جمله ناتمام هست، بعدش یک کاما داریم. ادامه جمله we suddenly realized، ناگهان متوجه شدیم. suddenly قید هست، قید حالته. realized متوجه شدیم، اینم past simple هست. that we had left که ما one of the suitcases in the taxi رو had left کرده بودیم، یکی از چمدان ها رو در تاکسی جا گذاشته بودیم. had left past perfect هست. گفتیم ساختارهای perfect به این شکل هستن، یا has دارن یا had دارن. اگر در زمان present باشه از have و has استفاده میشه، اگر در past باشه از had استفاده میشه، به علاوه قسمت سوم فعل که past participle هست. سوتکیس رو هم که گفتیم میتونید جمع ببندید، اما بگیج و لاگیج رو نمیتونید استفاده بکنید در حالت جمع. بگیج گفتیم که حالت رسمی تری نسبت به لاگیج داره. خب برمیگردیم به درسمون past perfect. چرا past perfect؟ به خاطر اینکه زمانی که ما متوجه شدیم نسبت به زمانی که ما سوتکیس رو گذاشتیم متفاوته. چه زمانی سوتکیس رو جا گذاشتیم؟ قبل از اینکه بفهمیم. پس وقتی داریم در مورد یه زمانی در گذشته تر از گذشته صحبت میکنیم باید از past perfect بیایم استفاده بکنیم. Number 4. We'd been flying for about 2 hours when suddenly the captain told us to fasten our seatbelts because we were flying into some very bad weather. تقریبا 2 ساعتی بود داشتیم پرواز میکردیم، یعنی در هواپیما بودیم، که ناگهان کاپیتان بهمون گفت the captain suddenly the captain told us to fasten our seatbelts که کمربندهامون رو ببندیم به خاطر اینکه داشتیم وارد هوای بدی می شدیم. خب we'd been flying چه نوع ساختاری هست؟ past perfect continuous. چرا؟ به خاطر اینکه یک کاری در گذشته داشته صورت می گرفته و این کار استمرار داشته نسبت به زمان گذشته ما که داریم صحبت می کنیم. رولزش رو می خونیم. Rule number 3. We use the past perfect had plus past participle to talk about the earlier past. That is, things that happened before the main events. یه سری رخدادهایی داشتیم صحبت میکنیم در موردشون، گفتیم این رخدادهایی که consecutive هستن پشت هم هستن اینها رو با past simple میگیم. For example, we arrived, realized و بعد یه چیزی قبل از اون اتفاق افتاده. خب قبل از این main event یا main events رو با past perfect گذشته بعید یعنی دورترین گذشته استفاده میکنیم. اما نمبر 4 که ساختار جدیدمون هست past perfect continuous هست. ببینیم use the past perfect continuous had been plus a verb plus ing. had been had رو داریم که از قسمت perfect هست، بعدش باید been رو اضافه کنیم b-e-e-n برای دوستانی که فایل صوتی رو گوش میکنن و verb plus ing که حالت continuous رو نشون میده. So we use the past perfect continuous with action verbs. دقت داشته باشید با action verbs استفاده میکنیم، با فعلهای کنشی مثل work، مثل play و نه افعالی مثل believe، think، know، like و غیره. To talk about longer continuous actions or situations that started before the main events happened and have continued up to that point. خب past perfect continuous مشخصه، افعالی هستن، کارهایی هستن یا موقعیت‌هایی هستن که قبل از رخدادهای اصلی مثل فعل‌های ساده یا گذشته ساده‌ای که داشتیم شروع میشه، اتفاق میفته و تا اون زمانی که ما داریم اون رخداد اصلی رو داریم صحبت میکنیم اون کار ادامه داشته. نکته بعدش این هست که non-action verbs for example be، have، know، like etc. are not usually used in the past continuous or past perfect continuous. میدونید non-action verbs یا افعال غیر کنشی مثل افعال to be، have به معنای داشتن، دقت داشته باشید، know و like که میدونید دانستن و دوست داشتن هستن، معمولا به حالت past continuous و یا past perfect continuous و یا اصلا به صورت کلی به حالت continuous یا استمراری نمیرن مگر در شرایط خاص که
بعدا در موردش صحبت خواهیم کرد. و اما نکته آخر past perfect simple or continuous. past perfect simple همون past perfect خودمون هست. گذشته کامل استفاده بکنیم یا past perfect continuous گذشته کامل استمراری. دو تا مثال داریم در پایین. Lena was crying because she'd been reading a very sad book. لینا داشت گریه میکرد. was crying past continuous هست. سیمپلشه دیگه perfect نیست. داشت گریه میکرد. because ریزنشو میخوام بگیم چرا. she'd been reading a very sad book. اون داشت یک کتاب غم انگیز رو میخونده یا داشته یک کتاب غم انگیز رو میخونده. برای همین داشته گریه میکرده. خوندن کتاب کی صورت گرفته؟ قبل از اینکه crying شروع بشه. تا اون زمان داشته این کتاب میخونده و ممکن هم که این کار ادامه داشته. یعنی گریه کردنش. Linda didn't want to see the movie. لیندا نمیخواست فیلم رو ببینه. Because she had already read the book. به خاطر اینکه اون قبلا کتاب رو خونده بود. She had read. She had read past perfect هست. اما در مثال بالا she had been reading continuous هست. رول رو بخونید. The past perfect continuous emphasizes تاکید میکنه. past perfect continuous گذشته کامل استمراری تاکید داره. زیرش هم underline کرده. The continuation of an activity. استمرار یک فعالیت رو تاکید داره اون رو بیشتر نشون میده. The past perfect simple emphasizes the completion of an activity. past perfect simple یا همون past perfect خودمون تاکید بر کامل شدن و یا تمام شدن یک فعالیت داره. مثل present perfect تمام شده، complete شده و ما نتیجهش رو میبینیم. مثل she had read the book تلفظش هست. she had already read the book. اون قبلا این کتاب رو خونده بود یعنی تمام کرده بود. Okay, let's go back to our main lesson. Part E. In pairs or groups, try to complete the two sentences in 4 different ways using the 4 narrative tenses. خب حالا میتونید به تنهایی یا به صورت گروهی یا با دوستاتون این سوالات پایین رو پاسخ بدید. سوالات پایین رو هم باید به 4 حالتی که نراتیو تنس رو با هم کار کردیم در گرامر پاسخ بدید. البته پاسخ‌های شما میتونه متفاوت باشه اما اون نراتیو تنسش باید همش رعایت بشه. Number 1. The police stopped the driver because he پلیس راننده رو متوقف کرد به خاطر اینکه خب حالا برای خودتون یه داستان سرایی بکنید بگید چه اتفاقی افتاد. از نراتیو تنس استفاده بکنید. Number 2. I couldn't sleep last night because نتونستم دیشب بخوابم به خاطر اینکه اینجا از نراتیو تنس استفاده بکنید. ویدیو رو پاز بفرمایید این کار رو انجام بدیم بعد پاسخ رو با هم چک میکنیم. البته possible answer هست میتونه متفاوت با پاسخ‌های شما باشه. Some possible ways to complete the sentences. For example, was speeding because he was speeding گذشته استمراری. He wasn't wearing a seat belt. آیا he had gone through a red traffic light. چراغ قرمز رد شده بود. He had been using his cell phone. داشته از تلفنش استفاده می‌کرده. برای سوال دوم it was very hot. I was feeling stressed. من حالت استرس داشتم. I had drunk too much coffee after dinner. گذشته کامل. I had been watching a scary movie. خب مشخصه. ساختارها رو دیدید. گذشته استمراری، گذشته بعید استمراری یا گذشته کامل استمراری. میتونید جملات متفاوتی داشته باشید اما این ساختارها رو حتما استفاده کنید. با هم بریم قسمت 7 pronunciation. Irregular past forms sentence rhythm. خب فرم های گذشته که irregular یا بی‌قاعده هستند و ریتم سنتنس یا ریتم جمله که در قسمت پایین کار خواهیم کرد یعنی در قسمت دوم. Write the simple past of the following verbs in the chart according to the pronunciation of the vowel sounds. خب در این قسمت باید در ستون‌های که در زیر اومده با صداهای مختلف صداها رو میشناسید. گذشته افعال رو بیاریم در این ستون‌ها قرار بدیم. به عنوان مثال catch رو و become رو آورده. catch رو گذشته‌شو برده حالت caught در قسمت سی قرار داده. caught مثل saw که اره هست. became رو هم در قسمت train قرار داده. h در قسمت پایین برده و گفته became گذشته become میشه. خب ستون‌ها رو با هم می‌بینیم و پاسخ رو کار خواهیم کرد. برای صدای boot که صدای او داره flew و threw گذشته fly و throw پرواز کردن و انداختن. پس flew through صدای او کشیده یادتون باشه. خب fish صدای ا داره و hid گذشته hid گذشته فعل hide هست. saw اره مثل
caught گذشته catch، fought گذشته fight، thought گذشته think. صدای مثل bird. heard گذشته hear هست. گذشته hear توجه داشته باشید که بعد از r دیگه ای نمیذاریم چون irregular هست. hear، heard که حالت سومش هم به همین شکل هست. hurt هر سه حالتش به شکله، یعنی صدمه زدن، صدمه دیدن. hurt یا درد اومدن هست. hurt صدای bird رو داره. phone صدای o، البته امریکن، در بریتیش این صدا رو او میخونیم، phone میخونیم. خب کلمات drive که میشه drove گذشتهشه، ride گذشتهش rode، tell گذشتهش told، write گذشتهش wrote. و صدای آی کوتاه مثل up. کلمه cut هر سه حالتش یکی هست. cut. صدای مثل egg. fell گذشته fall هست. held گذشته hold. kept گذشته keep. left گذشته leave هست. read گذشتهش میشه read. past participleش هم میشه read. دقت داشته باشید read هر سه حالتش به یه شکل نوشته میشه اما به این شکل خونده میشه. read، read یعنی گذشته و past participle به این شکل خونده میشه. say گذشتهش میشه said. sleep میشه slept صدای و اما صدای a مثل train. become که آورده جوابش رو became و کلمه lie که میشه lay دراز کشیدن و گذشتهش هم میشه lay که در گذشته هست. اما فعل lie به معنای دروغ گفتن هم که به همین شکل نوشته میشه، گذشتهش میشه lied. L-I-E-D. You lied to me. تو به هم دروغ گفتی. خب میریم قسمت B و ادامه درس. Look at the verbs in A again. Which ones have a past participle that is different from the simple past form? Write these past participles in the chart. خب فعلای زمان پستش رو کار کردیم، simple pastش رو، و past participleش رو هم با هم باید کار بکنیم. فعلها رو با هم میاریم، گذشته سادهشون رو. خب fly، flew، flown، O-W-N. throw، threw، thrown هست O-W-N. hide، hid، hid. catch، caught، caught. fight، fought، fought. think، thought، thought. hear، heard، heard. hurt، hurt، hurt. drive، drove، driven. دقت داشته باشید driven نمیخونیم اون رو. driven I-V-E-N هست. driven. ride، rode، ridden R-I-D-E-N هست. tell، told، told. write، wrote، written E-N داره در انتها. cut هر سه حالت یکی هست. fall، fell، fallen. hold، held، held. keep، kept، kept. leave، left، left. read، read، read. say، said، said. sleep، slept، slept. become، became، become. دقت داشته باشید برای become، became، become. he has become. it had become. became دوباره در حالت past participle دیگه became نیست، فقط پستش هست که became هست. become، became، become. و برای فعل lie که دراز کشیدن هست lie، lay و lane L-A-I-N past participleش هست. به این شکل به پایان میرسه این قسمت. میریم قسمت C رو ببینیم با هم. listen and check then listen and repeat داره که میتونیم فایل رو با هم چک کنیم. 2.10 boot, ooh, flew, through, fish, hid, saw, caught, fought, thought, bird, heard, hurt, phone, drove, rode, told, wrote, up, cut, egg, fell, held,
kept, left, read, said, slept. Train. A. Became. Lay. Part D. 211. Listen to an extract from a narrative. Notice which are the stressed and unstressed words. خب در قسمت پایین متنی اومده کلماتی که استرس شدن رو بولد کرده، آنسترس ها رو که میبینید بولد نیستن و با حروف کوچیک‌تر نوشته شدن. فایل صوتی رو به همراه متن با هم خواهیم داشت. 2.11 We were on a flight to Lyon, and we'd been flying for about 5 hours. I was reading, and my wife was watching a movie, when suddenly we heard a very loud noise. It sounded as if an engine had exploded. The pilot didn't tell us what had happened until half an hour later. خب قسمت ای هم practice reading the extract with the right rhythm. این فایل صوتی رو چندین بار پخش میکنید و به همراه اون میتونید پاس کنید، تکرار بکنید و حتما ریتمش رو مطابق با فایل صوتی انجام بدید. اما part 8 speaking. Speaking. Communication. Flight stories. A. Page 105. B. Page 110. Read a newspaper story. Then imagine you were a passenger on the plane and tell your partner the story. خب با هم میریم به صفحه 105 و 110 رو با هم میخونیم. کاری که باید بکنید این هست که خودتون تصور بکنید در یکی از همین پروازها هستید یا هر دو پرواز رو تصور بکنید و از دید خودتون بیایید در مورد این داستان صحبت بکنید و خودتون رو جای یکی از مسافرها بذارید و این انکدوت یا این خاطره رو بیایید تعریف بکنید. میریم با هم صفحه 105. Brave pilot lands plane on the Hudson River. خلبان شجاع هواپیما رو بر روی رودخونه هاتسون فرود میاره یا مینشونه. Hudson River. On January 15th, U.S. Airways Flight 1549 took off from LaGuardia Airport in New York at 3:26 p.m. heading for North Carolina with 150 passengers and 5 crew members on board. در 15 ژانویه پرواز 1549 US Airways از فرودگاه لاگواردیا در نیویورک در ساعت 3:26 took off کرده، یعنی بلند میشه، برخاست. Heading for North Carolina. Heading for یعنی به سمت. جهت حرکت هواپیما یا کشتی رو با heading میگیم. Heading for North Carolina که کارولاینا شمالی هست. North Carolina و South Carolina داریم که هر دوشون در شرق ایالات متحده قرار گرفتن. With 150 passengers با 150 تا مسافر و 5 crew members، crew رو که گفتیم از یا خدمه هواپیما هستن، on board در هواپیما. Less than 2 minutes after takeoff, passengers near the wings heard strange noises coming from the engines. کمتر از 2 دقیقه بعد از تیکاف مسافرانی که near the wings بودن، نزدیک بالها بودن، heard رو کار کردیم، گذشته hear هست، شنیدند، گوش کردن نیست، شنیدن. strange noises صداهای عجیبی رو شنیدن که از موتورها می آمد. The plane started shaking. هواپیما شروع به لرزیدن کرد. started shaking. دقت داشته باشید. And then suddenly began to lose height. و ناگهان شروع به از دست دادن ارتفاع کرد. began to lose height. Both engines had stopped making any noise and the plane was strangely quiet. صدای هر دو موتور متوقف شد و هواپیما was strangely quiet. به صورت عجیبی ساکت بود. The only sound was some people who were crying quietly. تنها صدایی که بود این بود که فقط چند نفری بودن که داشتن به آرامی گریه می‌کردن. Most people were looking out of the window in horror. اغلب مردم داشتن با ترس و وحشت از پنجره به بیرون نگاه می‌کردن. Moments later the captain made an announcement. لحظاتی بعد کاپیتان چیزی رو اعلام کرد. This is the captain. Brace for impact. کاپیتان صحبت میکنه. آماده برخورد باشید.
brace یعنی مهیا شدن، آماده شدن برای چیزی. The country was braced for war. کشور برای جنگ مهیا بود، آماده بود. پس مهیا بشید، آماده برخورد بشید. Impact یعنی برخورد کردن. He had decided to try to land a plane on the only large flat empty area that he could reach, the Hudson River. اون تصمیم گرفته بود که سعی بکنه هواپیما رو بر روی تنها فضای خالی فلت یا مسطح بزرگی که میتونست بهش برسه فرود بیاره. The Hudson River که رودخونه هادسون تنها فضایی که در دسترسش بود هست. The plane landed on the river. هواپیما بر روی رودخونه فرود اومد. Land on something. And one passenger shouted, "We're in the water." یه مسافرم فریاد کشید، ما توی آب هستیم. People stood up and started pushing toward the emergency exits, which the crew had managed to open. مردم بلند شدن و شروع کردن به pushing toward the emergency exit، به هل دادن و هجوم بردن به سمت toward، و towards هم که بریتیشش هست، emergency exits که خروجی های اضطراری بود. و اینجا which رو میاره، which the crew had managed to open. اطلاعات اضافه رو داره میده. which ضمیر موصولی هست که خدمه تونسته بودن بازش بکنن و یا این کار رو کرده بودن. had managed to open. It was freezing cold outside. بیرون خیلی سرد بود. It was cold outside. سرد بود بیرون. Freezing cold یعنی خیلی سرد بود. Some passengers jumped into life rafts and others stood on the wings waiting for help. بعضی از مسافرها پریدن توی لایف رافت که همون قایق‌های بادی نجات هست و دیگران هم یا دیگر مسافران روی بالها منتظر کمک موندن. Amazingly, after only 10 minutes, ferries arrived and rescued all the passengers and crew members. به طور باور نکردنی فقط بعد از 10 دقیقه فری ها رسیدن. فریز همون کشتی‌های کوچیکی هستن که در مسیر کانال ها رفت و آمد میکنن. رسیدن و rescued فعل گذشته هست. همه پسنجرها رو rescue کردن، نجات دادن و crew members رو هم همینطور. خدمه هواپیما رو. It was later discovered that birds had flown into both engines on the plane that had caused them to stop working. بعداً مشخص شد، کشف شد که پرنده ها had flown into both engines. وارد یا پرواز کرده بودن. fly گفتیم در pronunciation. fly, flew, flown. پرواز کرده بودن یا وارد هر دو موتور شده بودن، هر دو موتور هواپیما that had caused them to stop working که باعث متوقف شدن حرکت یا کار اون انجین ها یا موتورها شده بود. خب در قسمت B هم در پایین میگه که tell me your story in your own words. It was in January a few years ago. I was on a flight from New York to North Carolina. این کار رو حتما انجام بدید. کل داستان رو میدونید، خودتون رو جای یکی از مسافرین بذارید و بیایید بگید. حالا نفر بغل دستیتون رو بگید چه احساسی داشته، فری ها چه شکلی بودن، پرواز خلبان چطور اعلام کرد و همه قضیه ها رو میتونید به انگلیسی حتما بیان بکنید، استفاده بکنید از این کلمات و ساختارها. اما میریم به صفحه 110 که استوری بعدی رو هم با هم ببینیم. Is there a doctor on board؟ خب سوالی هست که پرسیده میشه Is there a doctor on board؟ آیا داخل هواپیما پزشکی وجود داره؟ Mrs. Dorothy Fletcher was traveling with her daughter and her daughter's fiancé on a U.S. Airways flight from London to Florida. خانم دورثی فلچر داشته با دخترش و فیانسه دخترش که نامزد دخترش هست با یه پرواز US Airways از لندن به فلوریدا میرفته. فلوریدا هم که میدید که در جنوب شرقی ایالات متحده هست. اما یه نکته اینجا هست Mrs. MRS Mrs. وقتی که یه پوینت میذاریم اینجا این امریکن مشخصه، اما در بریتیش ما دیگه بعد از Mrs. Mr. و یا غیره دیگه این دات رو یا این پوینت رو نمیذاریم. Traveling با یه L نوشته شده، اینم امریکن هست. در بریتیش با دابل L می نویسن. و فیانسه اینجا آقا هست، نامزد مرد هست. اگر دابل ای باشه اما این علامت روی همین ای اول هست یعنی نامزد خانم، فیانسه. On a US Airway flight from London to Florida. Her daughter was going to be married there the following week.
دخترش قرار بود was going، گفتیم is going to رو صحبت کردیم. going to قصد در آینده است. قرار بوده که هفته بعدیش اونجا ازدواج بکنه. They had to get a connecting flight in Philadelphia, but the flight landed late and they had to rush between terminals. They had to get، had to گفتیم گذشته must هست. اونا باید چیکار میکردن؟ A connecting flight میگرفتن، یه پرواز دیگه رو میگرفتن. از کجا؟ در فیلادلفیا. در فیلادلفیا باید اونجا پیاده میشدن، یه پرواز دیگه رو میگرفتن تا بخوام برسن به فلوریدا. به فیلادلفیا فیلی هم میگن. But the flight landed late and they had to rush. و اما پرواز دیر فرود اومد و اونا مجبور شدن که rush between terminals، یعنی عجله کنن بین دو تا ترمینال ها. On their way to the gate, Mrs. Fletcher began to feel sick. در مسیرشون به سمت گیت خانم فلچر حالش بد شد. To feel sick. She didn't say anything to her daughter because she didn't want to worry her. به دخترش چیزی نگفت به خاطر اینکه نمیخواست دخترش رو نگران کنه. ببینید ساختارها همش نراتیو هست، گذشته هست. گذشته ساده استفاده میکنه، ing دار استفاده میکنه و یا past perfect استفاده میکنه. اینها رو باید بدونید که در مورد تعریف داستان چطوری استفاده کنید. اما میریم ادامه داستان. However, when the flight from Philadelphia to Florida took off, she suddenly got a terrible pain in her chest, back and arm. She was having a heart attack. خب however علاوه نگارشی however که آورده بعدش یک کامل گذاشته. اگرچه وقتی که پرواز فیلادلفیا تا فلوریدا بلند شد یا برخاست، اون ناگهان درد شدیدی رو a terrible pain در chest یعنی در سینه، در back یعنی پشتش و arm که بازوش هست احساس کرد. She was having a heart attack. Heart attack یعنی حمله قلبی. اون دچار حمله قلبی داشت میشد. The cabin crew put out a call to passengers. خدمه هواپیما put out a call. Put out a call یعنی اعلام عمومی کردن یا از افراد حاضر، حالا در اون هواپیما اینجا هست، از اون افراد این درخواست رو کردن. We have a medical emergency. If there is a doctor on board, could you please press the call bell? یه وضعیت اورژانسی پزشکی داریم. اگر پزشکی در هواپیما هست میشه لطفاً the call bell رو فشار بدید، یعنی اون دکمه زنگ رو بزنید. Incredibly, not just one bell sounded but 15. به طور باور نکردنی نه تنها فقط صدای زنگ نیامد بلکه 15 تا زنگ به صدا در آمد. There were 15 doctors on board. 15 تا دکتر در هواپیما بودن. And what was even better news, they were all cardiologists. و خبر بهتر هم این بودش که همشون هم کاردیولوژیست بودن. کاردیو مربوط به قلب میشه. کاردیولوژیست کسی که پزشک متخصص قلب هست. خب همشون هم که کاردیولوژیست بودن، متخصص قلب بودن. They were traveling to Florida for a conference. داشتن برای یک همایشی به فلوریدا پرواز میکردن. The doctors immediately gave Mrs. Fletcher emergency treatment and they managed to save her life. پزشکا بلافاصله درمان‌های اورژانسی لازم رو برای Mrs. Fletcher انجام دادن و they managed to save her life و تونستن که زندگیش رو نجات بدن. The plane made an emergency landing in North Carolina and she was taken to the hospital there. هواپیما در نورث کارولاینا یا کارولینای شمالی emergency landing کرد، فرود اضطراری کرد و she was taken to the hospital there و اون به بیمارستان برده شد. Fortunately, she recovered quickly enough to be able to attend her daughter's wedding. خوشبختانه اون بلافاصله ریکاوری کردش، بهبود پیدا کرد یا حالش خوب شد به اندازه کافی تا اینکه قادر باشه در عروسی دخترش شرکت کنه. خب این داستان هم به همین شکل باید بتونید داستان رو برای خودتون یا برای دوستتون تعریف کنید. میتونید این داستان رو هم بنویسید، ایراداتش رو اصلاح بکنید و بعد بلند برای خودتون تکرار بفرمایید اگر تنها هستید. خب برمیگردیم به درس اصلیمون. You're going to tell an anecdote. The story can be either true or invented. If it is invented, try to tell it in such a convincing way that your partner thinks it is true. Choose one of the topics below and plan what you're going to say.
use the language in the telling an anecdote box to help you and ask your teacher for any other words you need. خب قرار هستش که شما انکدوتی رو بگید، داستانی رو بگید، میتونید واقعی باشه این داستانه یا میتونید که از خودتون بسازید، اما سعی کنید که خیلی به واقعیت نزدیکش کنید. باکس پایین رو هم با هم میخونیم. موضوعاتی هم که باید بگید موضوعات زیر هست. Talk about a time when you، زمانی رو صحبت بکنید که had a frightening experience when you were traveling or on vacation. یک تجربه ترسناک و وحشتناک داشتید وقتی که در سفر بودید و یا در تعطیلات بودید. و یا got sick or had an accident while traveling، مریض شدید و یا حادثه تصادفی داشتید در حال سفرتون. و یا arrived home from a trip and had a surprise، از سفر برگشتید و یک سورپرایزی داشتید. for example خونتون رو مثلا حالا سیل زده باشه یا اینکه مسئله دیگه اتفاقی آتش سوزی چیزی داشتید. اما telling an anecdote، بریم این باکسش رو با هم بخونیم. setting the scene، میخوایم صحنه رو بچینیم، بگیم بسازیم این صحنه رو. This happened to me when I was، این شکلی شروع میکنید. I was، حالا ing، when I was doing، I was going، I was traveling. When، بعد I، حالا موضوعی رو میگید. Because I had or I hadn't taken my pills، I hadn't، به شکل دیگه. The main events، حالا موضوع اصلی رو میخواید بگید. I decided to، کاری رو میخواستید انجام بدید. Because for example I needed to. So then I، ادامه میدید. Suddenly، موضوع رو میگید. At that moment، به این شکل موضوعی که اتفاق افتاد رو در اینجا قرار میدید. What happened in the end، in the end or eventually، در نهایت eventually. و I felt، حالا I felt sick و یا I felt، حالا هر موضوعی که میتونید بستگی به داستانی که داره اون سه موضوع بالا رو داستان سرایی بکنید برای خودتون، بیایید بنویسید و بعد حتما با صدای بلند تکرار کنید و بگید. ساختارها رو حتما یادتون باشه چطوری صحنه ها رو بچینید و بگید. حالا با ing شروع کنید. داشتم این کارو میکردم. I was reading a magazine. I was traveling north. I was traveling south. The main event رو میگید. I decided to, for example, get off the car when suddenly I saw a dog, for example, or I saw dogs running towards me. What happened in the end؟ میگید حالا the dogs bit me. What happened in the end? Or eventually I was taken to the hospital. خب این نحوه گفتن داستان هست. اما بریم قسمت C رو هم ببینیم. In pairs: A. Tell B your story. B. Show interest and ask for more details. Then decide whether you think the story is true or not. Then change roles. این کار رو میتونید به صورت تمرینی با دوستتون انجام بدید. حالا سوالات بیشتری بپرسید در مورد داستان که بگید and then what happened or really احساساتون رو نشون بدید. expression داشته باشید. For example, this happened to me a few years ago when I was on vacation in Florida. I was swimming in the ocean one day when I saw a shark. اینترستتون رو به این شکل نشون میدید. Really? How big was it؟ واقعا چقدر بزرگ بود و غیره. و قسمت 9 هم که سانگ هست. The Airplane Song. این سانگ رو هم در CD هاتون موجود دارید. گوش کنید و لذت ببرید. درس 3A Part 2 در اینجا به پایان میرسه. موفق و معید باشید. به نام خدا. با عرض سلام خدمت زبان آموزان عزیز. فرامرزی هستم با دروس امریکن انگلیش فایل سطح 4 Unit 3 Part B. در این درس موضوع این بخش داستان و داستانخوانی هست. درس با موضوع گرامری قیدها و عبارات قیدی و جایگاه اونا در جمله شروع میشه که از طریق 4 داستان 50 کلمه‌ای با دگرگونی یا یک تغییر ناگهانی بیان میشه این داستان ها. به دنبال این بخش وکب رو داریم که جفت‌های قیدی هستن. گاهن شباهتشون مثل hard و hardly و near و nearly معمولا داریم اینها رو. اونا مشکل ساز هستن. با اینا کار خواهیم کرد. در تلفظ هم که استرس در کلمه و به خصوص قید هست چون درسمون بیشتر در ارتباط با قید هست. بعد از فراگیری این بخش رو انتظار میره بتونید داستان 50 کلمه‌ای خودتون رو بنویسید مثل داستانی که در این سایت اومده و بعد هم به قسمت رایتینگ میریم تا آماده نوشتن داستان‌های بلندتر بشیم. خب با این توضیحات میریم سراغ درسمون و قسمت کوتیشن رو شروع میکنیم. If you want a happy ending, that depends of course on where you stop your story. خب این موضوع رو آقای آرسون ولز میگه که US actor and director بوده. کارگردان معروف فیلم سیتیزن کین هست که در اون فیلم هم خودش ایفای نقش داشته. و میگه البته اگر پایان شادی برای داستانتون میخواین بستگی داره به اینکه داستانتون رو کجا تموم کنید یا کی داستانتون رو تمام بکنید. و اما پارت 3B
عنوانش هست Incredibly Short Stories. Incredibly یکی از ادورب هایی هست که موضوع صحبت ما در گرامر خواهد بود. Incredibly یعنی از credible میاد. Credible بعد شده credibly و بعد میشه incredibly که منفی میکنه. Incredibly به معنای باور نکردنی هست و یا گاهی وقتا به معنای خیلی زیاد، شدید. داستان‌های خیلی خیلی کوتاه اینجا معناش هست. Number 1. Grammar. The position of adverbs and adverbial phrases. خب جایگاه قیدها و عبارات قیدی کجا قرار بدیم و قید رو در این درس با هم کار خواهیم کرد. Read the 450 word stories using the glossary to help you. Match each one to its title. خب مشخصه یه 50 word story داریم در این قسمت. 4 تا 50 word stories هست. داستان هایی که 50 کلمه ای هستن. 50 word stories. و باید بیایم براشون عنوانهاش رو هم پیدا بکنیم، گلاسری رو هم استفاده بکنیم. میریم با هم به 50wordstories.com. این قسمت این سایت رو میتونید شما برید برای علاقمندی خودتون میتونید چک بفرمایید. سایت خیلی خوبی هست، داستان‌های کوتاه در اون قرار دادن و اطلاعات دیگه‌ای که میتونید از اونها استفاده بکنید. 50 Word Stories is a website to which people from all over the world contribute 50 word stories in English. از همه جهان افراد میان و داستان‌هاشون رو به این سایت contribute میکنن. contribute کلاً به معنای مساعدت کردن و کمک کردن هست. اما وقتی که برای روزنامه و مجله و اینها میشه صحبت از سایت و یا مجله و روزنامه بشه، یعنی نوشتن برای. They contribute for example stories or articles. به عنوان مثال to contribute articles for a magazine for example. برای مجله مقاله نوشتن. To contribute articles for a magazine. میریم داستان اول رو با هم ببینیم. She recognized the writing on the envelope immediately. اون نوشته روی envelope یعنی پاکت نامه رو بلافاصله قید هست. بلافاصله شناخت. Recognized. The fortune teller had warned her that she had no future with him. Yet here he was, 5 lonely years after their last meeting, begging her to join him in New York. The fortune teller had warned her. fortune teller رو در درس گذشته کار کردیم. پیشگو، غیبگو هست. آینده رو میبینه و میگه و بهش هشدار داده بود. had warned. past perfect هست، گذشته بعید. به اون خانم هشدار داده بود که she had no future with him. آینده‌ای با اون آقا نخواهد داشت یا نداره. Yet here he was. با این حال اون اومده بود. 5 lonely years after their last meeting. 5 سال تنهایی بعد از آخرین ملاقاتشون. begging her to join him in New York. ازش التماس میکرد، از اون خانم، که بیاد در نیویورک به اون ملحق بشه. begging. beg to ask somebody very strongly or anxiously for something هست. سینونیمش plead هم میتونید بگید. P-L-E-A-D. pleading or begging. beg to do something. You beg for something or you beg somebody to do something. For example, the children begged to come with us. بچه ها التماس کردن که با ما بیان. و یا I begged her to stay but she wouldn't listen. من التماسش کردم، ازش خواهش کردم که بمونه، از اون خانم، اما اون گوش نمی کرد. She wouldn't listen یعنی گوش نمی کرد. خب میریم سراغ ادامه درسمون. She felt unbelievably happy as she stepped on board the Titanic. She felt unbelievably happy. Believe, believable, believably دوباره اینجا شده قید و unbelievably قید رو منفی کرده. اون به صورت باور نکردنی شاد بود یا احساس شادی میکرد. As she stepped در حالی که stepped on board the Titanic وقتی که روی عرشه تایتانیک که اون کشتی معروف هست قدم گذاشت. خب immediately و unbelievable رو دیدیم که دوتا قید بودن و اما موضوع این داستان تاپیکش would be in the cards. in the cards. میدونید که با کارد fortune teller ها میگن که کارتتون رو برمیگردن و میگن که این کارت چی بوده، آینده شما رو میگن. خب عنوانش شده. میریم قسمت بعدی پارت بی. My house looks as if it's been hit by a bomb. خونم اینجوری به نظر میرسه که انگاری
یه بمبی بهش برخورد کرده بوده. My house looks as if گفتیم به معنی انگاری، گویی، اگر بخوایم رسمی صحبت بکنیم. It's been hit یعنی it has been hit. ساختار present perfect. hit یعنی ضربه خوردن. وقتی بمبی به جای برخورد بکنه میگیم it has been hit by a bomb. بی تلفظ نمیشه، بی دومش. و اینکه اسمش هست، اگر بمباران رو هم بخواید بگید میگید bombardment. under bombardment، زیر بمباران قرار گرفتن. to bomb a place یعنی جایی رو بمباران کردن یا بمب گذاری کردن. Since I'm terrible at organizing, I bought a new book, Key to Organizing Your Life. Since اینجا به معنای از اون جایی که من در organizing، در نظم و ترتیب terrible هستم، یعنی خیلی بد هستم. ببینید terrible at something. To be bad at something. فعل to be رو داریم I am و terrible صفت هست و یا اینکه عکسش good. I'm good at organizing. من در نظم و ترتیب خیلی خوب هستم. نظم و ترتیب خوبی دارم. پس ساختار to be صفت at و اون کاری که الان انجام میدید. For example, cooking. I bought a new book. یه کتاب جدیدی خریدم. از اونجایی که نظم و ترتیب درستی ندارم که اسمش Key to Organizing Your Life هست. کلید نظم زندگیتون. I felt so proud. وقتی که این کتابو خرید خیلی احساس غرور و شادمانی میکرد. I started cleaning the bookcase. شروع کردم به تمیز کردن bookcase که جا کتابی هست یا کتابخونه که در خونه قرار داره. Started cleaning. شروع کردم به تمیز کردن. 5 minutes later. 5 دقیقه بعد، قید زمانه داره میگه چقدر. 5 minutes later. I couldn't believe my eyes. نمیتونستم اون چیزی رو که میبینم باور کنم. وقتی که میخواید این عبارت رو به کار ببرید و بگید که باورم نمیشه، اون چیزی رو که میبینم باورم نمیشه، میگید I can't believe my eyes. اگر گذشته بوده I couldn't believe my eyes. I'd bought the same book last year. من همون کتاب رو سال گذشته خریده بودم. I'd bought، اینجا I had bought هست. had plus past participle of the verb buy. I had bought خریده بودم. The same book همون کتاب. The same book ساختارش رو قبلا کار کردیم. The same car, the same book. Last year که عبارت قیدی زمان گذشته از سال گذشته همون کتاب رو هم خریده بودم. دوباره تکرار کرده این کارو چون نامنظم بوده. Disorganized هست. خب عنوان این قسمت هم good intentions. Good intentions. قصدهای خوب یا مقاصد یا نیات خوب. خب میریم قسمت بعد. Part C. He was worried. اون نگران بود. To be worried. نگران بودن. Unfortunately, since his wife's death, his teenage daughter had been extremely difficult. Unfortunately. اینجا unfortunately رو داریم که قید هست. قید opinion نظر خودش رو داره میگه. متاسفانه fortunately خوشبختانه، پس اپوزیتش unfortunately. متاسفانه یک کامل گذاشته از زمان مرگ همسرش یعنی خانومش his teenage daughter دختر نوجوان این آقا had become شده بود extremely difficult خیلی مشکل دار شده بود، خیلی سخت شده بود کنترلش. extremely خیلی شدید. اینجا هم قید هست به معنای very very much. They had agreed 2 a.m. as the latest return time from nightclubs. اونا موافقت کرده بودن. They had agreed 2 a.m. ساعت 2 صبح رو موافقت کرده بودند. As the latest return time. به عنوان آخرین یا دیرترین زمان برگشت from nightclubs. از کلوب‌های یا باشگاه شبانه. Now it was 3:30. حالا ساعت 3:30 بود. He prepared himself for confrontation as the door opened. خب اون خودش رو برای confrontation آماده کرده بود. confrontation یعنی چی؟ یعنی مواجهه. confront برخورد، مواجهه. ببینیم کلمه confrontation رو. confrontation گفتیم کلماتی که TION دارن معمولا یه سیلاب قبل از شن استرس رو میگیره. confrontation. خب noun هست a situation in which there is a lot of angry disagreement
between two people or groups. وضعیتی که در اون نارضایتی شدیدی بین دو نفر یا گروه وجود داشته باشه. مثلا she had stayed in her room to avoid another confrontation. اون تو اتاق خودش مونده بود تا از confrontation یا برخورد یا مواجهه دیگری جلوگیری کنه یا اجتناب کنه. to avoid something. Confrontation with or between, an ideological confrontation between conservatives and liberals. خب مواجهه یا برخورد ایدئولوژیک یا عقیدتی بین conservatives یعنی محافظه کاران و لیبرال ها. لیبرال ها کسانی هستند که طرفدار اصلاحات و پیشرفت و آزادی های فردی هستند. خب a fight or battle هم معناش میتونه باشه. خب پس confrontation به معنای مواجهه و یا برخورد. برمیگردیم به درس. حالا ساعت 3:30 بود. Now it was 3:30. He prepared himself for confrontation. اون خودشو برای confrontation و یا مواجهه یا برخورد آماده کرد. As the door opened. همینطور که در داشت باز میشد اون خودشو برای این کار آماده کرد. Dad, she shouted angrily. پدر یا بابا she shouted angrily. اون با عصبانیت فریاد کشید. Angrily قید هست حالت رو داره نشون میده. چطور شاوت کرد؟ She shouted angrily. I've been frantic. You're late again. Frantic یعنی سراسیمه، بیتاب، دیوانه‌وار. بریم کلمش رو ببینیم با هم. Frantic adjective تلفظ frantic extremely worried and frightened about a situation so that you cannot control your feelings. وقتی که شدیداً نگران یا ترسیده باشید در ارتباط با یه وضعیتی و نتونید احساساتتون رو کنترل کنید frantic میشید، بیتاب میشید، حالت دیوانه‌وار پیدا میکنید. Get frantic or become frantic. There was still no news of Jill and her parents were getting frantic. هنوز خبری از جل نشده بود و پدر مادرش دیگه داشتن بیتاب میشدن. Were getting frantic. و حالتهای مختلف frantic رو میتونید اینجا چک بفرمایید. اما frantically adverbش هست، قیدش هست. frantically double L میشه. He frantically searched for the key. اون با بیتابی و سراسیمه به دنبال کلید گشت. برمیگردیم به متن درس. خب و میگه دوباره دیر کردی. من دیگه سراسیمه شده بودم، دیگه دیوانه شده بودم، یعنی اینقدر ترسیده بودم و اینقدر نگران شده بودم. اما عنوان این قسمت generation gap. generation یعنی نسل، gap هم یعنی فاصله. generation gap یعنی اختلاف نسل، فاصله بین دو نسل هست. اما part D stage 1 feel fat, go on diet, lose weight, feel fabulous, buy new clothes. خب مرحله اول stage 1 هست. در مرحله اول feel fat احساس میکنید چاق هستید. go on diet it means you go on a diet. میرید رژیم میگیرید. to go on a diet رژیم گرفتن. lose weight تلفظ میشه در اینجا. weight چون noun هست. وزن کم میکنید یا وزن از دست میدید. feel fabulous یعنی شگفت‌انگیز و شگفت‌آور، باور نکردنی. بریم کلمه‌اش هم با هم ببینیم. Fabulous means extremely good or impressive or wonderful که سینونیمش هست. چیزی که واقعا خوب و جالب باشه، wonderful باشه، fabulous هست. یعنی شگفت‌آور، باور نکردنی. You look fabulous. It means you look great. A fabulous meal. غذای عالی. The room has fabulous views across the lake. اتاق منظره زیبایی از دریاچه داره. خب میریم ادامه درس. خب حالا وقتی که وزنم از دست دادید feel fabulous احساس خیلی خوبی دارید و buy new clothes لاغر شدید، لباسهای جدید بخرید. Stage 2 eat normally but controlling intake. حالا نورمالی غذا میخورید، به صورت نرمال طبیعی غذا میخورید، اما اینتیکتون رو کنترل میکنید. اینتیک یعنی ورودی، خوردن خوراک رو میگیم. اینتیک رو هم ببینیم. اینتیک تلفظ رو دقت داشته باشید. استرس intake the amount of food, drink, etc. that you take into your body. غذایی که شما میخورید، حالا یا نوشیدنی که مینوشید وارد بدنتون میکنید intake هست. Try to reduce your intake of fat. خب چربیایی که میخورید یا مواد چربی که میخورید یا قندی که میخورید رو کاهش بدید. اینتیکتون رو کاهش بدید. قسمت‌های مختلف دیگه هم داره، میتونید چک بفرمایید، پاس کنید و از این کلمات استفاده کنید که در ارتباط با اینتیک هست. اینتیکتون رو، غذا خوردنتون رو کنترل میکنید اما نرمال غذا میکنید. Look fabulous. خب
شگفت‌آور و شگفت‌انگیز هم به نظر میرسید و ظاهر خیلی خوبی دارید. New clothes slightly tight. لباسای جدید تقریبا یا کمی داره تایت میشه، تنگ میشه. تایت رو گفتیم در برابرش لوس هست. L-O-O-S-E. Slightly کمی، اندکی. این هم قید هست. Stage 3 مرحله سوم. Eat and drink normally. Potatoes, bread, pasta and smoothies. New clothes don't fit. Old clothes thrown away. خب مرحله سوم میبینیم که eat and drink normally. خوردن و نوشیدنتون به صورت نرمال انجام میدید. خب معمولی پوتیتو میخورید، برد میخورید، پاستا رو میخورید و اسموتی رو هم که میدونید که نوعی ملک شیک میتونه باشه. اسموتی هم میگیم در فارسی. Smoothie for example a strawberry banana smoothie. اسموتی رو برای فردی که چرب زبان هستن میگن smoothie person. New clothes don't fit. حالا لباسهای جدید don't fit دیگه اندازتون نیستن. Old clothes thrown away. لباسهای قدیمی هم که دور انداخته شدن. Back to stage 1. دوباره باید برگردید به مرحله اول. You feel fat. خب این قسمت رو هم خوندیم با هم. عنوانش هم میتونه باشه The story of my life. داستان زندگی من. گلاسری رو بریم با هم ببینیم. گلاسری A. Beg. Verb هست ask somebody very strongly or anxiously for something. اگر از کسی بخواید به شدت و با هیجان زیادی و با نگرانی از کسی بخواید که چیزی براتون انجام بده. beg کردن هست. beggar هم که دابل جی هست، گدا هست یا فقیر هست که میاد گدایی میکنه. beggar beg میکنه برای مانی. frantic very worried هست. frantic adjective. گفتیم frantically که یه A-L-L-Y میگیره، اون ادوربش میشه. اما fabulous که adjective. wonderful. intake گفتیم به این صورت تلفظ میشه. noun هست. the amount of food and drink that you take into your body. smoothie a drink made of fruit or fruit juice mixed with milk or ice cream. خب درینکی هست ساخته شده از میوه یا فروت جوس یا آب میوه که با ملک و یا آیس کریم بستنی ترکیب شده باشه. خب با هم میریم به قسمت B, page 29. Part B. Look at the highlighted adverbs or adverbial phrases in the stories. Think about what they mean and notice their position in the sentence. Write them in the correct place in the chart. خب adverb داریم و adverbial phrase که عبارت‌های قیدی هستن رو در داستان هایلایت شده دیدیم، در موردشون هم صحبت کردیم. ببینید که معناشون چیه که این هم گفتیم و مکان قرار گرفتنشون رو هم در جمله ببینید. و بعد از اون باید بیایید اینها رو در قسمت‌های مناسب قرار بدید که types of adverbs هستن که از این انواع میتونیم به time, manner, degree و comment اشاره بکنیم که قیدهای زمان هستن، قیدهای حالت هستن، قیدهای مقدار و comment که نظر هست. types of adverbs. اینجا میتونید پاز بفرمایید، تمرین رو انجام بدید و بعد بریم سراغ پاسخ‌ها. time. When things happen. For example, shortly. adverb های زمان adverb هایی هستن، قید هایی هستن که در مورد زمان و یا نحوه انجام فعل به صورتی که در ارتباط با زمان باشه میان صحبت میکنن. مثلا shortly، مثلا immediately و یا 5 minutes later که این خودش یه phrase میشه و یا last year این هم یک time expression میشه و یا عبارت قیدی در زمان آینده میشه. last عبارت قیدی میشه. پس immediately 5 minutes later و last year در اینجا قرار میگیرن که بلافاصله 5 دقیقه بعد و سال گذشته معانیشون میشه. manner حالت هست. how you do something. For example, slowly. وقتی چیزی رو شما به آرامی انجام بدید روش انجام اون کار شما هست، حالت انجام شما هست که میتونیم به frantic، البته frantically باید بیایم بگیم اینجا. frantically adjectiveش هست با نگرانی و normally به صورت طبیعی که اینها قیدهای manner میشن. degree describing or modifying an adjective. For example, very. قیدهای درجه و مقدار توصیف میکنن یا modify میکنن یک صفت رو. مثلا unbelievably happy, unbelievably shocked for example, extremely beautiful و slightly for example happy or slightly tight. خب معنیشون رو هم میگیم. unbelievably به طور باور نکردنی، extremely که very much هست، خیلی زیاد هست و slightly هم که اندکی هست. adverb of comment giving an opinion هست. For example, luckily. adverb comment قیدی هست که نظر رو بیان میکنه، نظر فرد یا سپیکر رو میاره. مثلا luckily خوشبختانه
نظر هست، نه مقدار هست، نه حالت هست و یا نه زمان هست. یا unfortunately که در متن داشتیم و در اینجا قرار میگیره، متاسفانه unfortunately. خب بریم قسمت C. With a partner decide where the bold adverbs should go in these sentences. خب باید ببینیم که قیدهایی که اینجا bold شدن در کجای جمله باید قرار بگیرن. مثال He speaks Chinese and Spanish. اون چینی و اسپانیایی صحبت میکنه. میخوایم fluently بگیم. میخوایم بگیم که اون به این شکل اسپانیایی و چینی رو صحبت میکنه. روان، سلیس و شیوا صحبت میکنه. He speaks Chinese and Spanish fluently. قید حالت هست. manner در انتها قرار گرفته. I use public transportation. من از وسایل حمل و نقل عمومی استفاده میکنم. میخوایم hardly ever رو بیاریم که از ادورب‌های فرکانسی از قبلا خوندیم. hardly ever به ندرت استفاده میکنم، یعنی خیلی خیلی کم استفاده میکنم. گفتیم کجا قرار میگیره؟ گفتیم قبل از فعل اصلی قرار میگیره. I hardly ever use public transportation. من به ندرت از وسیله حمل و نقل عمومی استفاده میکنم. Number 3. I thought I'd lost my phone, but it was in my bag. فکر کردم تلفنم رو گم کرده بودم. I thought I had lost my phone. Past perfect. But it was in my bag. اما این توی کیفم بود. Fortunately رو میخوایم بیان بگیم. Fortunately comment adverb هست. یعنی قید نظر هست. Fortunately. I thought I'd lost my phone, but fortunately it was in my bag. اما خوشبختانه این توی کیفم بود. Number 4. It is important that you arrive on time. مهمه که سر وقت برسید. میخوایم با extremely بگیم. extremely گفتیم قید degree هست، خیلی زیاد. It is extremely important. extremely بین it is و important قرار گرفته. extremely مقدار هست، با این adjective در ارتباط هست. important adjective میخواد این important رو افزایش بده، modifyش بکنه. خیلی خیلی مهم هست، شدیداً مهم هست، خیلی زیاد مهمه که سر وقت برسی. پس it is extremely important. Number 5. As soon as I know I'll tell you. به محض اینکه بفهمم بهت خواهم گفت. میخوایم با right away بگیم که زمان هست، adverb of time هست. As soon as I know I'll tell you right away که در انتها قرار میگیره. بلافاصله به شما خواهم گفت. اما part D page 137 grammar bank 3B هست. Learn more about adverbs and adverbial phrases and practice them. حتما با هم میریم به اون قسمت و در مورد قیدها، نحوه استفاده از اونها و مکان قرارگیری اونها صحبت خواهیم داشت. سایت مجموعه زبان ایرانیان. Unit 3B The position of adverbs and adverbial phrases. در این قسمت سعی داریم که در مورد قیود صحبت بکنیم. انواع قیدها رو میگیم، انواع اصلی قیدها رو و محل قرارگیری این نوع قیدها در جمله رو هم میبینیم. توضیح قسمت پایین رو میخونیم. Adverbs can describe an action. For example, he walks slowly, or modify adjectives or other adverbs. For example, it's incredibly expensive. He works very hard. خب تعریف قید رو میدونید. قید میتونه برای توصیف یک فعالیت بیاد. Describe an action یعنی برای یک فعل بیاد. He walks slowly چطور راه میره؟ Slowly به آرومی راه میره، آروم راه میره. رفتارش رو داره نشون میده، حرکتش رو، منرش رو داره نشون میده. Or modify adjectives or other adverbs. و یا اینکه میتونه بیاد صفتهای دیگه یا قیدهای دیگه رو هم بیاد تغییر بده. مثلا میگیم it's incredibly expensive. expensive adjective گران هست. It's expensive. حالا میخوایم بگیم خیلی گران هست، باور نکردنی این مبلغ. It's incredibly expensive. و یا he works very hard. خب قید hard رو داریم. He works hard. اون به شدت کار میکنه، اون سخت کار میکنه. حالا میخوایم این hard رو دوباره تغییرش بدیم، مودیفایش بکنیم، بیشترش کنیم. میگیم خیلی خیلی کار میکنه. He works very hard. از این adverb very استفاده کردیم. They can either be one word, for example often, or a phrase, for example once a week. خب این قیدها میتونن یا تک کلمه‌ای باشن مثل often یک word باشن و یا مثل slowly و یا یه phrase باشن مثل once a week, twice a month. به این شکل. مثال اول رو میخونیم و بعد رولزش رو میخونیم. Number 1. He walks very slowly. I speak 5 languages fluently. The driver was seriously injured in the accident. اون خیلی به آرومی حرکت میکنه یا راه میره.
من 5 زبان رو به خوبی صحبت میکنم، به شیوایی و خوبی صحبت میکنم و راننده در تصادف به شدت آسیب دید یا صدمه دید. رولشو میخونیم. Number 1. Adverbs of manner describe how somebody does something. Adverbs of manner یعنی قیود حالت هست. چه چیزی رو توصیف میکنن؟ اینکه کسی یا چیزی چطور کاری رو انجام میده و یا چطور اتفاقی میفته از adverb manner استفاده میکنیم. They usually go after the verb or verb phrase. However, with passive verbs, they usually go in mid position before the main verb but after an auxiliary verb. و اما قیدهای حالت رو که توضیحش دادیم، همین مثال slowly رو دقت داشته باشید. ببینید he walks very slowly. خب he walks slowly، اون به آرومی میره. he walks very slowly دوباره اینجا مودیفایش هم کردیم. و یا من 5 زبان رو به شیوایی و به سلیسی صحبت میکنم. I speak fluently. و یا اینکه was seriously injured. این جمله پسیوه. مکان قرار گرفتن این قیدها adverbs of manner معمولا بعد از فعل قرار میگیره. اگر فعلمون یا ساختار جمله ما پسیو باشه، محل قرار گرفتن این ادورب ها در قسمت میانی هست، یعنی بین فعل کمکی و فعل اصلی قرار میگیره. مثل the driver was injured، حالت پسیو داریم was seriously injured. Number 2. I hardly ever have time for breakfast. من به ندرت وقت برای صبحانه دارم. Lima is always late for work. لیما همیشه برای کار دیر میکنه. I would never have thought you were 40. هیچ وقت فکرش نمیکردم که شما 40 سالت باشه. Number 2 رولزشو میخونیم. Adverbs of frequency go before the main verb but after the verb to be. این رو قبلا کار کردیم. قیدهایی که قید تکرار هستن adverbs of frequency قبل از فعل اصلی قرار میگیرن، اما اگر فعل to be داشته باشیم اما ایزار و یا was در گذشته بعد از این افعال to be قرار میگیرن. در ادامه sometimes, usually and normally can also be put at the beginning of the phrase or sentence for emphasis. گاهی وقتا میتونید sometimes, usually و normally رو در اول جمله یا اول عبارت قرار بدید برای به وجود آوردن حالت تاکید. مثلا بگید sometimes I eat breakfast or sometimes I skip breakfast. بعضی وقتا صبحانه رو ازش صرف نظر میکنم برای اینکه تاکید بیشتری نشون بدید این بعضی وقتها رو. و if there are 2 auxiliary verbs, the adverb goes after the first one. اگر 2 تا فعل کمکی داشته باشیم قید بعد از فعل کمکی اول قرار میگیره. خب مثال های بالا رو دیدیم. hardly ever, I hardly ever have time. خب قید تکرار هست، قبل از فعل اصلی قرار گرفته. Lima is always late for work. مکان قرار گرفتن always که قید تکرار هست بعد از فعل to be هست. و اینجا هم که I would have thought داریم I would never have thought میشه. چرا؟ گفتیم وقتی که 2 تا فعل کمکی داریم would و have فعل کمکی هستن، بعدش هم که فعل اصلی thought که از think اومده رو داریم که main verbش هست. گفتیم بین این 2 قرار میگیره یا بعد از فعل کمکی اول بگیم بهتر هست قرار میگیره. I would never have thought you were 40. میریم ادامه درس. جمله شماره 3. My parents will be here in half an hour. It rained all day yesterday. والدین من ظرف نیم ساعت اینجا خواهند بود. دیروز تماما بارون بارید. Adverbs of time and place usually go at the end of a sentence or clause. خب اگر جمله عبارتی داشته باشیم و در اونها قید زمان و مکان داشته باشیم معمولا این قید زمان و مکان در انتها قرار میگیرن. و اگر 2 تا قیدشون رو با هم داشته باشیم یعنی مکان و زمان رو با هم داشته باشیم place adverbs normally go before time adverbs. قیدهای مکان قبل از قیدهای زمان قرار میگیرن. خب در قسمت بالا میبینیم will be here in half an hour. here قید مکان هست. in half an hour که داره زمان رو نشون میده. it rained all day yesterday قید زمان رو داره نشون میده. عبارتی هست. تمام طول دیروز داشته بارون میومده، در انتها قرار گرفته. پس این قسمت رو فراموش نکنید. not رو هم که آورده my parents will be here in half an hour. here اشتباه هست، یعنی قید مکان ابتدا و بعد قید زمان رو بیارید. ازتون پرسیده میشه که کجا به دنیا آمدید یا کی به دنیا آمدید، پاسخ میخواید بدید. اول قید مکان رو میارید بعد قید زمان رو. for example I was born in Shiraz in 1991 for example. Number 4. I'm nearly finished. We're incredibly tired. My husband works a lot but he doesn't earn much. من تقریبا کارم تمومه. ما واقعا خسته ایم. به طور باور نکردنی خسته ایم. شوهر من خیلی کار میکنه اما
پول زیادی به دست نمیاره. رولزش رو بخونیم. Adverbs of degree قیود مقدار هستن. مقدار و اندازه رو نشون میدن. Describe how much something is done or modify an adjective. نشون میدن یا توصیف میکنن که چقدر از کاری انجام شده و یا اینکه میان صفت رو مودیفای میکنن، تعریف میکنن یا تغییر درش به وجود میارن. مثلا extremely, incredibly, very, etc. are used with adjectives and adverbs and go before them. قیود extremely, incredibly و very و به این شکل قیود با صفت و قیود دیگه میان و قبل از اونها قرار میگیرن. مثل incredibly tired که در اینجا دیدیم. incredibly قیدی هست که قبل از tired صفت اومده. A lot and much are often used with verbs and go after the verb or verb phrases. A lot and much هم که مقدار رو دارن نشون میدن، اغلب با فعل میان و بعد از فعل و یا عبارت فعلی قرار میگیرن. مثل It doesn't earn much که در انتها آورده. Husband works a lot در انتهای این عبارت اومده. A little و a little bit can be used with adjectives or verbs. For example, I'm a little tired. He rested a little bit after the fight. A little و a little bit میتونه به همراه صفت‌ها و یا افعال بیاد. مکان قرارگیریش رو هم ببینید. I'm a little tired. little قبل از صفت قرار گرفته. We rested a little bit بعد از فعل قرار گرفته. کمی استراحت کردیم. After the flight. بعد از پرواز کمی استراحت کردیم. خب قیود حالت، قیود تکرار و قیود زمان و مکان و قیود مقدار یا درجه رو گفتیم و حالا میخوایم برسیم به قیود comment که نظر و ایده هست. 5. Unfortunately, the package never arrived. متاسفانه بسته هرگز نرسید. Ideally, we should leave here at 10. به صورت ایدئال، به صورت آرمانی یا اگر درست بخوایم بگیم بهتره که اینجا رو ساعت 10 ترک بکنیم. Rule. Common adverbs which give the speaker's opinion usually go at the beginning of a sentence or clause. Common adverbs که معمولا نظر گوینده رو بیان میکنه، یعنی کسی که داره حرف میزنه نظرش رو داره میگه، معمولا در ابتدای جمله و یا عبارت قرار میگیرن. Other common adverbs دوباره. Other common adverbs are luckily, basically, clearly, obviously, apparently, eventually, etc. خب دیگر افعال رایج نظر رو میتونیم بگیم که luckily میتونه باشه خوشبختانه، basically اساساً، clearly به وضوح بودن هست، obviously, apparently, eventually اینا رو در وکب کار خواهیم کرد. Other adverbs. Most other adverbs go in mid position. اغلب دیگر قیدها در قسمت میانی قرار میگیرن. مثلا I just need 10 more minutes. من فقط 10 دقیقه دیگه لازم دارم. She didn't even say goodbye. اون حتی خداحافظی هم نکرد. even هم از قیدها هست، ببینید در قسمت mid position قرار گرفته، در قسمت میانه جمله اومده. She'll probably come in the end. بالاخره اون احتمالاً میاد. She'll probably come. این هم در قسمت میانه قرار گرفته. خب نگران این نباشید که چطور ما حفظ بکنیم که قیدها رو کجا قرار بدیم. سعی کنید به مرور طور تمرین کنید که نیاز به حفظ گرامری مکان قرارگیری قیدها نداشته باشید. بعد از مدتی احساستون بهتون میگه هر قیدی کجا قرار بگیره. البته قیدهایی که به ly ختم نمیشن مثل just, even و از این قبیل معمولا در وسط جمله و قبل از فعل اصلی قرار میگیرن، مثل evenی که در اینجا میبینیم و در jusتی که در اینجا میبینید. و در زبان گفتاری انگلیسی قیود حالت یا manner مثل slowly, quietly و از این قبیل بعد از فعل یا عبارت فعلی قرار میگیرن که مشخصه. مثل مثال اول که گفتیم she walks or he walks slowly. اما در متون انگلیسی مثلا رمان گاهی وقتا برای اثر بخشی دراماتیک قبل از فعل اصلی قرار میگیرن. همین قیدهایی که گفتیم. مثلا he quietly spoke and kissed her. خب quietly اینجا قبل از فعل قرار گرفته، چون در حالت ادبیاتی میتونیم این کارها رو انجام بدیم، ولی معمولا به این شکل نیست. ما قید حالت و یا منر رو بعد از فعل یا عبارت فعلی قرار میدیم. چند مثال هم از قیود در جمله های مجهول هم داشته باشیم. مثلا their house is beautifully designed. گفتیم که وقتی که حالت پسیو داشته باشیم قیدها در قسمت میانه قرار میگیرن، یعنی بین فعل کمکی و فعل اصلی. پس their house is beautifully designed و یا for example her dress is beautifully designed. بین is و design قرار گرفته.
خب قسمت گرامر در اینجا به پایان میرسه. برمیگردیم به درس اصلی. سایت مجموعه زبان ایرانیان. Part E 214. Listen to some sound effects and short dialogues. Then use the bold adverb to complete the sentence. خب در فایل 214 یه سری اسباتی رو میشنن که جلوه‌های صوتی هستن و یه سری مکالمه‌های کوتاه هست. با استفاده از ادورب هایی که در هر جمله میبینیم باید بتونیم یه جمله‌هایی رو حتما البته در ارتباط با اون صوتایی که میشنویم هم باشه ادامه اون جمله رو کامل بکنیم. فایل صوتی رو با هم گوش میکنیم. بعد از شنیدن فایل صوتی میریم به انجام این تمرین. 2.14 1. Oh no! 2. Oh, what happened to the music? 3. Can I see your boarding pass? Oh no, I lost it. Where is it? Where is it? I'm afraid you can't fly if you don't have your boarding pass. Oh, here it is. Thank goodness. It was in my pocket. 4. Tom, this is Andrea. But of course you two know each other, don't you? Actually, we've only met once, so not really. Hi, Andrea. Hello. 5. I can't see a thing. I think we'd better stop for a little bit. 6. Excuse me. Please, could you tell me how to get to the train station? Sure, dude. Right down Main Street, left at the light, straight through the underpass, and then it's right in front of you. Pardon? Number 1. When she got to the bus stop, the bus وقتی که اون به ایستگاه اتوبوس رسید the bus اتوبوس just میخوام بگیم a short time ago چند لحظه قبلش the bus had just gone اتوبوس رفته بود چند لحظه قبلش a short time ago had gone ساختار رو هم که میبینید ساختار past perfect هست just رو هم بین فعل کمکی had و gone قرار دادیم بین این دو قسمت قرار گرفته چرا از had gone استفاده کردیم به خاطر اینکه وقتی که اون خانم به ایستگاه اتوبوس رسید یه فعلی در گذشته انجام شد اتوبوس رفته بود چند لحظه قبل که قیدشه و در بین had و gone قرار میگیره. Number 2 they were having a party when خب اونا یه مهمانی داشتن که suddenly ناگهان the electricity went off برق رفت there was a power outage اینا هم به همین معنا هست when the light suddenly went out etc. هر کدوم از اینها رو میتونید استفاده بکنید. Number 3 he thought he lost his boarding pass but luckily اون فکر کرد که boarding passش رو گم کرده بود اما خوشبختانه luckily comment هست ادوربای comment هستن luckily he found it in his pocket خوشبختانه اون رو توی جیبش پیدا کرد. Number 4 the woman thought Andrea and Tom were friends but in fact خانم یا زنه فکر کرد که اندریا و تام رفیق بودن اما در واقع hardly در کجا قرار میگیره they hardly know or knew each other اونها خیلی کم همدیگر رو میشناختن یعنی اصلا در حد هیچ almost nothing هیچی اصلا همدیگر رو نمیشناختن they hardly know میشناسن و یا hardly knew که در گذشته هست. 5 the driver couldn't see where he was going because راننده نمیتونست ببینه کجا داشت میرفت because it was raining hard و یا it was raining so hard حالا به شکلهای دیگه میتونید استفاده کنید و بگید اما قید یادتون باشه اینجا از hard استفاده بکنید hard و نه hardly گفتیم تقریبا nothing it was raining hard میخوایم بگیم که به شدت بارون میبارید مقدار زیادی بارون میبارید hardly رو در قسمت بالا استفاده کردیم یعنی تقریبا هیچی اما میخوایم اینجا بگیم که بارون سنگین و شدیدی میباریده so it was raining hard he was working hard داشته سخت کار میکرده به این شکل استفاده میشه hard و hardly تفاوتشون رو هم گفتیم. Number 6
Joan couldn't understand the man because جوان نمیتونست اون آقا رو درک بکنه یا متوجه حرف اون آقا نمیشد به خاطر اینکه he spoke or was speaking incredibly fast or quickly. اون به شکل باور نکردنی یا عجیبی تند صحبت میکرد. از چه قیدهایی استفاده شده؟ از incredibly استفاده شده که اینجا تونسته دوباره fast و quickly رو هم باز بتونه تعریف کنه. گفتیم adverb ها میتونن قیدها و یا صفتهای دیگر رو تعریف بکنن و یا شدت ببخشن به اونها که مودیفای بکنن. خب این قسمت انجام شد. فقط یادتون باشه که fastly نداریم، از استثناءات هست. وقتی که میخوایم قید رو به کار ببریم میگیم he was speaking و یا he spoke incredibly fast or spoke fast، نمیگیم fastly، اما quickly داریم. خب بریم قسمت بعد vocabulary. Adverbs and adverbial phrases. Read another 50-word story. Who is it about? خب یه داستان 50 کلمه دیگه هم داریم. میخوام بگیم که این داستان در مورد کی هست. Exam nerves. Nerves اون حالت عصبی هست که در اثر استرس، ترس یا اضطراب به وجود میاد. Exam nerves هم که مشخصه، اضطراب امتحانه. It was nearly 4 a.m. and she could hardly keep her eyes open. تقریبا ساعت 4 صبح بود و اون به سختی میتونست چشماشو باز نگه داره. Hardly در تمرین قبل هم گفتیم به سختی، تقریبا در نزدیک به هیچ. اون اصلا نمیتونست چشماشو باز نگه داره. She had been working hard since lunchtime but the exam was near. اون از زمان نهار since lunchtime، نقطه زمانی lunchtime هست، since از زمان یا از وقت نهار داشته سخت کار میکرده. had been working past perfect continuous هست و hardی که اینجا به عنوان قید آوردیم یعنی سخت داشته کار میکرده، به شدت داشته کار میکرده. but the exam was near. اما امتحان نزدیک بود. near به معنای نزدیکه. اینجا با nearly متفاوته. nearly یعنی تقریبا. would she be able to finish on time؟ آیا اون قادر بود که سر وقت تمام بکنه؟ at 9 the next morning she was in the classroom. فردا صبح در ساعت 9 اون در کلاس بود. Okay, she said. You can start now. گفت حالا میتونی شروع کنی. خب پاسخنامه ببینیم. Who is it about? It is about a teacher who had to stay up late preparing an exam. او در مورد یک مدرسی هست، تیچری هست که who had to stay up. had to گذشته must هست، باید بیدار میموند. stay up late تا دیر وقت. preparing an exam که یک آزمون رو یا امتحان رو آماده بکنه. Part B. Look at the highlighted adverbs. What's the difference between hard and hardly, near and nearly? خب در متن صحبت کردیم، hard و hardly رو گفتیم، near و nearly رو هم گفتیم. پاسخ رو با هم چک میکنیم. A. Hard means needing a lot of effort. hard به معنای تلاش زیادی نیاز داشتن یا لازم داشتن هست. hardly یعنی almost not. It means almost not. اما near means close. close رو گفتیم نزدیک، به این شکل تلفظ میشه close. اما بسته شدن close صدای ز داره. خب near یعنی close. The exam was near. exam امتحان نزدیک بود. nearly یعنی almost. nearly یعنی تقریبا. almost. تفاوت ها رو در متن گفتیم، در اینجا هم که دیدید. میریم قسمت بعد که page 155 vocabulary bank هست. میریم اونجا adverbs و adverbial phrases رو اونجا با هم خواهیم داشت. vocabulary bank page 155 adverbs and adverbial phrases. confusing adverbs and adverbial phrases. خب یه سری از قیدها هستن که شبیه به هم هستن و confusing هستن، دچار اشکال میکنن ما رو در درک و استفاده. این قیدها رو نمونه های از اونها رو آورده که در کنار همدیگه قرار داده، مقایسه میکنیم و بعد در جمله ها حتما توضیح خواهیم داد. Match each pair of adverbs with a pair of sentences and then decide which adverb goes where and write it in the adverb column. در قسمت اول با هم قیدها رو میخونیم و بعد میریم سراغ قسمت تمرین. Right now, actually, especially, specially, especially, specially, ever, ever, even, even,
hard, hardly. In the end, at the end. Late, lately. Near, nearly. Still, yet. Still, yet. Number 1. He trains very hard at least 3 hours a day. اون خیلی سخت تمرین میکنه. He trains hard و یا very hard at least 3 hours a day. حداقل 3 ساعت در روز. Hard به معنای سخت کاری رو انجام دادن هست. He studies hard. It is incredibly foggy. طور باور نکردنی و یا عجیبی foggy هست، یعنی مه آلوده. I can hardly see anything. I can hardly یعنی به سختی چیزی رو میتونم ببینم، یعنی تقریبا چیزی نمیتونم ببینم. اینجا نمیتونیم بگید I can hard see anything. I can hardly خیلی سخت میبینم، اصلا نمیتونم ببینم. اینجا یعنی به شدت کار کردن، به شدت مطالعه کردن، به شدت به کاری پرداختن. hard و hardly معنای متفاوت اما نزدیک به هم هستن. Number 2. I hate it when people arrive late for meetings. وقتی که مردم برای جلساتشون دیر میان، من از این کار خیلی بدم میاد. I hate when people arrive late. Late به معنی دیر، غیر زمان. I haven't heard from Mike lately. He must be very busy. اخیراً از مایک خبری نشنیدم. خبری ندارم، سراغی ندارم. I haven't heard from Mike lately. اخیراً. اون باید خیلی سر شلوغ باشه. Lately با late متفاوت هست. Number 3. At the end of a movie, I always stay and watch the credits roll. در پایان یک فیلم. At the end. At the end وقتی که میگیم یعنی در پایان یک فیلم یا در پایان یک داستان، در پایان یک کتاب. When something has finished, for example, at the end of the class, at the end of a movie. حتی کلاس هم همینطور. At the end of the class. در پایان یک پروسه of a movie, I always stay and watch the credits roll. همیشه وای میستم و صبر میکنم تا ببینم که اون اسامی افرادی که نقش بازی کردن و دیگران رو ببینم. I didn't want to go, but in the end they persuaded me. نمیخواستم برم اما in the end یعنی در نهایت، خلاصه، یا eventually هم میتونیم معادلش رو بگیم. After a period of time or series of events or difficulties. بعد از ماجراهایی که طول میکشه، بعد از دوره طولانی، حالا یه اتفاقاتی میفته، در نهایت اینجا از in the end استفاده میکنیم. At the end گفتیم در پایان چیزی. At the end of a movie, at the end of a class, at the end of a book یا story به این شکل. اما خلاصه یا در نهایت اونا منو persuade کردن، یعنی من رو وادار کردن که حالا برم. مثال It took me 4 years but in the end I got my degree. برای من 4 سال طول کشید اما خلاصه مدرکمو گرفتم، یعنی در نهایت بعد از دیفیکالتی هایی که داشتم مدرکمو گرفتم. ولی اینجا اگر بخوایم at the end استفاده کنیم و میگیم که at the end of the course I got my degree. بعد از پایان دوره کورس که تمام میشه at the end of. نمیگیم in the end of the course. Number 4. I love most kinds of music but especially jazz. Especially یعنی به خصوص جاز. همه انواع موسیقی ها رو دوست دارم اما به خصوص، به ویژه جاز رو دوست دارم. اما جمله بعدی My wedding dress was specially made for me by a dressmaker. لباس عروسی من توسط یک dressmaker یعنی طراح و خیاط لباس برای من ساخته شد. Was specially made. تفاوت especially که با ای شروع میشه در جمله بالا و specially که با s شروع میشه. Especially یعنی above all. به خصوص، به ویژه. For example, I like reading books, especially novels. خصوصا رمان ها رو دوست دارم بخونم. اما especially که بدون ای هست معمولاً به این شکل استفاده میشه. یعنی برای یک هدف خاصی، برای یک فرد خاصی ساخته شده. مثلا was specially made به این شکل هم میاد. در یک ساختار پارتیسیپال قرار میگیره، یعنی بعد از specially معمولا ما ساختار پارتیسیپال داریم. was specially made, was specially designed به این شکل. یه مثال دیگه هم بزنیم برای specially. It is a specially designed dress for you. این یه لباس مخصوص طراحی شده برای شماست. Specially designed. Number 5. She looks younger than me
But actually she's 2 years older. اون جوانتر از من به نظر میرسه، اما actually she's 2 years older. اما در واقع در حقیقت اون 2 سال از من older هست، یعنی مسن‌تر هست. Actually. ها مثال بعد. Right now they're renting a house but they're hoping to buy one soon. Right now و actually رو معمولا فارسی زبان ها اشتباه نمیگیرن، اما در بعضی زبان ها اینها معناشون به هم نزدیک هست و یعنی معنای زبانی خودشون به این 2 تا کلمه نزدیک هست و ممکنه که دچار اشتباه بشن، مثل hard و hardly ما که یه خورده برامون سخت هست. خب right now در حال حاضر اونا دارن renting a house، خونه رو رنت میکنن، اما they're hoping to buy one soon. امیدوار هستن که یکی بتونن بخرن، به زودی بتونن خونه رو بخرن. Number 6, I'm nearly finished with my book. I'm on the last chapter. من تقریبا کتابمو دارم تمام میکنم. I'm nearly تقریبا. I'm on the last chapter. من در فصل آخر کتاب هستم. و مثال بعدیش میگه Excuse me, is there a bank near here? قید مکان رو داره میگه. ببخشید یه بانک تو این نزدیکی هست. Is there a bank near here? near اینجا مکان رو داره نشون میده، اما nearly داره میگه تقریبا، مقدار تقریبی رو داره نشون میده. Number 7, have you found a job yet? آیا هنوز شغلی پیدا کردی یا تا به حال شغلی رو پیدا کردی تا حالا؟ Have you found a job yet? و مثال بعدی He's 35 but he still lives with his parents. اون 35 سالشه اما هنوز با والدینش زندگی میکنه. اما نکته‌ای که برای yet و still وجود داره. Yet goes at the end of a phrase and still in the mid position. وقتی که yet رو میخواید استفاده بکنید yet در انتها قرار میگیره. I haven't found a job yet. حالا اگر جمله سوالی هم نباشه، هنوز شغلی پیدا نکردم، اما still رو در قسمت وسط میاریم. مثلا I still haven't finished my work. هنوز کارم رو تمام نکردم. still رو برای تأکید بیشتر میاریم، قرار میدیم. خب still و yet رو کار کردیم. میریم number 8. Have you ever been to the US? Have you ever رو در ساختار present perfect ها کار کردیم. Have you ever یعنی تا به حال. Till now تا به حال به ایالات متحده رفتی و از اونجا دیدن کردی. Have you ever. و I've been all over the US. I've even been to Alaska. من همه جای ایالات متحده رو رفتم، حتی به آلاسکا هم رفتم. I've even اینجا به معنای حتی. پس ever تا به حال، even حتی. خب فایل صوتی هم هست، میتونید listen and check داشته باشید. 2.15 Confusing adverbs and adverbial phrases. 1. He trains very hard, at least 3 hours a day. It's incredibly foggy. I can hardly see anything. 2. I hate it when people arrive late for meetings. I haven't heard from Mike lately. He must be very busy. 3. At the end of a movie, I always stay and watch the credits roll. I didn't want to go, but in the end, they persuaded me. 4. I love most kinds of music, but especially jazz. My wedding dress was specially made for me by a dressmaker. 5. She looks younger than me, but actually she's 2 years older. Right now they're renting a house, but they're hoping to buy one soon. 6. I'm nearly finished with my book. I'm on the last chapter. Excuse me, is there a bank near here? 7. Have you found a job yet? He's 35, but he still lives with his parents. 8. Have you ever been to the U.S.? I've been all over the U.S. I've even been to Alaska. Part 2. Comment adverbs.
Read the sentences, then match the bold adverbs with definitions 1 to 8. خب در قسمت پایین چند جمله داریم. ادورب هایی که به صورت بولد اومدن رو باید با definition هایی که در 1 to 8 اومدن بیایم اینها رو مچ بکنیم. میخونیم تک تک جمله ها رو و توضیح هم نیاز داشته باشه حتما خواهیم داد. I thought the job was going to be difficult, but in fact it's very easy. فکر میکردم شغل سختی باشه. But in fact, it's really easy. اما در حقیقت in fact شغل خیلی راحتی هست. In fact رو معادلش رو ideally میتونیم بیاریم. پاسخمون number 2 میشه که در متن کتاب میتونید ملاحظه بفرمایید. In fact, the truth is actually used to emphasize something, especially the opposite of what was previously said. In fact رو زمانی استفاده میکنیم که بخوایم بگیم حقیقت اینه که و یا actually در واقع زمانی که بخوایم چیزی رو تاکید کنیم، خصوصا وقتی که چیزی مخالف اون در جمله اول یا در قبل از این موضوع گفته شده باشه. مثلا در همینجا میبینید که فکر میکرده شغل سخت باشه اما در واقع شغل آسونی بوده. In fact, در حقیقت. It took us over 5 hours to get there, but eventually we were able to relax. 5 ساعت زمان برد که ما به اونجا برسیم، اما eventually گفتیم در نهایت هست، معادلش in the end میشه. We were able to relax. ما تونستیم که استراحت هم بکنیم. Eventually رو معادل number 8 هست. 8 یعنی in the end و توضیح میده after a series of events or difficulties. در قسمت بالا گفتیم eventually و یا in the end. Ideally we would go to Australia if we could afford it. Ideally یعنی به طور آرمانی، ایدئال، به طور کمال، مطلوب، اون چیزی که شما دوست دارید. اگه میتونستیم از عهدهش بر بیاییم if we could afford it یعنی از عهده چیزی برآمدن. اگر میتونستیم از عهدهش بر بیاییم یعنی پولش داشتیم میتونستیم. Ideally به صورت مطلوب و آرمانی میرفتیم استرالیا. Ideally رو میتونیم بگیم in a perfect world که number 1 میشه. در قسمت 1 قرار میگیره. In a perfect world به صورت آرمانی یا ایدئال. جمله بعدیمون basically it's pretty a simple idea. Basically یعنی اساساً. Basically از basic میاد. In the most important ways number 3 هست. In the most important ways اساساً این فقط یه ایده کوچیکه. یک ایده ساده و کوچیک هست. I thought they'd broken up but apparently they're back together again. فکر کردم که اونا از هم جدا شدن یا قهر کردن اما apparently به معنای ظاهراً هست. They're back together again. دوباره پیش هم دیگه برگشتن یعنی دارن با هم زندگی میکنن. Apparently number 6 هست according to what you have heard or read. طبق چیزی که شما شنیدید و خوندید به عنوان مثال. Apparently. So you can see it was a really awful weekend. Anyway, let's forget about it and talk about something else. خب همونطور که میبینی واقعا هفته خیلی بدی بوده. Anyway یعنی به هر حال، به هر صورت، در هر صورت، هر کدوم از اینا که میتونید در فارسی به کار بریم که number 7 میشه. In any case used to change or finish a conversation. میخواید مکالمه ای رو عوض کنید و یا اینکه موضوعی رو عوض کنید از anyway استفاده میکنید. داره میگه که هفته خیلی بدی بوده اما به هر حال حالا هر چی که بود let's forget about it and talk about something else. بیا در مورد چیز دیگه ای صحبت بکنیم. She's only 14 so obviously she can't stay at home on her own. اون فقط 14 سالشه. اون دختر فقط 14 سالشه. So obviously یعنی روشنه که مشخصاً اون نمیتونه به تنهایی در خونه بمونه. Obviously number 4 هست. Clearly used to give information you expect other people to know or agree with. Obviously مشخص، بارز، آشکار هست، مبرهن برای همه براشون شفاف هست، روشن، clearly هست. و مثال آخر هم she's been sick for weeks. اون هفته هاست که مریضه. But gradually she's beginning to feel better. Gradually اینم از ادورب کامنت هست. نظرشو داره میگه که اما به تدریج اون داره بهتر میشه. احساس بهتری داره پیدا میکنه. But gradually she's beginning to feel better که
Number 5 هست little by little. Gradually, little by little. اندک اندک داره حالش بهتر میشه. خب قسمت listen and check هم داره، میتونید گوش بفرمایید این فایل صوتی رو. 2.16 Comment adverbs 1. Ideally. 2. In fact. 3. Basically. 4. Obviously. 5. Gradually. 6. Apparently. 7. Anyway. 8. Eventually. خب کامنت ادوربز رو با هم خوندیم. کامنت ادوربز هم که گفتیم در قسمت گرامر قیدهایی هستن که قیدهای نظر هستن، ایده هستن، اپینین سپیکر هست، گوینده هست. معمولا هم که گفتیم در ابتدای جمله و یا عبارت قرار میگیرن. خب برمیگردیم به درس اصلی page 29. Part 3 Pronunciation, Word Stress and Intonation 217 Underline the stress syllables and these adverbs. Listen and check. خب فایل صوتی رو با هم چک میکنیم و پاسخ رو هم با هم خواهیم داشت. 2.17 Actually. Almost. Apparently. Basically. Definitely. Even. Eventually. Fortunately. Gradually. Ideally. Incredibly. Luckily. Obviously. Unfortunately. خب پاسخ رو هم میذاریم برای دوستان. میتونید این قسمت رو پاز بفرمایید و چک کنید. قسمت‌هایی که آندرلاین شده استرس بیشتری میگیره. Actually, almost, apparently قسمت پ و basically, definitely, even قسمت اول، eventually قسمت دوم، fortunately قسمت اول، قسمت اول، gradually, ideally قسمت دوم، incredibly قسمت دوم، luckily قسمت اول و obviously قسمت اول و unfortunately روی قسمت 4 قرار میگیره. unfortunately. B. 2.18 Listen and repeat the sentences copying the stress and intonation of the adverbs. خب به فایل‌های صوتی گوش میکنیم و با متن هم چک بفرمایید. 2.18 1. There was a lot of traffic, and unfortunately we arrived extremely late. 2. We definitely want to go abroad this summer, ideally somewhere hot. 3. It's incredibly easy. Even a child could do it. 4. Mark gradually began to realize that Lily didn't love him anymore. 5. I thought Roberto was Portuguese, but actually he's Brazilian. 6. Apparently Jack has been offered a promotion at work, but it will mean moving to New York. 7. I absolutely love Italian food, especially pasta. خب فایل صوتی رو مجددا گوش بفرمایید و حتما استرس ها و انتونیشن قیدها رو کپی کنید و تکرار کنید با صدای بلند بگید. اما میریم قسمت 4 writing. You're going to write a 50-word story. It must be 50 words exactly, not including the title, and you must include at least 2 adverbs. Contracted forms, for example, I'd count as one word. First, in pairs, choose 2 of the titles below. خب میتونید این کار رو به تنهایی انجام بدید و اگر با دوستتون هستید 2 نفر هستید 2 تا موضوع رو باید انتخاب بکنید. یه داستان 50 کلمه‌ای رو باید هر کدوم از شما بنویسید. باید 50 کلمه باشه، دقیقاً خود عنوان شاملش نمیشه و اینکه حداقل هم 2 تا
ادورب هم داخلش بیارید. اونهایی که کلماتی که فرمشون کانترکت شده یعنی مخفف شده مثل I'd و یا doesn't و غیره اینا به عنوان یک کلمه شناخته میشن. خب دو تا داستان رو میتونید، دو تا موضوع رو میتونید انتخاب بکنید یا اینکه اگر در حد توانتون هست و میتونید همه این موضوعات رو براشون داستان‌های 50 کلمه‌ای تعریف کنیم. کاری که باید انجام بدیم، حالا بحث 50 کلمه نیست، مهم این هست که در حدود 50 کلمه شما بتونید یه داستانی رو بنویسید، قیدها رو بیایید در داخل این داستان قرار بدید. نحوه استفاده از قید برای ما اینجا مهم هست. در پارت بی میگه brainstorm ideas for the two plots and each write a first draft without worrying about the number of words. خب brainstorm بکنید ایده هاتون رو. brainstorm یعنی که فکراتون رو هم بریزید و برای دو تا پلات، حالا دو تا پلات یا اون نمایشنامه‌ای که می‌خواید داشته باشید و یه فرست درافت می‌نویسید که همون چک نویسش هست بدون که نگران کلماتی که استفاده می‌کنید یعنی تعداد کلماتی که استفاده می‌کنید باشید. این کار رو حتما انجام بدید. و سی هم که میگه exchange your drafts. حالا درافتاتون رو، اون چک نویسایی که انجام دادید یا پیش‌نویساتون رو بیاید با هم دیگه مبادله بکنید و then edit the stories making sure they are exactly 50 words. اون وقت بیاید داستان دوستتون رو یا اگر داستان خودتون هست بیاید ادیتش بکنید و بیاید به 50 کلمه اون رو تبدیل بکنید. در قسمت دی هم read two other pairs stories which do you like best. خب داستان دوستتون رو بخونید یا داستان چند نفر رو اگر داشتید بیاید چک بکنید. این که چک کردن داستان هست، اما موضوع مهممون رعایت کردن نحوه استفاده از قیدها هست. اولا که قید رو باید درست بنویسید، مثل قیدهایی مثل فصلی و به این شکل نداشته باشید. قیدها باید درست نوشته بشه، در مکان درست قرار بگیره. قید کامنت، قیدهای زمان و قیدهای فرکانسی اینها جای مناسب خودشون قرار بگیرن. اما به دنبال قسمت دی میریم به page 114 writing a short story. write a 120 to 180 word short story. Page 114 writing a short story. read the story. What was the small mistake? What happened in the end? خب یه داستان کوتاهی در قسمت پایین داریم. بعد از خوندن داستان و پر کردن قسمت‌های خالی که نکتهش رو هم میگیم در قسمت B، بعد small mistake این آقا رو پیدا بکنید. What happened in the end؟ چه اتفاقی افتاد در نهایت یا سرانجام، در پایان چه اتفاقی افتاد. What happened in the end. تفاوت in the end و at the end رو حتما میدونید. At the end رو برای at the end of a story, at the end of the book, at the end of a movie به این شکل به کار میبریم و in the end رو به صورت کلی به کار میبریم. پس تفاوت at the end و in the end رو هم که اشاره کردیم. میریم قسمت پایین پارت B رو بخونید. Using adverbs and adjectives helps to make a story come alive and makes it more enjoyable to read. Complete the story with an adjective or adverb from the list. خب میدونید که هرچی از صفتهای بیشتر و قیدهای بیشتری در داستانتون استفاده بکنید داستانتون رو سرزنده‌تر و شادابتر میکنید و خیلی خوندنش هم شیرین‌تر خواهد شد. البته باید مناسب باشه و باید وقتی که یه صفتی رو استفاده کردید صفت بعدی رو حالا دیگه همین صفت استفاده نشه یا یک قید رو پشت هم چند بار تکرار نکنید. قیدهای دیگه رو به کار ببرید و داستانتون رو لذت بخش‌تر بکنید. و از قسمت پایین هم استفاده میکنیم. کلماتش aggressive, an hour later, family run, fund, frequently, immediately, new, quick, very و مطمئنم که میدونید که اینها adjective یا adverb هستن و اینکه معنیشون رو هم میدونید. بریم متن رو با هم بخونیم و جای خالی رو پر کنیم. It was only a small mistake but it changed my life forever. این یه اشتباه کوچولو بود یا فقط یه اشتباه کوچیک بود اما زندگی منو برای همیشه تغییر داد. I had been working at J.B. Simpson's for 10 years. من در شرکت جی بی سیمپسون به مدت 10 سال داشتم کار میکردم. I had been working. Past perfect continuous هست. Past perfect continuous در گذشته داشته کاری رو انجام میداده. It was a small family run company that exported outdoor furniture. یک شرکت کوچیکی بود که family run بود. A family run company اینجا صفتش هست یعنی که خانوادگی اون رو اداره میکردن. That exported outdoor furniture که مبلمان بیرون از منزل رو اکسپورت میکرد، صادر میکرد. import در برابرش هست وارد کردن هست. export نونش هست، export verbش میشه exported. I was very happy with my job. من از شغلم خیلی راضی بودم. I got along well with the owner, Arthur Simpson, but not with his wife, Linda.
To get along well with somebody. اول بگیم to get along with somebody یعنی که با کسی ارتباط داشتن، رابطه داشتن. To get along well with somebody یعنی ارتباط خوبی با کسی داشتن. With the owner که مالک هست Arthur Simpson but not with his wife Linda. اما با زنش ارتباط خوبی نداشتم که اسمش لیندا بود. She was a loud, aggressive woman who frequently used to turn up at the office and start criticizing us for no reason. Everyone disliked her. She was a loud, aggressive woman. داره این وومن توصیف میکنه با صفتهای loud یعنی پر سر و صدا بود. Aggressive بود، پرخاشگر بود. Who frequently used to turn up. Who used to turn up که می اومد. حالا frequently رو معمولا حالت رسمی به کار میبرن اما در everyday English ما از often و یا a lot استفاده میکنیم. Who frequently used to turn up. frequently یک کلمه رسمی تر هست نسبت به often و یا a lot اما کلا به معنای اغلب هست. used to turn up خب عادتی در گذشته بوده. می اومد at the office and start می اومد و شروع میکرد به criticizing us ما رو انتقاد میکرد زیر انتقاد میبرد for no reason به هیچ دلیلی با هیچ بهانه شروع میکرد از همون انتقاد میکرد. everyone disliked her همه ازش متنفر بودن یا دوستش نداشتن. بریم قسمت بعد. One afternoon, Mrs. Simpson came in while I was finishing writing a report. یه روز عصر یا بعد از ظهر خانم سیمپسون came in یعنی وارد شرکت شد while I was finishing writing a report در حالی که من داشتم نگارش یا نوشتن یک گزارش رو تمام می‌کردم. while رو ببینید با یک فعل طولانی تری به کار برده شده. I was finishing یک کاری استمرار داره داشته تمام می‌کرده و Mrs. Simpson came که وارد شدن هست با یه فعل past simple آورده اینو قطع کرده فعل بلند مدت finishing report رو. She looked at me and said, if I were you, I wouldn't wear that collar. It doesn't suit you at all. اون نگاهی به من کرد و گفت اگه من جای تو بودم شرط نوع دوم I wouldn't wear that collar من اون رنگ رو نمی پوشیدم یا اون لباس اون رنگی رو نمی پوشیدم. اصلا بهت نمیاد. It doesn't suit you. اومدن بهت نمیاد at all اصلا بهت نمیاد. I was wearing a new pink shirt that I was very fond of and her comment really annoyed me. I was wearing a new pink shirt پشت هم چند صفت رو میاره تا شرتش رو توصیف کنه. پیراهن جدید صورتی پوشیده بودم که I was very fond of خیلی علاقه‌مند بودم بهش و کامنت اون نظر اون واقعا منو ناراحت کرد. I typed a quick email to Alan Simmons in sales. من یه ایمیل سریعی رو a quick email به Alan Simmons تو قسمت فروش نوشتم. Watch out. مراقب باش. The old witch is here. عجوزه پیر اینجاست یا جادوگر زن پیر اینجاست. And pressed send. و دکمه send رو فشار دادم. A couple of minutes later, I was surprised to receive an email from Mr. Simpson asking me to come to his office immediately. یه چند دقیقه بعد من متعجب شدم که یه نامه‌ای دریافت کردم یک ایمیلی دریافت کردم از آقای سیمپسون که از من میخواست asking me to come to his office immediately که بلافاصله به دفترش برم. Immediately قید هست. When I opened the door, I saw his wife glaring at the computer screen. وقتی که در رو باز کردم دیدم که خانومش I saw his wife glaring داشته به صفحه مانیتور کامپیوتر خیره شده بود و نگاه میکرده. I realized to my horror what I had done. با شدت ترس و وحشت متوجه شدم یا فهمیدم که چه کار کرده بودم. I realized فهمیدم what I had done. فعل انجام دادن اون اشتباهش در گذشته بوده پس اینجا از had done استفاده کرده. متوجه شدم چی کار کرده بودم. I had clicked on Simpson instead of Simmons. من اشتباهم به جای اینکه روی Simmons کلیک بکنم روی سیمپسون کلیک کرده بودم. An hour later, I was packing my things. I had been fired. خب یه ساعت بعد هم من داشتم وسایلم رو پک میکردم. پک یعنی بستن و جمع کردن. unpack هم که اپوزیتش هست. I had been fired. من اخراج شده بودم. خب این قسمت رو که با هم کار کردیم اشتباهش هم که مشخص شد. What happened in the end he was fired. میریم قسمت C. You may want to write some dialogue as part of your story. Rewrite the following with the correct punctuation. Use the dialogue in the story to help you.
خب در این قسمت میخوایم نوشتن دیالوگ ها رو یا نقل قول هایی رو که می‌نویسیم رو یاد بگیریم، بگیم که چطور این کار رو انجام بدیم. یک دیالوگی رو با پانکچویشن یا علامت گذاری های اشتباه جا آورده، مشخص هست اشتباهاتش، نگاهی بهش بندازید و بعد بتونیم در موردش توضیح بدیم چه کار باید بکنید اینها رو اصلاح کنید. خب پاسخش رو میاریم. I گفتیم باید کپیتال باشه، هر کجایی که قرار میگیره این ضمیر I باید کپیتال لتر نوشته بشه، بزرگ نوشته بشه. و I want to talk to you about an email you sent. Mr. Simpson said coldly. خب آقای سیمپسون به سردی گفت و این گفتش رو در قسمت بالا آورده، ما باید داخل علامت های نقل قول قرار بدیم. I رو باید بزرگ بنویسیم و قبلش هم باید علامت نقل قول رو بذاریم. جمله که تمام میشه در اینجا علامت نقل قول رو باید بذاریم. I want to talk to you about an email you sent. یک کاما میذاریم و جمله رو کامل کردیم. Mr. Simpson said coldly. در انتها جمله تموم شده، باید یه پوینت یا فول استاپ بذاریم. خب بریم قسمت بعد، پارت دی. Look at the highlighted time expressions in useful language and complete them. Useful language, time expressions. That moment the door opened. خب در اون لحظه میخوایم بگیم در باز شد. At that moment. این قسمت ها رو کامل بکنید. At that moment the door opened. As soon as I saw him, I knew something was wrong. به محض اینکه اونو دیدم متوجه شدم یه چیزی اشتباه شده یا یک چیزی اشتباه هست. 10 minutes later I went back to sleep. 10 دقیقه بعد من به خواب رفتم. One morning in September I got to work early. یه روز صبح در ماه سپتامبر من زود به سر کار رسیدم. We got to the station just in time to catch the train. ما انقدر به موقع رسیدیم به ایستگاه قطار که قطار رو بگیریم. Just in time to catch the train. و پاسخ رو هم میذاریم قسمت بالا. At that moment, as soon as, 10 minutes later, one morning in September, و just in time. In part E, you are going to write a story beginning with one of the sentences below. With a partner, choose which story to write and discuss what the plot could be. خب اگر چند نفر هستید میتونید این کار رو با هم انجام بدید. اگر تنها هستید و فرصت دارید همه موضوعات رو میتونید داستان بسازید براشون. به عنوان مثال It was 11 o'clock at night when the phone rang. این رو بیایید ادامه بدید. I was, for example, in my bed. I was in the living room watching television. I was reading a magazine و ادامه بدید. و یا مثال بعدی Alex had been working hard all day and was looking forward to going home. We had been driving for 4 hours when we saw the sign for a small hotel and decided to stop. خب اینا موضوعات خیلی خوبی میشه بتونید ادامه بدید. اما به چه شکل انجام بدید؟ Part F. Plan the content. Write what happened simply in about 50 words. در این داستان کوتاه 50 کلمه میتونید این داستان رو بسازید. 50 کلمه ای داستانای خوبی میشه. به سادگی بگید که تو 50 کلمه چه اتفاقی افتاد. Think about how you could improve your story by adding more details, for example with adjectives and adverbs. خب صفت ها رو بیارید بگید. It was a cold night به عنوان مثال. It was a dark night. I was very tired. و از این قبیل. Think about what tenses you need for each part of the story. For example, how to set the scene. What significant events happen before the story starts. چه وقایعی قبل از اینکه موضوع اتفاق بیفته رخ داده بود. مثلا باید از past perfect بتونید استفاده بکنید. زمانی که دارید از فعلی مثل realize استفاده میکنید. I realized what I had done. Then I realized what I had told him. اونجا متوجه شدم که چی بهش گفته بودم. باید بتونید به این شکل بگید. اگر چیزی استمراره continuous ببریدش. اگر چیزی continuous بوده در گذشته زمانی که داشتید صحبت میکردید یا خاطره تعریف میکردید هست، باید past perfect continuous استفاده کنید. I had been working hard به این شکل. و اما میریم قسمت G. Write 120 to 180 words organized in 2 or 3 paragraphs. Use a variety of narrative tenses and adverbs and adjectives to make your story more vivid. Use time expressions to make the sequence of events clear. خب بعد از اینکه داستان 50 کلمه تون نوشتید، حالا بیایید این داستان رو تبدیلش بکنید به 120 تا 180 کلمه. یعنی بیایید داستانتون رو باز کنید و چند پاراگرافش بکنید، بیشتر از 2 یا 3 پاراگراف بشه و از تنس های مختلف استفاده بکنید. زمان های مختلف مثل زمان حال استمراری اول توصیف کنید که داشتید چه کار میکردید، کجا نشسته بودید، کجا ایستاده بودید، در چه حالی بودید، چه اتفاقی افتاد. بعد بیایید صحبت بکنید که قبلا چه اتفاقی افتاده بود. این افعال رو باید از گذشته استمراری، اگر
فعلی رو یا ناگهان استمراری شما رو قطع میکنه. از past simple استفاده بکنید اگر گذشته بعید بوده past perfect، اگر در گذشته بعید کاری در حال استمرار بوده مثل I had been working hard، این رو بیایید گذشته کامل استمراری بیایید استفاده بکنید و تا بتونید داستانتون رو پویاتر و سرزنده‌تر و enjoyable تر بکنید. خب قسمت هایش هم که مثل همیشه check your short story for mistakes هست. grammar, punctuation, spelling حتما یادتون باشه grammar رو چک بکنید. ساختارهای فعلیتون آیا درست هست؟ punctuationتون کاما، گیومه و علامت پوینتتون در انتها، علامت تعجب و علامت سوالتون، اینا همه باید رعایت بشه و اسپلینگتون حتما رعایت باشه. اگر دوستانی که میخوان آیلتس امتحان بدن حتما این نکات رو از همینجا تمرین بکنن که هر اشتباهی ممکنه که براشون جبران ناپذیر بشه. خب با پایان قسمت رایتینگ درس 3B پارت 1ش به پایان میرسه. خسته نباشید. به نام خدا در یونت 3B پارت 2 هستیم. کتاب امریکن انگلیش فایل سطح 4 و در این قسمت در این بخش باید شما بتونید در مورد عادت کتابخونیتون یا اینکه چرا به صورت تفریحی و برای لذت بردن کتاب نمیخونید صحبت بکنید. سپس یک داستان کوتاه آمریکایی رو از او هنری میخونیم و به فایل صوتیش هم در انتها گوش میکنیم. البته هر کدوم از این ریدینگ ها فایل صوتی داره و در انتها هم یک فایل صوتی داریم که انتهای ماجرا هست. خب با هم میریم سراغ پارت 5 speaking. Ask and answer the questions in the reading habits questionnaire with a partner. خب یک questionnaire در پایین هست، باید بریم questionnaire رو بخونیم. با دوستتون میتونید انجام بدید و یا به تنهایی، اما در اونجا توضیحات بیشتری رو خواهیم داد. Part B How similar are your reading habits. خب باید ببینید که habit های ریدینگتون چقدر شبیه به هم هست. میریم قسمت پایین رو ببینیم. Reading habits عادات کتاب خوندن یا خوندن. The press, books و آنلاین سه حالتی هست که یا سه تقسیم بندی هست که کتاب ها یا چیزهایی که قابل خوندن هستن رو آورده قرار داده. The press میدونید که روزنامه ها و مجلات خبری میشن، اینها زیر مجموعه میدیا میشن. کلا میدیا یا the media روزنامه، مجله، رادیو، تلویزیون و اینترنت و غیره هست که همینا خبر تولید میکنن. و اما زیر مجموعه The Press National Newspapers هست. خب مشخصه newspapers روزنامه های ملی یا سراسری هستن که در کشور تولید میشن. Local papers همون local newspapers هستن که روزنامه های محلی هستن. Sports papers روزنامه های ورزشی. Free papers همون روزنامه های هفتگی شهری هستن که شامل تبلیغات و اخبار محلی که به در خونه ها میارن هست. کامیکس هم که کتابایی هستن که به شکل کمدی یا به شکل کاریکاتوری داستان‌های کوچیکی رو دارن. کامیک استریپس دارن داخل خودشون، یعنی یه سری عکسایی که در یک کادر قرار میگیرن و یک قسمت از داستان رو تشکیل میدن. و اکادمیک جورنالز که برای دوستانی که کار اکادمیک میکنن میدونن اکادمیک جورنالز مجله‌های علمی هست، ساینتیفیک هست که معمولا دانشگاه‌ها اونها رو تولید میکنن. خب قسمت پایین بوکس رو آورده. مشخصه که کتاب‌ها هستن. چه نوع کتاب‌های؟ ناولز داریم، ناول رمان هست. کلاسیکس داریم، کلاسیک اون کتاب‌هایی که باستانی و معمولا ادبیاتی و غیره هستن رو میگیم کلاسیکس. تکست بوکس کتاب‌هایی هستن که در خصوصا در مدرسه یا دانشگاه استفاده میشن. معادلش کورس بوک هم داریم. For example a physics text book و یا physics course book کتاب فیزیک حالا مدرسه یا دانشگاه میتونه باشه. دسته بعدی کتاب‌ها هم که نان فیکشن هست، کتاب‌هایی که تخیلی نیستن. فیکشن ها کتاب‌های تخیلی هستن، مثل سلف هلپ بوکس که کتابایی که مثل همین کتابی که الان دارید استفاده میکنید میتونه سلف هلپ بوک باشه براتون. کتاب‌های خودآموز میتونیم بگیم در فارسی هست. شورت استوریز داستان‌های کوتاه هستن که حالا گریدد میشن، مثل شورت استوریایی که آکسفورد و یا مؤسسات دیگه مثل لانگمن و غیره دانشگاه‌ها اینا رو دارن تولید میکنن. داستان‌های کوتاه هستن، در قطعات کوچیک‌تر هستن. مانیولز هم که میبینیم کلمش رو در دیکشنری ببینیم. Manual noun هست. Countable a book that gives instructions about how to do something, especially how to use a machine. کتاب یک کتابچه هستش که دستورالعمل استفاده وسیله‌ای رو می‌داره. به عنوان مثال میتونیم بگیم یا خصوصا در مورد استفاده ابزار و یا ماشین‌های کوچیک، دستگاه‌های کوچیک یا حتی دستگاه‌های کارخانه‌ای بزرگ، اینا هر کدومشون مانیوالی دارن. یوزر مانیوال هم میتونیم بگیم. وسایلی هستن که یوزر مانیوال در قسمت پایینم اومده، کتابچه راهنما هستن. و یک اصطلاحی رو آورده on manual if a machine is on manual it can only be operated by hand and not automatically. on manual هم یعنی که به صورت دستی باشه. حالا جدا از این بحث خودمون هست. اگر سیستمی on manual باشه یعنی به صورت دستی کار میکنه. automatically کار
نمیکنه، به صورت خودکار کار نمیکنه. خب برمیگردیم میریم به درس اصلیمون. خب پس مانیولز هم که شدن کتاب‌های راهنما. اما قسمت بعد آنلاین وب پیجز، بلاگز، چت فورمز. خب اینا صفحات وب هستن، میشناسید. بلاگز رو میدونید وبلاگ ها هستن و چت فورمز اون تالار گفتگو هست که میدونید چه کاری انجام میشه اونجا. academic or work related websites وبسایت هایی هستن که آکادمیک هستن، دانشگاهی هستن و یا در ارتباط با کار هستن، ها کاری که شما میتونید داشته باشید. و نیوز وبسایتس هم که مشخصه، وبسایت های خبری هستن. سانگ لیریکس هم که لیریکس هایی هستن که مربوط به ترانه هستن، یعنی متون ترانه ها رو شما میتونید از اونجا بگیرید، در سایت ها استفاده کنید. خب میریم قسمت پایین به سوالات که مربوط به question هست پاسخ بدیم. General reading. Which of the above do you read? How often? خب کدومی که از بالایی هایی که در لیست اومده رو میخونید؟ How often means how often do you read them? For example, I read novels. How often do you read novels? For example, I read novels every night. Do you ever read any of them in English? آیا هیچ وقت do you ever هیچ وقت هیچ کدوم از اونها رو به انگلیسی میخونید؟ Yes, of course. I read some of them in English. For example, I read the news on my mobile phone in English. Do you read anything specifically to improve your English? آیا چیزی رو به صورت خاص specifically استرسش هم دقت داشته باشید specifically to improve your English برای بهبود یا بهتر کردن انگلیسیتون بعضی از اونها رو میخونید؟ هیچ کدوم از اونها رو؟ Yes, I specifically read, for example, short stories to improve my English. Do you prefer reading on paper or on screen? خب این رو هم باید بتونید پاسخ بدید. سوال خیلی خوبی هست. آیا ترجیح میدید روی کاغذ بخونید و یا روی مانیتور یا روی صفحه موبایلتون بخونید؟ Do you prefer reading on paper or on screen? I prefer reading on paper. Do you read more or less than you used to or about the same? آیا حالا کمتر از یا بیشتر از اون چیزی که قبلا عادت داشتید میخونید یا اینکه همون شکل به همون اندازه میخونید؟ Do you read more or less? More or less همون کم و بیش ما هست، متا برعکس more or less گفته میشه than you used to means you used to read. خب این سوالات هم میتونید پاسخ بدید. Yes, for example, I read the same or I read about the same or I read more than I used to. خب میریم قسمت بعد. Do you read books for pleasure? آیا کتاب رو برای pleasure میخونید، برای لذت بردن میخونید، به عنوان تفریح میخونید؟ Yes. If your answer is yes, you have to answer these questions. What was the last book you read? آخرین کتابی که خوندید چه بود؟ For example, it was a اسم کتابتون رو میگید. By the writer. حالا اسم رایتر یا authorش رو میگید. Why did you choose to read it? چرا اینو برای خوندن انتخاب کردید؟ Why did you choose to read it? Because, for example, I think it was a good help, or I think I was interested in the topic, or I was interested in the story. هر چیزی که میتونید بگید. What are you reading right now? I am reading a short story by, for example, O. Henry, or, for example, George Orwell. Do you have a favorite author or authors? Yes, I have a favorite author. For example, اسمش رو میگید. Or authors که نویسنده ها هستن. What's the best book you've read recently? The best book you've read. You've read حالت present perfect. Recently اخیراً خوندی. The best book خب اسمش رو میگید که the best book you've read recently چی هست. If your answer to the above question, which was do you read books for pleasure, was no, you have to answer these questions too. Would you read more if you had more time? اگر وقت بیشتری داشتید بیشتر میخوندید؟ شرطی هست. Would you read more? و یا if you had more time, would you read more? Yes, I would. No, I wouldn't, for example, because I don't have the time. Did you used to read more when you were younger? وقتی جوانتر بودید، کوچیکتر بودید، بیشتر میخوندید. When did you stop? کی متوقفش کردید؟ I stopped when I wanted, for example, to start my university, or when I had to go to the factory or the company for my job. Did you have a favorite children's book? خب کتاب محبوب کودکانه‌ای دارید در مورد زمان کودکی خودتون؟ What do you do to pass the time? چه کاری انجام میدید که زمان رو بگذرونید وقتی که در سفر هستید؟ When you are traveling. You can say, for example, I do nothing, or I read some books, or I listen to music, or هر چیزی که پاسخ خودتون میخواد باشه. بریم قسمت بعدی.
این رو هر دو گروه که حالا yes یا no بوده پاسخاتون باید پاسخ بدید. سعی کنید که به هر دو حالت بالا پاسخ بدید. سوالات رو همیشه جوابی براشون داشته باشید. در قسمت پایین هم این سوالات رو با هم کار میکنیم. Do you ever listen to a song and read the lyrics at the same time? You can say yes, for example. Yes, I listen to my favorite songs and at the same time I read the lyrics which I downloaded from on the internet. Next question, watch movies or TV in English with English subtitle. The answer can be, for example, yes, I watch a lot of movies in English or with English subtitles because I believe that this will improve my English and so on. Next question, do you ever read books and listen to them on audio at the same time? For example, graded read. Yes, I used to do this when I was at high school. I listened to the audio and read the books at the same time, but nowadays I don't have enough time to read the books. I just listen to them on audio or, for example, on my MP3 player to save the time. و graded readers رو هم که میدونید اسم بزرگ نوشته به خاطر اینکه یک اسم خاص هست. graded readers کتابایی هستن که طبقه بندی شدن، لول بندی شدن برای افراد مختلف و سطح زبانی مختلف. خب میریم ادامه درس. Part 6, reading and listening. 2.19, read and listen to part 1 of a short story. Answer the questions with a partner. خب در این قسمت که reading و listening داریم داستانی از او هنری داریم. این داستان رو در 3 قسمت تقسیم کرده. در قسمت اول که متن پایین هست فایل صوتیش 219 هست. فایل صوتی رو گوش کنید خودتون و بعد بیایید متن رو با هم کارش انجام بدیم. در ضمن قبل از اینکه اصلا به فایل صوتیتون هم گوش بکنید سوالات رو بخونید. 5 سوالی که در پایین هست حتما با کلمات جدیدش آشنا بشید و ببینید که چه چیزی میخواد. هر سوالی که وقتی که دارید به فایل صوتی گوش میکنید یا متن رو میخونید بتونید پاسخهایی به این سوالات رو هم سریعتر پیدا بکنید و بتونید اون قسمت ها رو هایلایتش بکنید. خب شما میتونید فایل صوتی رو گوش بکنید و بعد با هم خوندن این متن رو شروع خواهیم کرد. 2.19 The Gift of the Magi by O. Henry Part 1. خب عنوان داستانمون The Gift of the Magi هست. ماجای این کلا داستانش برمیگرده به زمانی که عیسی مسیح به دنیا آمد. 3 مرد که حالا میگن 3 مرد فرزانه‌ای بودن که از شرق سفر میکنن و میرن پیش حضرت عیسی مسیح و هدیه‌ای رو یا هدیه‌هایی رو به مسیح تقدیم میکنن، مسیح خردسال. خب اسم این عنوان از اونجا احتمالاً گرفته شده و موضوع داستان چیز دیگه هست. ما قسمت اولش رو با هم فایل صوتیش رو پخش میکنیم و متن رو هم نگاه میکنیم و ادامه میدیم. $1.87. That was all. And 60 cents of it was in pennies. $1.87. $1.87. میدونید که واحد دلار هست پول آمریکایی و واحد پول خردش هم که سنت هست. 87 سنت و that was all. همش همین بود. And 60 cents of it was in pennies. و 60 سنت از این پول هم in pennies بوده، یعنی پول خرد بوده، یعنی داره به بی ارزشی و کم ارزشی این اشاره میکنه. Pennies saved 1 and 2 at a time by bargaining with the grocer and the vegetable man and the butcher until her cheeks burned with embarrassment. خب در این متن چند کلمه هست که باید بریم با هم چک بکنیم. bargain، grocer و embarrassment هست. کلمه اول bargain. Bargain, to discuss the conditions of a sale, agreement, etc. For example, to try and get a lower price. Bargain کردن یعنی که بحث بکنید شرایط فروش رو و بیایید معامله را انجام بدید یا چونه‌ای بزنید که بیایید قیمت رو پایین‌تر بگیرید، یعنی محصولی که می‌خواید دریافت بکنید رو با قیمت پایین‌تر دریافت بکنید. خب ما اینجا bargain with داشتیم. women bargaining with traders که زنانی که با اون فروشنده ها چانه میزنن که معامله میکنن که قیمت رو کمتر بکنن. کلمه بعدیمون grocer هست. grocer رو هم ببینیم. grocer به این شکل تلفظش هست grocer, someone who owns or works in a shop that sells food and other things used in home. خب این میتونه مغازه‌دار باشه یا فروشنده باشه که یا کار میکنه تو اون نوع مغازه‌ای که غذا و وسایل یا مایحتاجی که در خونه ما لازم داریم رو میفروشه. ما میگیم در فارسی میگیم، حالا در گذشته میگفتن بقال، خاربار فروش و یا سوپرمارکتی هم میگن که آمریکایی‌ها سوپرمارکت میگن به اون فروشگاه. A grocers در بریتیش هست یعنی a grocer's shop، یعنی فروشگاه حالا سوپرمارکت و یا غیره. grocery هم میبینید food and other goods that are sold by a grocer.
or a supermarket. خب وسایلی که حالا در تصویر هم که دارید می‌بینید، چیزایی که در خونه لازم داریم، حالا میتونه نون توست باشه یا انواع غذاها، کنسرو و یا غیره، اونها گروسری گفته میشه، یعنی خاربار. خب گروسری استور هم که داریم و سوپرمارکت هم گفته میشه. میریم ادامه درس. پنی هایی که هر بار، پنی منظور اون پول و خورده ها هست، هر بار یکی یا دوتایی، هر بار at a time، یعنی هر بار by bargaining with the grocer که با چونه زدن با اون خاربار فروش و the vegetable man که مرد سبزی فروش هست and the butcher که قصاب هست سیو شده بوده، جمع شده بوده. until her cheeks burned with embarrassment. embarrassment به معنای خجالت و خجالت زدگی هست. تا زمانی که گونه هاش، چیک گونه هست، چیکس گونه هاش از خجالت سرخ می شد. 3 times Della counted it. $1.87. And the next day would be Christmas. دلا 3 بار اونها رو شمرد. 3 times counted it. count شمردن. $1.87. And the next day و روز بعدی would be Christmas. روز بعدی هم که روز کریسمس هست. کریسمس رو با سی بزرگ می نویسیم. ادامه داستان. There was clearly nothing to do but sit on the shabby little couch and cry. خب کلماتی که در این متن هست رو ببینیم. shabby little couch. couch که می‌دونید مبل هست، مبل کوچیک. shabby به معنای مندرس و قراضه و غیره هم میتونه باشه، چیزی که استفاده زیاد شده باشه. متنش رو، کلمه‌اش رو بریم در دیکشنری هم چک کنیم. shabby adjective هست، صفته. shabby clothes, places or objects are untidy and in bad condition because they have been used for a long time. لباس‌ها، مکان و یا اشیایی که نامنظم و نامرتب هستن و یا در شرایط بدی هستن به خاطر اینکه مدت زیادی استفاده شدن، کهنه و قراضه شدن. به این شکل رو میگیم که shabby. و adjective هم هست، قبل از اون کلمات قرار میگیره. For example, a shabby little restaurant، یه رستوران قدیمی. Wearing clothes that are old and worn هم معنای دومش هست. For example, a shabby tramp. tramp هم کسی که ولگرد هست، یه ولگرد که لباسای مندرس و کهنه و حالا ژنده پوشی هم میتونیم بگیم بوده. خب میریم برمیگردیم به متن. کار دیگه ای مشخصا نبود که اون انجام بده. But sit on the shabby little couch. فقط اینکه بشینه روی اون مبل کوچیک قدیمی بشینه و گریه بکنه. داره در مورد دلا صحبت میکنه. So Della did it. Della lived with her husband in a furnished apartment at $8 a week. So Della did it یعنی که دلا این کار رو انجام داد. دلا با همسرش یعنی شوهرش در یک آپارتمان مبله شده با هزینه $8 در یک هفته زندگی میکرد. یعنی به صورت هفتگی باید $8 پرداخت میکرد برای اقامت در اون آپارتمنت. At the front door, there was an empty mailbox and a doorbell that no longer worked. And under the broken doorbell, there was a card with the name Mr. James Dillingham Young. But whenever Mr. James Dillingham came home and reached his apartment, he was called Jim and greatly loved by Mrs. James Dillingham, already introduced to you as Della, which is all very good. At the front door. در درب جلویی. front door, back door در پشتی هست. در ورودی رو میگیم front door. یک empty mail box بود، صندوق پستی خالی بود و a doorbell. doorbell که زنگ در هست. that no longer work که دیگه کار نمی کرد. no longer worked. و under the broken doorbell زیر زنگی که خراب شده بود و دیگه کار نمی کرد there was a card with a name. به یک کارتی بود با اسم Mr. James Dillingham Young. اما هر وقتی که Mr. James Dillingham به خونه می آمد و به آپارتمانش می رسید he was called Jim and greatly loved by Mrs. James Dillingham. خب وقتی که می اومد خونه اون رو جیم صدا می کردن و حالا کی اون رو جیم صدا می کرده؟ Mrs. James Dillingham بوده که خانمش بوده که اینجا در متن داستان ما اون رو به عنوان یا با اسم دلا معرفی کردیم، به شما گفته شده و عاشقانه همون رو دوست داشت، یعنی آقای جیمز رو دوست داشت. Which is all very good که تا اینجا همه چیز خوبه. ادامه داستان رو ببینیم. سایت مجموعه زبان ایرانی. Della stopped crying and fixed her makeup. She stood by the window and looked out at a gray cat walking a gray fence in a gray backyard. Tomorrow would be Christmas Day, and she had only $1.87 to buy Jim a present.
دلا گریه کردنش رو متوقف کرد و آرایشش رو درست کرد. Fixed her makeup. آرایشش رو درست کرد. She stood by the window. کنار پنجره ایستاد. By the window یعنی کنار پنجره. By the door کنار در یعنی نزدیک، خیلی نزدیک. و نگاه کردش به یک گربه خاکستری که داشته از یک فنس خاکستری در حیاط پشتی تیره و تار یا خاکستری داشت عبور میکرد، با اون نگاه کرد. همه اینها رو با صفتهای گری میاره که تیره و تار بودن اون صحنه رو برای خواننده تصویرسازی بکنه. فردا tomorrow would be Christmas day. هر دو تا رو با حروف بزرگ می‌نویسه چون Christmas day یه روز خاص هست. فردا روز کریسمس خواهد بود و اون فقط $1.87 داشته که برای جیم یه هدیه بخره. To buy a present. She had been saving every penny she could for months with this result. $20 a week doesn't go far. Expenses had been more than she calculated. She had been saving every penny. She had been saving ساختار past perfect continuous. اون داشته هر پنی رو که در می آورده پنی به پنی داشته ذخیره می کرده، پس انداز می کرده. She could for month برای ماها داشته این کار رو انجام می داده. With this result نتیجهش هم که این شده. $20 a week doesn't go far. $20 در هفته جای خیلی دوری نمیره، یعنی خیلی جمع نمیشه. Expenses. Expense یعنی هزینه، مثل expensive گران. هزینه ها جمع بسته شده. Had been more than she calculated. بیشتر از آنچه که اون محاسبه کرده بود یا حساب کرده بود میشد. They always are. Only $1.87 to buy a present for Jim. Her Jim. She had spent many happy hours planning something nice for him, something fine and rare, something Jim deserved. They always are. منظورش expenses هست. همیشه اونا همینطوری هستن. فقط $1.87 برای خریدن هدیه برای جیم داشته. Her Jim. جیم اون. یعنی جیم دلا. داره رومانتیک ترش میکنه و غم انگیزش میکنه. She had spent ساختار past perfect. Spent many happy hours. ساعتهای شاد زیادی رو spent صرف کرده بود. Planning something nice for him که برای جیم بتونه هدیه خیلی خوبی رو بخره داشته. اون زمانهای زیادی رو برای برنامه ریزیش گذاشته بود. Something fine and rare. چیزی خوب و rare به معنای کمیاب هست. Something Jim deserved. Deserve رو با هم ببینیم. Deserve. تلفظ. Deserve. To have earned something by good or bad actions or behavior. What have I done to deserve this? وقتی که شما چیزی رو به خاطر عملکرد خوب یا بد یا رفتار خوب و یا بد به دست میارید، نتیجه اون کار deserve هست، یعنی لایق بودن، شایسته بودن، سزاوار بودن. مثلا میگه چیکار کردم؟ What have I done? چیکار کردم to deserve this؟ چیکار کردم که شایسته این باشم؟ و مثال بعدی We didn't deserve to win. ما شایسته یا سزاوار برنده شدن نبودیم. بریم به متن اصلی. Something Jim deserved. یه چیزی که جیم لایقش باشه، شایستش باشه، میخواست یه چیز خوبی براش بخره. خب بریم قسمت پایین گلاسری رو هم ببینیم. در گلاسریز pennies داریم. تلفظ pennies. noun هست used to emphasize a small amount of money. خب وقتی که pennies میگیم یعنی داریم تاکید میکنیم که مقدار خیلی کمی بوده. grocer رو هم که در بالا گفتیم a person who works in a store selling food. grocer خاربار فروش هست. شبیه گفتیم adjective به معنای منفی. in poor condition because they have been used a lot. مدت زیادی استفاده شدن و کهنه شدن. خب برمیگردیم به قسمت سوالات. Number 1. How did Della save the $1.87? پاسخ سوالات رو هم قرار میدیم برای دوستان. میتونید پاز بفرمایید، توضیح هم میدیم خدمتتون. She saved it by asking the grocer, the vegetable man and the butcher to reduce the prices of the food she bought. این رو به این شکل تونسته سیو بکنه، جمع بکنه از grocer که خاربار فروش هست، vegetable man سبزی فروش و butcher که قصاب هست to reduce the prices of the food she bought که غذاهایی رو که میخریده قیمتاشون رو کاهش بدن اونها. To reduce. و number 2. What details about the apartment tell us how poor Della and her husband are. چه
جزئیاتی رو در متن میاره اون هنری که به ما نشون بده که دلا و شوهرش چقدر فقیر هستن. The shabby couch and the broken doorbell. اون مبل کهنه و قدیمی و زنگ در شکسته رو بولد میکنه و به ما میفهمونه که خب اینها چقدر فقیر هستن. Number 3. Why do you think the author uses gray 3 times in the third paragraph? در پاراگراف سوم نویسنده از واژه gray 3 بار استفاده میکنه. هدفش چی بوده؟ To show how depressed Della is feeling. که احساس افسردگی دلا رو به ما نشون بده که چقدر اون افسرده هست. گری رو در اینجا با A آورده چون امریکن هست. در بریتیش انگلیش گری رو با E می نویسن. Number 4. Does Della have enough to buy her husband a special gift? آیا دلا به اندازه کافی پول داره که هدیه سپیشال برای شوهرش بیاد بخره؟ She doesn't have enough money to buy her husband a nice Christmas present. اندازه کافی پول نداره. Number 5 هم که guess the meaning of the highlighted phrase هست. کار کردیم با هم. bargain گفتیم که bargaining with someone یعنی معامله کردن و چونه زدن هست. Her cheeks burned with embarrassment. burned سوختن هست اما منظورمون که خیلی سرخ بشه وقتی که گونه ها از خجالت میگیم for example somebody's cheeks or burning or burned with embarrassment. A furnished apartment آپارتمانی هست که furnished شده باشه یعنی مبله شده باشه مبلمان داشته باشه. و fixed her makeup در قسمت پاراگراف آخر بوده آرایشش رو درست کرد. something Jim deserved گفتیم deserve به معنی شایسته بودن لایق بودن و سزاوار بودن چیزی که جیم شایستش باشه سزاوار یا لایقش باشه. خب Part B 220. Look at the glossary and make sure you know how the words are pronounced and what they mean. Now listen to part 2. Then answer the questions with a partner. خب در این قسمت کاری که ما باید انجام بدیم این هست که اول به گلاسری نگاه میکنیم کلمات داخل گلاسری رو با هم کار میکنیم و بعد به فایل صوتی و متنش نگاهی میندازیم و گوش میکنیم. اگر توضیح هم لازم داشته باشه میگیم و بعد از اون هم به سوالات پاسخ میدیم. شما قبلش میتونید به فایل صوتی البته بعد از اینکه کار گلاسری رو انجام دادیم به فایل صوتی به تنهایی گوش بکنید و بعد بیایید با هم کار بکنیم. خب در گلاسری we have garment a piece of clothing هست. garment پوشاک تنپوش و هر چیزی که میشه بهش گفت. a piece of clothing توجه داشته باشید به این شکل تلفظ بشه. tear a drop of liquid that comes out of your eye when you cry. liquid به معنای مایع هست. drop قطره یه قطره مایعی که از چشم شما بیرون میاد وقتی که شما گریه میکنید. tear به معنای اشک هست. hesitate رو قبلا کار کردیم. hesitate a verbش هست. to be slow to speak or act because you feel uncertain. وقتی که مطمئن نیستید و دارید حرف میزنید آروم حرف میزنید یعنی با سرعت کم حرف میزنید و یا پاز میکنید در بین حرفاتون hesitate دارید یعنی درنگ میکنید مکس میکنید و مردد هستید. sparkle به معنای جرقه میشه و یا a series of flashes of light رو به انگلیسیش هست. یک سری flashes of light هست جرقه‌های نورانی هست. sparkle. pant تلفظش رو دقت داشته باشید. verb to breathe quickly with short breath. خب دو تا breathe داریم اینجا یه breathe داریم یه breath. این verbش هست. کلمه اول breathe ای داره در انتها نفس کشیدن به سرعت with short breath. این کلمه breath رو در انتها میشناسید چون اس داره در انتها نشون میده که اس جمع هست و noun هم هست از part of speech. پس تنفس و نفس کشیدن با نفس‌های کوتاه. خب پنت به معنای نفس زدن. For example breathe heavily به سختی و سنگینی نفس کشیدن. turn something inside out وقتی که چیزی رو turn something inside out میکنه to turn the inner surface of something outward چیزی رو که به عنوان مثال جیبتون رو وقتی که در میارید بیرون میارید inner surface رو یعنی سطح داخلیش رو آوردید بیرون پشت روش کردید یا لباستون رو هم همینطور. خب متن رو که در این قسمت نذاشته اما فایل صوتیش رو به صورت نرم افزاری هست با هم میبینیم و در مورد موضوعش هم با هم صحبت خواهیم کرد. 2.20 Part 2 Della looked at herself in the mirror. خب میدونی دلا به خودش در آینه نگاه کرد. Look at herself reflexive pronoun هست. به خودش نگاه کرد. Looked at herself in the mirror داخل آینه به این شکل گفته میشه. میتونید بگید reflectionش رو هم نگاه کرده. میتونید بگید she looked at her reflection in the mirror و یا at herself in the mirror. She pulled down her hair and let it fall to its full length. She pulled down her hair and let it fall. خب
موهاشو کشید پایین and let it fall و گذاشتش که بریزه پایین، یعنی آویزون بشه to its full length و گذاشت که کل موهاش به صورت آویزون قرار بگیره، یعنی تماما موهاش آویزون شد. Now there were two possessions that Jim and Della were very proud of. خب الان there were two possessions، دو تا چیز وجود داشت، دو تا وسیله وجود داشتش که اونها مالکش بودن که جیم و دلا هر دو were very proud of، اونها به اون افتخار میکردن. For example we are proud of for example your success، ما به خاطر موفقیت تو شاد هستیم. proud of something we are proud of everything، ما به همه چیزمون افتخار میکنیم. ادامه بدیم. One was Jim's gold watch that had been his father's and his grandfather's. یکیش که جیمز گولد واچ بوده، ساعت طلاییش بوده، that had been که بوده his father's and his grandfather's که مال پدرش و پدر بزرگش بوده. The other was Della's hair. It reached below her knee and made itself almost like a garment for her. اون چیز دیگه که اونها داشتن و بهش proud بودن، افتخار میکردن، موی دلا بود. اون به زیر زانوی، یعنی موهاش به زیر زانوش میرسید و made itself almost like a garment for her و خود این موه خودش رو شبیه یک پوشاکی، یک تنپوشی برای دلا میکرد، مثل یک لباس بود، انقدر بلند و زیاد بود. As she looked in the mirror, she had an idea. As she looked in the mirror، همینطور که اون داشت به آینه نگاه میکرد، یه ایده‌ای به ذهنش رسید. She did her hair up again nervously and quickly. She did her hair up again nervously and quickly. To do your hair up یعنی که موهاتون رو جمع کنید دوباره بالای سرتون یا به هر شکلی جمعش بکنید. Again nervously and quickly با حالت عصبی و با سرعت. She hesitated for a minute and stood still while a tear or two fell on the worn red carpet. She hesitated گفتیم به معنای درنگ کردن و مکث کردن برای 1 دقیقه و stood still و بی حرکت ایستاد. stood still در حالی که a tear گفتیم که قطره اشک است. a drop of liquid coming from your eyes. two یعنی یه قطره اشک یا 2 تا قطره اشک fell on the worn red carpet. red carpet که فرش قرمز زیر پاش بوده. fell گذشته fall on the worn red carpet بر روی فرش کهنه یا رنگ و رو رفته که worn شده یعنی زیاد استفاده شده بود افتاد پایین. But then she put on her old brown jacket. She put on her old brown hat. اما بعد از اون she put on پوشیدن هست. her old brown jacket کت قهوه‌ای قدیمیشو پوشید و her old brown hat و کلاه قهوه‌ای قدیمیش رو یا کهنش رو سرش گذاشت. With a brilliant sparkle in her eyes, she danced out the door and down the stairs to the street. Brilliant sparkle. Brilliant نورانی و درخشان هست. Sparkle هم که گفتیم جرقه نورانی در چشمش in her eyes یا در چشمانش. She danced out the door. از در با حالت رقصگونه و یا رقصان از در خارج شد و از پله ها به سمت خیابون حرکت کرد. Where she stopped, the sign read, Madame Sofrani, hair goods of all kinds. Where she stopped جایی که اون متوقف شد the sign read علامت رو وقتی میخوایم بگیم علامت اینو میگفت the sign read گذشته هم باید بگیم the sign read علامت میگفت یا اون روی علامت نوشته بود مدام سفرانی که اسم اون فرد هست. hair goods of all kinds goods به معنی کالا هست. در درس گذشته کار کردیم کالاهای مو یا محصولات مو از همه انواع. Della ran up one flight of stairs and then stopped, panting. Della ran up one flight of stairs. Flight of stairs به معنای یک رشته پلکان هست. رشته پلکان یک سری پله پشت هم رو میگیم a flight of stairs for example. Ran up one flight of stairs یعنی یک رشته پلکان رو رفت بالا، یه دور توپارگر رفت و then stopped و متوقف شد یا وایساد. Panting کاما میذاره و میگه panting در حالی که نفس میزد. Will you buy my hair? Asked Della. I buy hair, said Madame. دل ازش پرسید موی منو میخری و مدام گفت که I buy hair من کارم اینه من مو میخرم. Take your hat off and let's take a look at it. اون کلاتو وردار رو بذار یه نگاهی بهش بندازیم. Down came the brown hair. موهای قهوه‌ای سرازیر شد به سمت پایین. $20, said Madame, lifting the hair with her hand. مدام
که مو رو با دستش بلند کرده بود. lifting بلند کردن. the hair with her hand با دستش گفت $20. Give it to me quick, said Della. خب به من بده اونو، به سرعت به من بده. The next 2 hours sped by quickly. The next 2 hours sped by quickly. Speed by به معنی به سرعت گذشتنه. سریع رد شدن، زمان گذشتن هست. 2 ساعت بعدی به سرعت گذشت. Sped by quickly. خیلی سریع گذشت. به عنوان مثال تعطیلات تابستانه همیشه برای دانشجوها و دانش آموزا زود میگذره. میگن summer holidays sped by. به سرعت گذشت تعطیلات تابستانی. She hurried through the stores looking for Jim's present. She hurried through the stores. از میان فروشگاه‌ها با عجله حرکت کرد. Looking for Jim's present. که به دنبال هدیه جیم هم بوده. She found it at last. At last. در نهایت بالاخره پیداش کرد. It surely had been made for Jim and no one else. مطمئناً این هدیه هم فقط برای جیم درست شده بود و نه کسی دیگه ای. There was no other like it in any of the stores, and she had turned them all inside out. There was no other like it in any of the stores. مثل این تو هیچ کدوم از فروشگاه‌های دیگه هم وجود نداشت و she had turned them و past perfect رو استفاده میکنه. اونها رو همه رو inside out یعنی دل و روده‌شون رو همه رو در آورده بود. همه چیز رو داخلش رو چک کرده بود. It was a platinum chain, simple and elegant in design. As soon as she saw it, she knew that it must be Jim's. It was a platinum chain. Chain زنجیر هست میدونید. Gold chain زنجیر طلایی هست. Platinum هم که یک فلز هست. طلای سفید هست یا پلاتینیوم هست. Simple and elegant in design. طراحیش هم که ساده اما لوکس و زیبا و خوش طرح بوده. Simple and elegant in design. As soon as she saw it, she knew that it must be Jim's. به محض اینکه as soon as she saw به محض اینکه دلا این رو دید میدونست یا متوجه شد که it must be Jim's. باید برای جیم باشه یا این برای جیم فقط ساخته شده. It was like him. Quietness and value. The description applied to both Jim and the chain. It was like him. این هدیه کاملا شبیه جیم بوده. Quietness and value. سکوتش و ارزشش. The description. Quietness and value روش که اومده بود. این description یا توصیفی که روی اون اومده بود applied to both Jim and the chain. هم برای جیم و هم برای chain تعریف شده بود انگار. She paid $21 for the chain and she hurried home with 87 cents. She paid $21. $21 پرداخت کرد for the chain برای chain که همون زنجیره هست و she hurried home with 87 cents. با 87 سنت هم سریع برگشت خونه. خب این متن با هم کار کردیم. ادامه درس. خب با قسمت سوالات برسیم. Number 1. What are Jim and Della's prized possessions? Prized possession یعنی دارایی های با ارزش گران قیمت. Prized possession. For example, when I was a child, I had a ball or I had a toy gun that was my prized possession. یک دارایی یا ارزشی برای من بوده. یک چیزی من داشتم، یک وسیله داشتم که برای من گران قیمت بوده یا با ارزش بوده. خب Jim and Della's prized possessions, his watch and her hair. خب ساعت جیم بوده که گولد واچ بوده و her hair که موی دلا بوده. Number 2. What idea comes to Della's mind as she looks at herself in the mirror? چه ایده‌ای به نظرش میرسه وقتی که داره به خودش توی آینه نگاه میکنه یا نگاه میکرد؟ To sell her hair to get money to buy Jim a Christmas present. که موهاشو بفروشه و برای جیم بتونه یک Christmas present بخره. How does Della feel just before she puts on her jacket and hat and when she is leaving the apartment? Why? Sad at the thought of losing her hair. با فکر اینکه موهاشو از دست میده ناراحت بود. But then happy at the thought of the present she's going to buy Jim. اما بعدش از فکر اینکه هدیه‌ای رو میخواد برای جیم بخره خوشحال بود. Number 4. How much does Madam Sofrani offer Della for her hair? چقدر بهش آفر میکنه؟ $20. $20 پیشنهاد میده. What does Della spend it on? دلا اون رو روی چی هزینه میکنه یا خرج میکنه؟ A chain for Jim's watch. برای ساعت جیم میاد یه چین میخره، یک زنجیر میخره.
Why does she think it's so right for Jim? چرا فکر میکنه که این برای جیم خیلی خوب هست یا مناسبشه؟ Because it's simple and elegant, quiet and valuable. به خاطر اینکه ساده هستش و elegant یعنی زیبا و ظریف و خوش‌طرحه و ساکت و با ارزش. مثل جیم البته در متن میگه quiet and valuable. با ارزش هست و بی سر و صدا هست، یعنی زنجیرش صدا نداره. خب این قسمت رو هم با هم انجام دادیم. پارسی 221. Read and listen to part 3. Answer the questions with the partner. خب به متن نگاه میکنیم، فایل صوتی رو همزمان پخش میکنیم و در مورد متن اطلاعات بیشتری خواهیم داد. 2.21 Part 3 When Della reached home, she got out her curling irons and went to work repairing the damage to her hair. وقتی که دلا برمیگرده به خونه got out her curling irons. curling irons همون بیگودی حالا گفته میشه در فارسی یا اتوی مو هست، اون حالت بابلیس، دستگاه هایی هستن که حالت استوانه یا سیلندری دارن و روی مو قرار میگیرن و موی خانم‌ها معمولا استفاده میشه و اونها رو فر میکنن. و برمیگرده to work repairing the damage to her hair. میره که موهایی که صدمه دیده بودن یا خراب شده بودن رو میاد اونها رو درست بکنه. Within 40 minutes her head was covered with curls that made her look wonderfully like a naughty schoolboy. Within 40 minutes در طول 40 دقیقه، در هولوش 40 دقیقه her head was covered. موهاش پوشیده شده بود یا پسیو هست ساختارش. with curls that made her با فرهای پوشیده شده بود که made her look که اون رو شبیه به چه چیزی میکرد؟ wonderfully به شکل عجیبی like a naughty schoolboy که اون رو شبیه به یک پسر بچه شیطون مدرسه‌ای میساخت. She looked at her reflection in the mirror long, carefully and critically. She looked at her reflection. به تصویر خودش در آینه به مدت طولانی با دقت و منتقدانه critically به این شکل هست به خودش نگاه کرد. If Jim doesn't kill me, she said to herself, before he takes a second look at me, he'll say I look like a chorus girl. But what could I do? Oh, what could I do with $1.87? خب بعد از اینکه به خودش نگاه میکنه میگه اگه جیم doesn't kill me، اگه جیم منو نکشه، به خودش میگه she said to herself، به خودش اینو گفت before he takes a second look at me، قبل از اینکه بخواد نگاه دومی به من داشته باشه بیاد منو بکشه he'll say I look like a chorus girl. اگه زنده بمونم و من نکشه به من میگه که من شبیه یک دختر chorus girl شدم. chorus girl یعنی دختری که در گروه رقص یا آواز هست. با what could I do؟ من چه کار میتونستم بکنم با $1.87. At 7 o'clock the coffee was made and the frying pan was on the back of the stove, hot and ready to cook the chops. Jim was never late. Please, God, make him think I am still pretty, Della whispered. در ساعت 7 the coffee was made. قهوه درست شده بود. ساختار پسیو داریم. The coffee was made و the frying pan که مایتابه هست در اون غذا رو سرخ میکنن. fry یعنی سرخ کردن غذا در روغن. was on the back of the stove روی اجاق خوراکپزی قرار گرفته بود. داغ و آماده بود که to cook the chops. chops گوشت با استخوان هست. تکه‌های استخوان بهش وصل است. در انگلیسی میگیم a small piece of meat on a bone usually cut from a sheep or pig. یه مثال میزنیم for example a grilled lamb chop. لم گوشت میدونید که گوسفند هست. grilled lamb chop یه تیکه گوشت استخوان‌دار هستش که گریل شده باشه. خب در اینجا میگه که این آماده بوده که چاپس ها یعنی گوشت هایی که با استخوان بوده رو اونا رو بیاد سرخ بکنن. جیم هیچ وقت دیر نمیکرد. جیم was never late. هیچ وقت دیر نمیکرد و دلا میگه که لطفاً خدایا please God make him think. کاری کن که فکر کنه، کاری کن که به این اعتقاد باشه که I'm still pretty. هنوز من زیبا هستم. دلا whispered. whisper یعنی که زمزمه کردن، در گوشی صحبت کردن، پچ پچ کردن یا نجوا کردن. دلا زیر لبی یا زمزمه کنان این رو گفت. Please God make him think I am still pretty. The door opened and Jim stepped in. He stopped inside the door. His eyes were fixed on Della, and there was an expression in them that she could not read, and it terrified her. The door opened. در باز شد و Jim stepped in.
جیم قدم به داخل گذاشت. He stopped inside the door. در قسمت آستانه در ایستاد و توقف کرد و his eyes were fixed on Della. چشماش روی دلا متمرکز شده بود و ثابت شده بود و there was an expression in him that و یک احساسی در اونها بود، چیزی بیان میکرد اون چشما که she could not read. دلا نمیتونست اونو بفهمه و متوجه بشه and it terrified her و همین مسئله باعث میشد که اون بترسه یا اون رو میترسوند این احساس. It was not anger, nor surprise, nor disapproval, nor horror, nor any of the sentiments that she had been prepared for. He simply stared at her with a peculiar expression on his face. It was not anger or nor surprise. عصبانیت نبود این نگاه. nor surprise شگفت زدگی و غافلگیری هم نبود. nor disapproval نارضایتی هم نبود. nor horror ترس و وحشت هم نبود. nor any of the sentiments that she had been prepared for و هیچ کدوم از sentiment یعنی حس، هیچ کدوم از اون احساساتی که اون حتی براش آماده شده بود هم نبود. He simply stared at her. جیم فقط به سادگی stared at her به اون خیره شده بود، به دلا خیره شده بود with a peculiar expression on his face با یک نگاه عجیب، با یک حالتی عجیب که روی صورتش بود با اون خیره شده بود. این چند کلمه رو با هم ببینیم. یک کلمه sentiment داشتیم و peculiar رو در دیکشنری ببینیم. Sentiment تلفظش هست an opinion or feeling you have about something. نظر و یا احساسی که شما در مورد چیزی دارید. For example, similar sentiments were expressed by many politicians. خب احساسات یا عقاید مشابهی توسط سیاستمداران یا چندین سیاستمدار بیان شده بود، اظهار شده بود. رجیسترش رو ببینیم. سبک و سیاق این کلمه کجا قرار میگه. In everyday English people usually say feeling rather than sentiment. They all expressed similar feelings. همین جمله رو در قسمت بالا آوردیم. اگر خیلی رسمی بخوایم صحبت بکنیم از sentiment استفاده میکنیم، ولی رجیستر عادی و یا مردم عادی در خیابون از feeling استفاده میکنن به جای sentiment. کلمات دیگه هم هست و سینونیمش هم که وجود داره emotion هست، میتونید چک بفرمایید. کلمه بعدی peculiar بوده. peculiar که بریتیشش تلفظ میشه و امریکنش ارش تلفظ میشه. adjective هست strange, unfamiliar or a little surprising. اگر چیزی غریب باشه، عجیب و غریب باشه، ناآشنا باشه و یه خورده هم surprising باشه. peculiar هست. مثلا there was a peculiar smell in the kitchen. در آشپزخونه بوی عجیبی حس میشد. something peculiar is going on. یه چیز عجیبی داره اتفاق میفته. it seems very peculiar that no one had noticed Kay had gone. به نظر خیلی عجیب میرسه که هیچ کس متوجه نشد که کی اسم شخص هست رفته بود، اونجا رو ترک کرده بود. پس peculiar به معنای عجیب و خاص هست. برمیگردیم به درس. Jim, darling, She cried. don't look at me that way. I had my hair cut off and sold it because I couldn't have lived through Christmas without giving you a present. It'll grow again. You won't mind, will you? I just had to do it. My hair grows awfully fast. Say Merry Christmas, Jim, and let's be happy. You don't know what a beautiful, nice gift I've got for you. خب دلا میگه اینجا میگه she cried یعنی با صدای بلند گفت Jim darling، جیم عزیزم یا جیم عزیزم، جیم don't look at me that way و یا don't look at me like that. اون شکلی بهم نگاه نکن، اونطوری نگاه نکن. I had my hair cut off. من موهامو دادم کوتاه کردن and sold it و فروختم به خاطر اینکه I couldn't have lived through Christmas without giving you a present. I couldn't have lived یعنی نمیتونستم زندگی کنم طول کریسمس رو یا کریسمس رو نمیتونستم بدون اینکه به تو یه هدیه بدم زندگی کنم یا زنده باشم. It'll grow again. It به مو برمیگرده. دوباره موام رشد میکنه. You won't mind, will you? تو اهمیتی نمیدی به این موضوع. میدی will you? I just had to do it. باید این کار میکردم. My hair grows awfully fast. موهای من خیلی سریع رشد میکنه. Awfully به معنی very هست. Adverb اینجا. میتونیم مثال دیگه بگیم مثلا It's awfully hot in here. اینجا خیلی گرم هست. و say Merry Christmas Jim. بگو Merry Christmas. بگو کریسمس مبارک. به جیم میگه و let's be happy. بیا شاد باشیم. You don't know what a beautiful, nice gift I've got for you. نمیدونی که چه هدیه خوب و زیبایی برات دارم. You've cut off your hair? Asked Jim, as if he could not understand the fact.
You've cut off your hair. You have cut هست present perfect. جیم پرسید موهاتو کوتاه کردی؟ as if انگاری که قبلا گفتیم as if رو یا گویی he could not understand the fact. نمیتونست این حقیقت رو اصلا متوجه بشه. چرا این کاری کرده؟ Cut it off and sold it, said Della. Don't you like me just as well anyhow? I'm me without my hair, aren't I? Cut it off and sold it, said Della. Della گفتش که کوتاهش کردم و فروختمش. Don't you like me just as well anyhow? Anyhow و یا anyway به هر حال تو منو مثل اون موقع دوست نداری؟ Just as well به این شکل به این معنا هست. I'm me without my hair. من خودم هستم بدون موهام. Aren't I? نیستم. نمیگیم amn't I. این ساختاری هست که جا افتاده در انگلیسی و میگن aren't I؟ نیستم. اینطور نیست. Jim looked about the room curiously. You say your hair is gone? He said with an air almost of idiocy. Jim looked about the room curiously. Look about the room یعنی که به اطراف نگاه کرد، به اطراف در اتاق نگاه کرد. Curiously. Curious یعنی کنجکاو. Curiously قیدش هست. کنجکاوانه به اطراف اتاق نگاهی کرد و گفت he said with an air almost of idiocy. با idiocy رو هم اول چک میکنیم. Idiocy is something that you think is extremely silly or stupid. Idiocy یعنی چیزی که شما فکر میکنید که شدیداً احمقانه هست. سینونیمش هم stupidity هست. چند تا مثال داره اینجا. The idiocy of his behavior appalled her. The idiocy of his behavior یعنی حماقت رفتار اون آقا appalled her. appalled به معنای شاک شدن، باعث شوک و تعجب اون خانم شد. مثال بعدی میگه he smiled coldly at the idiocies of mankind. mankind یعنی بشر. اون آقا با آرامش به حماقت بشر یا انسان یا نوع انسان لبخند زد. خب ایدیسی پس شد حماقت و جمعش هم که ایدیسیز هست. میرید به چه شکلیه. جیم بعد از اینکه با کنجکاوی به اطراف اتاق نگاه کرد with an air almost of idiocy به این معنا هست با حالتی تقریبا احمقانه گفت you say your hair is gone. تو میگی که موهات رفته، یعنی موهات رفت، تمام شد. خب این قسمت رو با هم انجام دادیم. میریم قسمت پایین که سوالات رو پاسخ بدیم. Number 1. Why does Della curl her hair? چرا دلا میاد موهاشو curl میکنه؟ curl که میدین حالت فر کردن هست. To try to make her short hair look better. برای اینکه سعی کنه که موهای کوتاهش رو خوشگلتر و زیباتر نشون بده. Number 2. What is she worried about? That Jim won't find her beautiful anymore. اینکه جیم اون رو زیبا نبینه و مثل قدیم ها خوشگل نبینتش ناراحتش میکرد و واردش میکرد، نگرانش میکرد. Number 3. How does Jim react when he first sees Della? وقتی که اولین بار بعد از اینکه موهاشو کوتاه میکنه جیم دلا رو میبینه چطور ریاکت میکنه، واکنش نشون میده. He doesn't show any emotion. هیچ احساسی رو نشون نمیده. Number 4. How does Della try to convince Jim not to worry about her short hair? دلا چطور تلاش میکنه که جیم رو متقاعد کنه که به خاطر موهای کوتاهش نگران نباشه. She says that her hair will grow fast or awfully fast. و number 5. What do you think is going to happen next? که ببینیم ادامه داستان چه اتفاقی میفته. Part D, 222, look at the glossary and make sure you know how the words are pronounced and what they mean. Then listen to the end of the story. What happens? What is the irony about the two presents? Do you like the way the story ends? خب باید قسمت های گلوسری رو با هم ببینیم، کلماتی که در اون اومده، تلفظشون رو ببینیم، استرسشون رو ببینیم به چه صورتی هست، معانیشون رو، دفینیشنشون چک بکنیم. بعد به ادامه داستان گوش میکنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. What is the irony about the two presents? در مورد این دو هدیه چه چیزی ایرونی هست که حالا طعنه‌آمیز هست. بریم ببینیم چی هست. ایرونی در امریکن هست، ایرونی بریتیش هست. Do you like the way the story ends? این شکلی که داستان تموم میشه شما ازش خوشتون میاد یا نه؟ بریم سراغ گلوسری و بعد ادامه داستان. خب گلوسری هم که curling iron هست. Noun, a tool that is heated and used for curling hair. گفتیم که بیگودی یا بابلیس گفته میشه، وسیله هست که گرم میشه و موها رو فر میکنه. Chorus girl که گفتیم a girl or a young woman who is a member of the chorus in a musical show. دختر یا یه زن جوانی که یکی از اعضای گروه موسیقی هست. Chops هم که گفتیم a thick slice of meat with a bone attached to it. Chops گفتیم که یه تیکه یا یک برشی از گوشت هست که یه استخونی بهش چسبیده باشه. گلوسری بعدی رو هم با هم ببینیم.
Comb noun هست a flat piece of plastic or metal with a row of thin teeth along one side used for making your hair neat. Comb شونه هست به عنوان اسم، به عنوان فعل هم همینطور تلفظ میشه. comb your hair، موهاتو شونه کن. و long for something یعنی to want something badly. long for something یعنی چیزی رو خیلی زیاد علاقه داشته باشی، بخوای اونو بهش برسی. dandy هم که adjective very good، خیلی خوب هست. بریم ادامه متن رو با هم داشته باشیم. فایل صوتیش رو هم گوش کنیم. 2.22 Part 4 Jim drew a package from his overcoat pocket and threw it upon the table. Drew a package from his overcoat. Drew a package from your overcoat pocket or your pocket یعنی چیزی رو کشیدن بیرون از داخل جیبتون. For example, you draw a gun from your pocket. از یه اسلحه رو از جیبتون میکشید بیرون. Drew گذشته draw هست. Draw D-R-A-W هست. گذشتهش D-R-E-W میشه. A package یک بسته هست از overcoat پاکتش یعنی از جیب overcoatش میکشه بیرون و through it گذشته throw هست. Upon the table روی میز میندازتش. Don't make any mistake, Del. He said. About me. Don't make any mistake, Del. He said. About me. اون گفتش که هیچ اشتباهی در مورد من نکن. I don't think there's anything that could make me like my girl any less. فکر نمی کنم هیچ چیزی وجود داشته باشه که باعث بشه من like my girl یعنی اون دوست دخترم رو یا زنم رو به کسی خانومی رو که دوست دارم باعث بشه دیگه کمتر از اون حد سابقش دوست داشته باشم. But if you'll unwrap that package, you may see why I was upset at first. اما اگر unwrap بکنی، wrap یعنی پیچیدن، کادو کردن. فعل اصلیمون هست wrap. You wrap a present. بعد کاغذی که برای این کار استفاده میشه wrapping paper هست یعنی کاغذ کادو. و unwrap یعنی اگر بری این پکیج رو unwrapش بکنی، کاغذ کادو رو باز بکنی. You may see why I was upset at first. ممکنه که ببینی یا درک بکنی که چرا توی لحظه اول من upset بودم یا sad بودم، ناراحت بودم. Della tore at the string and paper. Della tore at the string and paper. string که میدونید اون بند و نخایی هست که دور اون کادو میپیچن یا کاغذ کادو میپیچن. و paper هم که منظورش همون wrapping paper هست. tore گذشته tear هست. فعلش رو با هم ببینیم. فعل tear رو داریم میبینیم. tear British tear American هست. verbش رو ببینید حالتاش tore گذشتهش هست. past participleش هست torn. خب معناش to damage something such as paper or cloth by pulling it hard or letting it touch something sharp for example. or rip هم میگیم به این کار. اگر به چیزی مثل کاغذ و یا پارچه cloth اینجا تلفظ میشه با کشیدنش به سختی اون رو بکشی و یا اینکه به یه چیزی تیزی اون رو بزنی پارش میکنی شما، میشه tear. فعل tear هست. For example, be careful not to tear the paper. مواظب باش یا مراقب باش که کاغذ رو پاره نکنی. اما یک اصطلاحی دیگه هم داریم در مورد tear ببینیم. tear at somebody or something که ما اینجا tear at the paper or string داشتیم. to pull violently at someone or something. حالا ما somethingش رو اینجا کار داریم. to pull violently at something. اگر چیزی رو با خشونت بکشی یا با عصبانیت بکشی و ناراحتی بکشی. For example, the children were screaming and tearing at each other's hair. بچه‌ها داشتن جیغ میکشیدن و موهای همدیگر رو میکشیدن. اینجا دلا روی نخ‌ها یا اون بندی که روی present بوده و با اون کاغذ کادو رو داشته میکشیده با حرص و عصبانیت و ناراحتی. And then a scream of ecstatic joy. Oh! And then, alas, a quick change to hysterical tears and crying. And then a scream of ecstatic joy. Scream که میدونید جیغ کشیدن هست. ecstatic رو بریم با هم ببینیم. ecstatic adjective هست. feeling extremely happy and excited. وقتی که خیلی شدید شاد و هیجان زده بشید. An ecstatic welcome from the thousands who lined the streets. خب فکر کنید کسی داشته از خیابون یا از اون شهر بازدید میکرده. for example a president. و welcome ecstatic یعنی که سرمستی یا خوشی یا شور و شعف زیادی از طرف هزاران نفری که lined the streets یعنی خیابونها در خیابونها صف کشیده بودن. an ecstatic welcome که یک خوش آمدگویی پر شور و شعف هست. و ما بریم به متن درس.
ecstatic joy که شادی سرمستانه هست. and then و سپس alas یعنی افسوس، آه و یا حیف که یک exclamation هست. a quick change to hysterical tears and crying. a quick change تغییر شدید، اینجا یه دفعه یک تویستی پیدا میکنه داستان به hysterical tears and crying. hysterical یعنی که وقتی نتونید احساسات خودتون رو کنترل کنید، عدم توانایی در کنترل احساسات داشته باشید، هر کاری میشه hysterical. for example hysterical tears اشکایی که دیگه قابل کنترل نبود. hysterical laughter خنده که دیگه اصلا قابل کنترل نیست. خب پس اشک‌ها و گریه هایی که دیگه قابل کنترل نبوده به این حالت تبدیل میشه. For there lay the set of combs that Della had really wanted. For there یعنی because there laid a set of combs. lay اینجا یعنی قرار گرفته بود. set of combs اون ست شونه هایی بود که دلا had really wanted، واقعا میخواستشون. had wanted در گذشته هست، really رو هم در بین had و wanted آورده. Beautiful combs, just the color to wear in her beautiful vanished hair. Beautiful combs شونه های زیبا. just the color to wear درست رنگی که اون باید توی موهایی که vanished شده بود. vanished که قبلا کار کردیم یعنی ناپدید شده بود. موهای زیبای اون که ناپدید شده بود با اونها می آمد. They were expensive combs, she knew, and her heart had longed for them without the least hope that she would ever own them. They were expensive combs. شونه های گرونی بودن. اون میدونست. she knew گذشته know هست. and her heart had longed for them. و اون قلبش آرزوی اونها رو داشته. to long for something یعنی آرزوی چیزی رو داشتن. without the least hope that she would ever own them. حتی حداقل امید رو هم نداشته. اندک امیدی رو هم نداشته که یه زمانی مالک اینها بخواد بشه. And now they were hers. But the hair that the beautiful comb should have adorned was gone. و حالا اونا مال اون بودن، مال دلا بودن، اما مویی که the beautiful combs این شونه های زیبا should have adorned میتونستن adornش بکنن یعنی آراسته بکنن، تزیینش بکنن was gone موهاش رفته بودن دیگه، مویی وجود نداشت. But she hugged them to her chest and at length she was able to look up with dim eyes and a smile and say, My hair grows so fast, Jim. But she hugged them. hug یعنی به آغوش کشیدن، بغل کردن. اون شونه ها رو she hugged them to her chest روی سینه‌اش گذاشته و بغلشون کرد. And at length و سرانجام بالاخره she was able to nest به این معنا هست to look up که سرش رو بالا بکنه، به بالا نگاه کنه with dim eyes. dim یعنی چیزی که نورش کم باشه. dim eyes یعنی چشمان بی فروغ. and a smile and say و یک لبخند و بگه که my hair grows so fast موهای من خیلی سریع رشد میکنه Jim. And then Della jumped up. Jim had not yet seen his beautiful present. و سپس دلا jumped up پرید بالا. جیم هنوز beautiful presentش رو ندیده بود، هدیه زیباش رو ندیده بود. had not yet seen past perfect هست با yet هم اومده، هنوز ندیده بود. She held it out to him. Isn't it dandy, Jim? She held it out to him. To hold something out to somebody یعنی اون وسیله یا چیزی رو به طرف کسی بگیری، میخوای نشونش بدی. Isn't it dandy, Jim? dandy یعنی خیلی خوب. این خیلی خوب نیستش جیم؟ I hunted all over town to find it. I hunted یعنی I looked for. اینجا معنی شکار کردن نیست. همه شهر رو برای پیدا کردن این گشتم. You'll have to look at the time 100 times a day now. You'll have to look at the time. حالا باید به زمان نگاه کنی. 100 times a day now. حالا باید روزی 100 دفعه به ساعتت نگاه بکنی یا به وقت نگاه کنی. Give me your watch. I want to see how it looks on it. ساعتت رو به من بده. میخوام ببینم که این بهش چطور میاد. بهش میاد یا نه. How it looks on it. Instead of obeying, Jim sat down on the couch and put his hands under the back of his head and smiled. Instead of obeying, obey یعنی اطاعت کردن. به جای اینکه اطاعت بکنه و حرفش رو گوش بکنه، جیم روی مبل نشست و put his hands under the back of his head. دستاش رو هم پشت سرش گذاشت و لبخند زد. Del, He said, let's put our Christmas presents away and keep them a while. جیم گفت
Dale, let's put our Christmas presents away. بیا Christmas presents رو بذاریم کنار و برای مدتی هم اونا رو نگهشون داریم. They're too nice to use right now. اونا خیلی خوبن که الان بخوایم ازشون استفاده بکنیم. I sold the watch to get the money to buy your combs. And now, suppose you put the chops on. I sold the watch to get the money to buy your combs. من ساعت رو فروختم که بخوام پولی به دست بیارم تا این شونه ها رو برات بخرم. حالا suppose you put the chops on. حالا بیا برو chops رو بذار آن، یعنی که برو گوشت‌ها رو سرخ کن که ببینیم بعد چی میشه. خیلی خب، داستان رو تا اینجا خوندیم، با هم تمامش کردیم و ببینیم قسمت بعد رو. خب انسرش رو ببینیم به این سوالات. What happens? What is the irony about the two presents? Do you like the way the story ends? Yes. Okay. They each gave up something important to buy the other a gift. هر دوی اونها چیزی رو از دست دادن تا برای نفر دیگه‌شون یه هدیه بخرن. They bought each other gifts that they could no longer use. اونها برای همدیگه هدیه‌های خریدن که دیگه نمیتونستن استفادهش بکنن. خب درس ما درس 3B پارت و 2 در اینجا به پایان میرسه. تا درس بعدی خدا نگهدار. به نام خدا، فرامرزی فر هستم با بخش آخر یونیت 3 که 2 and 3 Colloquial English هست. Talking about books از کتاب امریکن انگلیش فایل سطح 4. Talking about books. در این درس در قسمت نخستش مصاحبه‌ای با خانم مریان پامرنک، نویسنده کتاب کودکان و مدیر مؤسسه غیر انتفاعی در نیویورک به نام Learning Readers رو داریم که کودکان رو به خوندن کتاب تشویق میکنن و بعد هم در قسمت بعد که ویدیو هست on the street مردم در خیابان در ارتباط با کتاب کودک مورد مصاحبه یا پرسش و پاسخ قرار میگیرن. خب قسمت اول رو شروع میکنیم که با یه ویدیو هست. بریم قسمت A. Read the biographical information about Marianne Pomerank. In what way are the two parts of her career connected? خب یک اطلاعات بایوگرافیکال هست. بایوگرافی گفتیم که زندگی نامه هست. اطلاعات زندگی نامه در مورد خانم مریان پامرنک هست و باید ببینیم که به چه شکلی دو بخش زندگی ایشون به همدیگه مرتبط هست. خب بیوگرافی رو با هم میخونیم. Marianne Pomerank is the manager of literary programs at a non-profit organization in New York City called Learning Leaders. The programs involve encouraging children to read by providing books for children who don't have much access to them and getting adults to come in and read to them and discuss the books. She is also the author of 3 children's books, The Hand-Me-Down Horse, The American Way, and The Can-Do Thanksgiving. She believes in dealing with serious topics in her books such as hunger and immigration, but in a way that children can relate to. خب مریان پامرنک میگه که مدیر یک لیترری پروگرام که میدونید برنامه‌های ادبی هست. نان پرافیت به مؤسسات غیر انتفاعی میگیم نان پرافیت و یک سازمان غیر انتفاعی در نیویورک سیتی هست به نام Learning Readers که این programs involve، یعنی این برنامه‌هایی که ایشون دارن involve شامل اینها میشه encouraging تشویق کردن، encourage تشویق کردن، discourage که اپوزیتش هست یعنی دل سرد کردن. بچه ها رو encourage میکنن to read که بیان بخونن by providing books for children با تهیه کتاب برای کودکان who don't have much access to them ضمیر موصولی who که دسترسی زیادی به اونها ندارن، یعنی دسترسی خوبی به کتاب ها ندارن and getting adults و اینکه بزرگسالان رو هم وارد این کار میکنن to come in and read to them اونها هم پا به این عرصه بذارن و برای اونها یعنی برای children کتاب بخونن read to them یادتون باشه and discuss the books و کتاب ها رو بیان بحث بکنن. نمیگیم discuss about the books. She's also the author. اون همچنین author هست. author تلفظشه یعنی نویسنده یا writer. 3 children's books 3 تا کتاب کودکان رو هم نوشته که The Hand-Me-Down Horse هست و The American Way and The Can-Do Thanksgiving هست اسم کتاباشه. She believes in dealing with serious topics in her books. اون اعتقاد داره به اینکه به موضوعات جدی در کتاباش پرداخته بشه از قبیل گرسنگی هست hunger گرسنگی و immigration مهاجرت که 2 موضوع مهم هست but in a way that children can relate to اما به شکلی که کودکان بتونن خودشون رو با اون موضوع آشنا کنن و یا بتونن درکش بکنن این موضوع رو یعنی تفاهم برقرار بکنن بتونن
خودشونو با این موضوعات مربوط کنن. خب این قسمت رو انجام دادیم. در قسمت B223 watch or listen to part 1 of an interview with her. Why does she mention the 4 books? خب فایل 223 رو، فایل صوتیش رو حتما یه دور گوش بکنید قبل از اینکه ویدیوش رو ببینید. بعد مثل همیشه ویدیوی بدون زیرنویسش رو ببینید. بعد میتونید بیاید فایل آموزشی رو پلی کنید و ببینید و بعد بتونید به این سوال که why does she mention the 4 books، این 4 تا کتابی که اشاره میکنه رو چرا در موردشون صحبت میکنه، دلیلش رو باید بیارید. خب میریم ویدیو رو با هم ببینیم. My name is Marian Pomerantz. I'm the manager of literary programs at a nonprofit in New York City called Learning Leaders. And I also have written 3 children's books. And I have also written 3 children's books. I have also written. من همچنین نوشتم. I have written. Present perfect هست. 3 تا کتاب کودک رو نوشتم. یعنی باز هم امکان داره که بنویسم. تا الان 3 تا کتاب نوشتم. What was your favorite book when you were a child? خب سوال خیلی خوبی هست. شما هم میتونید به این سوالات پاسخ بدید. کتاب محبوب شما چی بوده وقتی که کودک بودید؟ My favorite book was If I Ran the Circus by Dr. Seuss. It was the first book in my home that was for children, and it was just so exciting to have it, to hold it, to read it. در مورد این کتاب صحبت میکنم. If I Ran the Circus, it was just so exciting to have it. اصلا داشتن این کتاب هیجان انگیز بود. To hold it. بگیری تو دستت این رو. To read it. خوندنش کلا داره تعریف میکنه از این کتاب. And I still have it. هنوز همونو دارم. What was it that you liked about Dr. Seuss? What was it that you liked about Dr. Seuss? چی بوده که در مورد دکتر سوس شما دوست داشتید بدونید یا چه اهمیتی داشته موضوع دکتر سوس؟ What I love about Dr. Seuss is his use of language. Use of language. چطور از زبان استفاده کرده دکتر سوس در اون کتاب؟ This is his use of language, the words, the made-up words, the way the words flow together and sound. The words، واژگانی که در کتاب استفاده شد. The made-up words، کلماتی که ساختگی بودن، خودش این کلمات رو ساخته بود، مثل کلمات ساختگی که ما تو بعضی از داستانامون داریم، مثل عنوان یکی از داستاناشو که American way رو با WEI آورده انجام داده، خودش این کلمات رو ساخته. The way the words flow together، وقتی که کلمات با هم جریان پیدا میکنن و یک نواخت خوبی پیدا میکنن. It just brought me to a different place, and I love that. Who read to you when you were a child? Your mom or dad or both? Who read to you? To read to somebody یعنی برای کسی خوندن. Who read to you گذشته read هست. My parents didn't speak English when I was growing up. They were English learners as I was growing up, and I kind of helped them with language. And I kind of helped them with language. من یه جورایی در فراگیری زبان بهشون کمک کردم چون اونا به زبان انگلیسی صحبت نمی‌کردن و داشتن زبان رو یاد می‌گرفتن موقعی که من کوچیک بودم یا بچه بودم. And I think I introduced books to the home really. They became readers down the road. I introduced the book in the home. من کتاب رو در خونه معرفی کردم، یعنی خوندن کتاب رو به خونه آوردم و اونها down the road یعنی later on at a later date، یعنی بعداً متعاقباً اونها بعداً دیگه کتاب خون شدن. They became readers. You have a son, right? Did you read to him? I have one son, and as a child, books were very important to me, and I think became important to him because of that. We read together every night. We read books like Stella Luna and Corduroy when he was young, and continued to read together, mostly fiction. خب کتابایی رو که برای پسرش میخونه رو عنوان کرده و continue to read together، ادامه دادیم با کتاب خوندن با همدیگر رو mostly fiction که اغلبشون هم فیکشن یا تخیلی بودن. How has writing for children changed over time, maybe in the last 50 years? این سوالم سوال خیلی خوبیه، میتونه سوالات IELTS براتون باشه. How has writing for children changed over time؟ در طول مدت زمان writing for children یعنی نویسندگی برای کودکان چقدر تغییر کرده؟ Maybe in the last 50 years، حالا در 50 سال گذشته رو میخواد بپرسه. خب با این نوع سوالات باید چگونه پاسخ بدیم؟ باید شما زمان گذشته رو بتونید استفاده کنید، بگید in the past چه اتفاقی افتاد و اخیراً داره چه اتفاقی میفته حالا، یا به اینکه بگید به سمت آینده داره به چه سمتی میره. I think books have changed in that authors are more cognizant of writing about real children and real issues. I think books have changed in that به این شکل تغییر کردن که authors are more cognizant. Cognizant رو با هم ببینیم. Cognizant
ببینید هر دو املاح کاگنیزنت با زی و اس صحیح هست. تلفظش رو هم میدید. ببینید اینجا ادجکتیو و هم میگه not before noun. یادتون باشه که این نوع ادجکتیو قبل از اسم قرار نمیگیره، مثل a beautiful car نیست که قبل از اسم قرار بگیره. در definitionش ببینیم if someone is cognizant of something they know about it and understand it. اگر کسی در مورد چیزی cognizant هست، در مورد اون چیز میدونه و درک میکنه. cognizant of یعنی با خبر و آگاه بودن هست، یعنی در مورد اون چیز میدونه. he was cognizant of the peculiarities of the case. اون در مورد جنبه ها یا بخش های خاص این موضوع یا بخش های عجیب این موضوع آگاه بود. was cognizant of به این شکل هست. خب برمیگردیم به متن. خب authors are more cognizant of writing. در مورد writing و نوشتن در مورد real about real children and real issues موضوعات واقعی و کودکان واقعی بیشتر آگاه هستند در مورد نوشتن برای این موضوعات. I grew up with stories like Nancy Drew, who lived in this fictional America where everyone was white and everyone had a mommy and a daddy, and now they write about more honest and true stories of what children's lives are really like. And that's a good thing? And that's a good thing. و این موضوع خوبی هست و یا این پدیده خوبی هست. بله، پدیده خوبی هست که دیگه در مورد چیزهای واقعی می نویسن و خیلی فیکشن نیستش، واقعیت های جامعه رو می نویسن. خب بریم ادامه درس. It's a great thing. Okay, why does she mention the 4 books? She mentions the 4 books because they are all important to her. Either as a book she read as a child or a book she read with her own child. خب دلایلش رو هم که آوردیم. میریم ادامه درس. Part C. Now listen again and mark the sentences T for true, F for false. Say why the F sentences are false. خب true false ها رو با هم ببینیم، پاسخش رو هم بذاریم. Number 1. What Miriam loved about If I Ran the Circus was the pictures. خب آنچه که مریان در مورد یا ارتباط با کتاب If I Ran the Circus، یعنی اگر من سیرک رو اداره می کردم، تصاویرش بود یا عکساش بود. False. She loved it for the use of language. کلماتی رو خودش ساخته بوده و جریان کلمات خیلی براش قشنگ بوده. She helped her parents to become readers. True. Number 3. Her son reads mainly fiction these days. پسرش این روزا اصولاً یا بیشتر فیکشن میخونه یا تخیلی رو میخونه، کتابای تخیلی. True. Number 4. She and her husband both read to their son. اون و شوهرش هر دو تا برای پسرشون کتاب میخونن. False. Only Miriam read to her son. Her husband isn't much of a reader. فقط مریام بوده که برای پسرش کتاب میخونده و شوهرش اونقدر کتاب خون نیست. Is not much of a reader. اونقدر کتاب خون نیست. Number 5. Miriam doesn't like the fact that children's authors today write about real life. مریان از این حقیقت که نویسنده های کودکان امروزه در مورد زندگی واقعی می نویسن زیاد خوشش نمیاد یا راضی نیست. False. Miriam loves that children's books now deal with real life situations. امروز مریان وقتی میبینه که کتابای کودکان در مورد real life situations هست، موقعیت های زندگی واقعی هست، خیلی خوشحال هست، در ارتباط با این موضوعات هست، خیلی خوشحال هست. خب میریم ادامه درس. در قسمت گلوسری کوردروی رو میبینیم. A children's book by Don Freeman about a teddy bear بوده، یک کتاب داستان کودکان بوده، نویسندش بوده دان فریمن، در مورد یه تدی بر بوده، یه خرس کوچولوی اسباب بازی. و فیکشن رو هم یاد اینجا توضیح میده، حتما میدونید چی هست. A type of literature that describes imaginary people and events. میاد یک نوعی از ادبیات هست که توصیف میکنه افراد و وقایعی که تخیلی هستن. تعریف فیکشن رو به این شکل یاد بگیرید. میریم ادامه درس. A. 224. Now watch or listen to part 2. What does Miriam say is important for getting A. Teenagers to read more. B. Younger children to read. خب قسمت 224 هست. فایل صوتیش رو حتما گوش کنید. بعد ویدیوش رو ملاحظه بکنید بدون زیرنویس. بعد هم ویدیوی آموزشی رو پلی بکنید با هم ببینیم. این قسمت رو بتونیم به سوالات پاسخ بدیم. سایت مجموعه زبان ایرانی. Do you have any thoughts about getting teenagers to read more? Do you have any thoughts? ایده ای داری در مورد اینکه بخواید کاری بکنید که بچه‌ها یا نوجوانان بیشتر بخونند؟ I do. I think teenagers would read if they were given more control over what they can.
Okay, I think teenagers would read. فکر میکنم که بچه ها بیشتر میخوندن. Would read به این معنا هست اگر they were given more control، اگر بهشون کنترل بیشتری داده میشد. Over what they can read، بر سر اینکه چه چیزی رو میتونن بخونن. ساختار شرطی هم هست. پس would read میخوندن. Read if the choices were their own and they weren't told what they had to read. If the choices were their own، اگر انتخاباشون انتخاب خودشون بود و they weren't told و بهشون گفته نمیشد. ساختار پسیو what they had to read، اینکه باید چه چیزی رو میخوندن یا بخونن. If they were told they were allowed to put a book down and start something else. اگر بهشون گفته بشه که اجازه داشتن که یا اجازه دارن که بتونن کتابو بذارن پایین، کتابی که دارن میخونن و چیزی دیگه رو برن شروع بکنن، یعنی دست خود بچه‌ها باشه. And you can read anything. You can read the ads on the subway. You can read ads on the subway. حتی هر چیزی رو که گیر بیارن بخونن. حتی تبلیغاتی که در مترو هست و you can read a magazine article، میتونن یک مقاله رو در مجله بخونن. You can read a magazine article. You can read the side of a cereal box. You can read the side of a cereal box. حتی جعبه سیریالی که دارید برای صبحانه استفاده میکنید، غذاشو میخورید، روی پاکتشو بتونید بخونید. باید اینطور بشه که بچه‌ها به این شکل بخونن. I mean, that's all reading. Are there good authors or books in pop culture now whose material has encouraged teenagers to read? Good authors، نویسنده‌های خوب یا کتاب‌های خوب هستند در pop culture، در فرهنگ عمومی. Now whose material، که آنچه که محتویات اونها هست has encouraged، حالت present perfect هست، تشویق کرده کودکان رو که بیشتر بخونن یا بخونن. I think that the series books that are really popular these days that help teenagers want to read. فکر میکنم که these series book کتابایی هستن که به صورت چند جلدی هستن that are really popular these days، که واقعا همین روزا مورد علاقه مردم هستن، عام پسند هستن. have helped teenagers، به کودکان یا نوجوانان کمک کردن want to read، که بخوان بخونن. Like the Twilight series, the Harry Potter series. Kids like to go back. They like to become familiar with. Kids like to go back. They like to become familiar with a character in the story. بچه‌ها دوست دارن که برن به زمان گذشته. اونا دوست دارن که با یک شخصیتی در داستان آشنا بشن. To become familiar with. این رو به این صورت یاد بگیرید. I want to become familiar with this character, with somebody, with something. To become familiar with them. With a character and the story, and I think those books have been successful because. و من فکر میکنم که این کتابا به خاطر همین موفق بوده. And those books have been successful. Because of that. Going back to kids, what is the key to getting a very young person to start reading? Going back to kids. برگردیم به موضوع کودکان. What is the key؟ کلید این کار چیه؟ کار با اهمیت چی هست؟ To getting a very young person to start reading، که بخوایم کاری کنیم که یک شخص خیلی کم سن شروع کنه به خوندن کتاب. I think to get a child to start reading, the key is really to starting when they're young. کلید این کار این هستش که وقتی که کودکان خیلی سنشون پایین هست، با اونها شروع کنید کتاب خوندن رو. Have books around your home. Have a library card. Have books around your home. تو خونتون کتاب باشه. Have a library card. کارت کتابخونه داشته باشید. Share the books that you read with. شیر بکنید کتابایی که شما میخونید، با اونها رو بیاید شیر بکنید، با هم استفاده کنید. Them talk about the books at dinner. Talk about the books at dinner, for example. در مورد اون کتابا بیاید صحبت بکنید. At dinner، موقع شام خوردن، موقع غذا خوردنتون صحبت کنید. Know what they're reading and talk about their books. بدونید که اونا دارن چی میخونن و در مورد کتابای اونها صحبت بکنید. Take a trip to a publishing. Take a trip to a publishing house. برید به یه انتشاراتی، جایی که چاپخونه هست کتابو چاپ میکنن. یه سفر کوچیک. Take a trip. به این شکل هم میگیم. Take a trip. House and see what goes into making a book. And see what goes into making a book. ببینید که کتاب چطوری تولید میشه. Meet an author if you can do that. Meet an author. برید یک author رو اگر میتونید برید یک نویسنده رو برید ملاقات بکنید. Go to a bookstore and have someone. Go to bookstore. Bookstore میگه کتاب فروشی. برید کتاب فروشی صحبت بکنید با کسی و ببینید که بقیه نظراتشون چی هست در مورد کتاب‌ها و کتابی که نوشته شده. Hear someone who's written a book talk about a book. I think you have to just get the.
و این قسمتش مهم هست. I think you have to just get the excitement of books across. یعنی اینکه باید خودتون to get across یعنی to go over, to pass over for example. خودتون باید این تجربه رو، این هیجان رو خودتون تجربه بکنید تا بتونید excitement of books across. If you're excited about books, they'll get excited about it. اگر شما خودتون در مورد اون کتابا یا کتاب کلاً به صورت کلی هیجان داشته باشید، اونها هم در مورد کتاب هیجان زده خواهند شد. Books. What kind of books do you think young people enjoy reading? The kind of books that children like to read are books maybe with The kind of books that children like to read. کتابایی که یا نوع کتابایی که بچه‌ها دوست دارن بخونن are books. کتابایی هستن maybe with a little subversion in them. یک خورده خرابکاری توش باشه، یک تغییرات خاصی توش داشته باشه، یک خورده بی‌نظمی باشه توش. with a little subversion in them, books where maybe the adults are a little goofy and the kids solve the problem. و بعضی کتاب‌ها ممکنه که این شکلی باشه که در اونها adults are a little goofy. goofy یعنی که حالا به صورت silly بتونیم بگیم یا stupid باشن یا ridiculous باشه کارشون، یا دست پاچلوف باشن بزرگسالا توی اون داستانا و the kids solve the problems و بچه‌ها هستن که مشکلات رو حل میکنن. Children want to relate, they want to Children want to relate. بچه‌ها میخوان که relate بکنن، درک بشن یا درک بکنن. They want to feel they have a little bit of power. میخوان احساس بکنن دیگران در مورد اونها که اونها کمی قدرت دارن، به اونها اهمیت داده میشه. I feel they have a little bit of power. I think young children feel that way. Middle schoolers feel that way. فکر میکنم بچهای کوچیک این شکلی احساس میکنن. middle school یا کسانی هستن grades 5 through 8 هستن، از اونایی که کلاس 5 تا 8 هستن middle schooler هستن اینا. اونا هم به همین شکل همین حسو دارن. And I think if you look carefully at books that kids really like, it's the one where youth dominate. فکر میکنم اگر به کتاب‌هایی که کودکان میخونن و واقعا دوستشون دارن نگاه بکنید، با دقت اونها رو ببینید، کتابایی هستن که where youth dominates، که در اونها youth یعنی جوانی، dominates. کلمه dominates رو ببینید. dominate verb هست to control someone or something or to have more importance than other people or things. dominate یعنی کنترل داشتن بر روی کسی یا چیزی و یا اهمیتی بیشتری داشتن، یعنی حکم فرما بودن، غالب بودن. مثال های مختلفی اینجا هست، میتونید پاز بفرمایید ببینید، مثال های خیلی خوبی هست. پس dominate و domination که اسمش هست، به عنوان مثال the desire for political domination، میل و یا آرزو یا تمایل به چیرگی سیاسی، یعنی غالب بودن از لحاظ سیاسی بر چیزی. پس یعنی حکم فرما بودن و غالب بودن. برگردیم به درس. پس اون کتابایی هستن که میبینید در اونجا جوانی در اونجا حکم فرما هست، dominates. And kind of rules the world a little bit. و میگه kind of rules the world a little bit. rule اینجا verb اومده و اینکه داره دنیا رو یه خورده داره هدایت میکنه، داره حکم فرمایی میکنه اونجا. اون جوانی هست که در اونجا داره حکم فرمایی میکنه. خب پاسخ به سوالات A و B. In order to get teenagers to read more, it's important to give them more control over what they read. For small children, it is important to start them reading when they are very young and to have books in the home and talk about them from a very early age. از سن کوچیکی و از سن خیلی پایین باید این کار رو شروع بکنید. اما در قسمت B watch or listen again check. علامت check در بریتیش میگیم tick. The things that she says are good for encouraging teenagers and children to read. خب در دو گروه آورده teenagers و children. ببینیم چیزهایی که اشاره کرده. فایل صوتی رو لطفاً بذارید در کتابتون، سعی کنید که ببینید چیزهایی که گفته میشه اشاره میشه رو چک بذارید و بعد میتونید ویدیو رو پلی کنید و ببینید. خب برای گروه teenagers not insisting on them finishing a book. not insisting یعنی اصرار نکنید که یک کتاب رو بخوان تمام بکنن، که میتونید اینجا چک بذارید. getting them to buy e-books، به اونها بگید که برن کتابای e-book بخرن، همچین چیزی نگفته شده، کتابایی که به صورت PDF و غیره هست. و یا suggesting that they read in bed at night، به اونها پیشنهاد بکنید که شب در رخت خوابشون کتاب بخونن، همچین چیزی اشاره نشده. number 4 accepting that they don't just have to read books to become good readers. قبول بکنید که اونها نیاز نیست که فقط کتاب بخونن تا بخوان ریدرهای خوبی بشن. موضوع فقط کتاب نیست. خب
پاسخ صحیح است. چک میذارید. و number 5 series of books where the same characters reoccur. خب series of books یعنی یه سری از کتاب ها که حالا به صورت پشت هم جلدی هستن که در اونها the same characters همون character ها reoccur یعنی دوباره میان و ایفای نقش میکنن. کتاب خوبی بوده، اشاره کرده بهشون. چک میذارید. و برای children بریم ببینیم. For children number 1 having a lot of books in the house is the answer. Okay. Number 2, going to visit libraries or publishers. Okay. This is the answer. You can check here. Always buying them books as birthday presents. No. Hearing authors talk about their books. Yes. نویسنده ها که در مورد کتابشون صحبت میکنن گوش بکنید. و books where children have a more active role than the adults. Not children but teenagers, yes. اما check نمیذاریم اینجا. و books with beautiful illustrations تصاویری هست که در کتابا میارن. تصاویر زیبا، کتابایی که با تصاویر زیبا باشن رو هم اشاره نکرده بود. She didn't mention. Glossary adds abbreviation for advertisements. در ads که گفته شد در متن یعنی advertisement یا تبلیغات بازرگانی هست، تجاری هست. advertisements امریکن هست. advertisement که British pronunciationش هست. goofy, silly or foolish هست که میدونید goofy یعنی کسی که دست و پا چلفته و کارا رو درست نمیتونه انجام بده. خب میریم ادامه درس. part 3. part 3 A 225. Now watch or listen to part 3. Is Marian positive or negative about no technology and the future of books? خب بعد ببینیم که فایل 225 برامون چی داره. به فایل صوتیش حتما گوش کنید. بعد فایل ویدیویی بدون زیرنویس و بعد فایل ویدیوی آموزشی رو با هم نگاه میکنیم ببینیم که مریان نظرش در مورد تکنولوژی و آینده کتاب پازیتیو هست or negative. Do you prefer paper books or e-books and why? Do you prefer paper books or e-books؟ شما کتابای کاغذی رو ترجیح میدید یا کتابای الکترونیکی و چرا؟ بعد بتونید شما هم به این سوالات پاسخ بدید. معمولا اینا سوالاتی هست که در آیلتس و آزمون‌های مشابه پرسیده میشه. So I now prefer to read books on an e-reader on my Kindle. الان من ترجیح میدم کتابا رو روی e-reader ببینم یا بخونم. e-reader که میدونید دستگاه‌هایی هستن که میتونن کتاب رو فرمت‌های متنی رو پخش بکنن و شما بتونید روی اونها بخونید و یا کارهای خاصی رو، عملیات خاصی رو لازم هایلایت کردن و غیره انجام بدید، علامت گذاری بکنید، بوکمارک بکنید. و یه نمونهش هم که کندل هست که اسم اون دستگاه هست که شما میتونید با اون کتاب بخونید. در تصویر هم هست، در تصویر بالا میتونید ببینید. I have tons of books in my house. Yeah, I have tons of books in my house. یعنی تعداد خیلی زیادی کتاب دارم. وقتی که میگیم اصطلاح tons of books رو استفاده میکنیم یعنی کتاب‌های خیلی زیادی دارم یا میگیم که I have tons of work to do. کارهای خیلی زیادی دارم. اینجا منظورمون کیلو یا وزن 1000 کیلو نیست. خب ادامه میده. And I haven't bought a book. And I haven't bought a book in 3 years. Present perfect استفاده میکنه و میگه توی 3 سال، ظرف این 3 سال کتابی نخریده ام. In 3 years. I only read on my Kindle. I only read on my Kindle. فقط روی کندل هم میخونم. And love it because to me it's more intimate. I love it because it's to me it's تکرار میکنه گاهی وقتا بعضی از کلمات رو به خاطر اینکه میخواد زمان بگیره. میگیم در قسمت بعد که ways of giving yourself time to think هست. Because it's to me it's more intimate than a book. Intimate یعنی very close. Intimate یعنی friendly. بریم کلماتشو در دیکشنری هم ببینیم. Intimate adjective. استرسش هم روی قسمت A هست. Intimate. Private and friendly so that you feel comfortable. حالا مکان میتونه باشه، میل میتونه باشه، place میتونه باشه، رستوران میتونه باشه، دوستان میتونن intimate باشن. هر چیزی که intimate باشه برای شما صمیمی و محرم هست. مونس شما میتونه باشه. Private and friendly so that you feel comfortable. باش راحت هستید. مثلا the intimate atmosphere of a country pub. یک کانتری پابی که یک بار فروش نوشیدنی که intimate atmosphere داره. intimate atmosphere یعنی جو یا محیط صمیمی داره. و برای friends هم میتونید بگید having an extremely close friendship. اون هم میتونه intimate بشه. خب میریم ادامه درس. Because to me it's more intimate than a book. برای من از کتاب خیلی راحت‌تر و صمیمانه‌تر هست خوندن روی Kindle. Than a book. I've chosen the type of print
And so it's just me and the word. And the fact that I can carry 100 books with me at all times. The fact that I can carry دوباره اینجا and رو میگه and میخواد زمان بگیره که فکر بکنه. The fact that I can carry 100 books with me all time is a thrill. A thrill یعنی شور و هیجان و شوق. بریم ببینیم thrill رو. A sudden strong feeling of excitement and pleasure or the thing that makes you feel this. یک احساس شدید و ناگهانی از هیجان و لذت هست. معانی مختلف رو در اینجا میتونید ببینید، چک کنید. هرگاه به همچین مثالهایی میرسید یا کلمه راست در دیکشنری چک میکنید، به مثالهای دیگه، اصطلاحات دیگه، پارت آف اسپیچ دیگهشون رو به چک بکنید. به عنوان مثال اگر thrill noun هست، اگر thrill verb هست، ببینید که حالتهای قیدش چه شکلی میشه و یا حالتهای دیگه. مخصوصا شاید بتونید دیکشنری خوبی داشته باشید که پراورب هایی که اون کلمه در اون استفاده میشه رو ببینید. حتما معانی دیگه رو هم چک بفرمایید. خب ادامه میدیم درس رو. پس thrill شده هیجان، شور و شوق. اینکه میتونم 100 تا کتاب رو با خودم هم بکنم all times، همیشه میتونم اینو با خودم هم بکنم چون کتاب رو دوست دارم. میگه is a thrill، این برای من شور و شوق میاره، هیجان انگیزه. is a thrill. Do you think e-readers are helpful for kids or teens who want to get into reading? فکر می‌کنید که e-reader ها هم مثل این برنامه دستگاه Kindle helpful هستن، مفید هستن for kids or teens who want to get into reading که میخوان وارد خوندن بشن؟ I think it would be wonderful for every child to have an e-reader. We're a technological society. میگه we're a technological society. دوبار میگه we're a technological society. ما جامعه تکنولوژیک یا فناوری یا داره فناوری هستیم. We're used to pushing buttons. And we're used to pushing buttons and getting things instantly. We're used to یعنی عادت کردیم، عادت داریم به چی؟ We're used to pushing. بعدش هم ساختار جراند رو میارید. We're used to pushing buttons. عادت کردیم که دکمه رو فشار بدیم و بلافاصله به یه سری چیزایی برسیم و یا محصولی برامون تولید بشه. And getting things instantly. And I think it might be really helpful for children to have their own e-readers and start their own collection of books that way. And you can see every book you've read and you can go back to it. You can see every book you've read. همه کتابایی که خوندید رو میتونید برگردید برید ببینید. برگردید ظرف 2 ثانیه برگردید به جایی که میخواید. بوکمارک هایی که زدید. In 2 seconds, so why not? Do you think social media has decreased or Do you think social media has decreased or increased people's literacy? خب چند کلمه در اینجا داریم. یکی سوشال میدیا هستش که رسانه‌های اجتماعی هستن. یکی decreased هست و یا increased که متضاد هم دیگه هستن. decrease یعنی کاهش دادن، increase یعنی افزایش دادن. decrease و increase. پس این دو متضاد هم دیگه هستن. decrease کم میکنه، increase افزایش میده. people's literacy رو با هم ببینیم در دیکشنری. literacy تلفظ، استرس در اول، literacy و پشت هم سری literacy. The state of being able to read and write. حالتی که شما برین در اون قادر به خواندن و نوشتن باشید literacy هست، یعنی باسوادی، سواد داشتن. اپوزیتش هم illiteracy هست. ill در ابتداش داریم، illiteracy یعنی بیسوادی. به عنوان مثال a new adult literacy campaign، کمپین جدید باسوادی بزرگسالان. literacy. اگر کسی بی سواد باشه illiterate هست. illiterate به همین شکل می نویسید illiterate. He's illiterate. اون بی سواده. numeracy هم که در اینجا آورده میتونید چک بکنید در دیکشنریتون. توانایی در حساب و کتاب کردن، جمع و کم و ضرب و تفریق کردن هست. numeracy و literacy رو باید یاد بگیرید، حتما به درتون خواهد خورد. میریم ادامه درس. خب یکی آیا سوشال میدیا یا رسانه اجتماعی people's literacy یعنی سواد مردم رو کاهش دادن یا افزایش دادن؟ increased people's literacy? So I think social media has had a positive. I دوباره تکرار میکنه. think social media has had present perfect هست، داشته a positive effect on children، تأثیر مثبتی روی بچه ها داشته. to have a positive effect. دقت داشته باشید effect اینجا noun هست با e اومده. اگر effect بیاریم اینجا یعنی با a بیاریم فعلش رو آوردیم که اشتباه میشه. The effect on children, I think they're exposed to many more.
I think they're exposed to many things. To be exposed to something یعنی تحت تاثیر چیزی قرار گرفتن یا در معرض چیزی بودن. اینجا به نظر من اونا در معرض بسیاری از چیزها هستن. خیلی چیزها هستن. To be exposed to something. Things they can go online and get information on. اونا میتونن they can go online میتونن آنلاین بشن، یعنی برن توی اینترنت. بعد از این اصطلاح استفاده کنید you can go online، بری توی سایت و بری توی وبسایت و get information on just about anything، در مورد هر چیزی بتونن اطلاعاتی کسب بکنن. Just about anything. I'm not afraid of the changes that any kind of I'm not afraid of تکرار میکنم I'm not afraid of the changes that any kind of social media brings to kids. Social media brings to kids. They have to read, they have to write. Maybe they'll read a few less books, but maybe they'll write some amazing things about their adventures online. I think it's great. Do you think despite all the technology, books will survive? Do you think despite all the technology فکر میکنید، نظرشون میخواد بپرسه، علیرغم همه فناوری هایی که وجود داره books will survive، کتاب ها باقی بمونن و به حیات خودشون ادامه بدن، به همین شکل در دسترس باشن. will survive در درس‌های گذشته کار کردیم، زنده موندن، حالت existence داشتن. Yes, I think there's a great future for books. I think there's a great future for books. من فکر می‌کنم که آینده خیلی خوبی برای کتاب وجود داشته باشه. بله. Books, I think they'll be around for a long I think they'll be around for a long time. To be around for a long time یعنی موجود بودن. فکر می‌کنم برای مدت طولانی هم حتی باقی بمونن و همراه ما باشن. time. I think we all like to have our moments with a book. So sure. Do you still read for pleasure? And if so, Do you still read for pleasure؟ برای لذت بردن هنوز کتاب میخونید؟ And if so، و اگر همینطور هست، یعنی پاسختون مثبته، how much، چقدر برای pleasureتون میخونید؟ how much? I read daily. I read on the subway. I read daily. I read on the subway. من روزانه میخونم، در مترو کتاب میخونم. I read before I go to sleep. Before I go to sleep. I read to relax. برای آرامش هم کتاب میخونم. Usually reading 3 or 4 books at a time. I'm usually reading 3 or 4 books at a time. من در یک دوره زمانی، در یک مدت، گاهی وقتا 3 تا 4 تا کتاب با هم میخونم. Whatever pleases me. Whatever pleases me. Please به عنوان verb یعنی چیزی که منو خوشنود بکنه. verb هست، یادتون باشه. با اون pleaseی که interjection هست که میگیم sit down please متفاوت هست. اونجا به معنای لطفاً هست. Whatever یعنی هر آنچه. Pleases me هر آنچه که منو خوشنود بکنه. Go to. I'm always reading. I'm always reading. Okay, answer to the question, is Marion positive or negative about new technology and the future of books? Yes, Marion is positive about technology and the future of books. She is positive یعنی نظرش مثبته، نظر مثبتی داره. خب میریم ادامه. خب listen again and answer these questions. و سوالات زیر هم باید پاسخ بدیم. Why does she prefer to read on an e-reader these days? چرا تمایل داره یا ترجیح میده که e-reader این روزا کتاب بخونه؟ She can choose the type and it makes it more intimate. She can carry 100 books with her at all times. میتونه انواع کتابی رو که بخواد انتخاب بکنه از بین همه کتابایی که داره و این براش خیلی صمیمانه تر و دوستانه تر هست، یعنی راحت تر این رو میسازه براش و میتونه همیشه 100 تا کتاب رو با خودش داشته باشه. Number 2, why does she think all children should have an e-reader? چرا فکر میکنه همه بچه‌ها باید e-reader داشته باشن؟ She thinks it would be great for children to have an e-reader because they can get a book instantly and start their own collections of books. مشخص پاسخ. In what way does she think social media can be positive for kids? اون فکر میکنه که سوشال میدیای رسانه اجتماعی به چه طریقی in what way میتونن برای کودکان پازیتیو باشن. Social media is positive for children because it exposes them to many things. اونها رو در معرض بسیاری از چیزها قرار میده. social media gets them reading and writing about all kinds of topics و اونا رو وادار میکنه یا وارد مرحله خوندن و نوشتن در مورد انواع موضوعات میکنه. Number 4, how often does she read for pleasure, where, when and why? هر چند وقت یه بار یا چقدر اون برای pleasure یا برای لذت بردن از خوندن میخونه؟ کجا؟
کی و چرا. Marian reads all the time for pleasure, to relax. Before she goes to sleep, she is often reading 3 or 4 books at once. در یک زمان 3 یا 4 کتاب میخونه. اینجا گفته at once، در متن گفته at a time. هر دو به یک معنا هست، یعنی در یک زمان 3 یا 4 کتاب رو میخونه. خب میریم قسمت بعد، part 2. در پارت 2 با موضوعی آشنا میشیم که برای سپیکینگمون بسیار عالی است. Looking at language, ways of giving yourself time to think. میخواین به خودتون وقت بدین وقتی که سوالی از شما پرسیده میشه به صورت موازی یه سری کلمات رو تکرار کنید، بگید و یا از گپ فیلرها استفاده بکنید، از کلمات دیسکورسی استفاده بکنید. مثلا میگید وقتی که ازتون سوال پرسیده میشه شما میگید I think و یا well I think or in my opinion. اینها رو دیگه حفظ هستید و میدونید که وقتی این کلمات رو میگید یا این عبارات رو میگید مغزتون برای گفتن اینها فکر نمیکنه، اما به صورت موازی داره پردازش میکنه برای پاسخ بهتر. همزمان که این کلمات رو دارید میگید پشت زمینه این حرفتون مغزتون داره فکر میکنه، کلمات خوب یا جواب خوبی رو داره پیدا میکنه. خب بخونیم این متن رو. Marian often gives herself time to think when she is answering questions by repeating the question or stopping and starting again. She also uses filler sounds such as and and certain words or phrases, for example, you know, etc., that don't add meaning but which are used for this purpose. خب حتما متوجه شدید مریان چه کاری انجام میده و کارهایی که انجام میده به این شکل هست. ممکنه که از یه سری فیلر ساوند ها استفاده بکنه، یه سری ساوند هست اینها و به این شکل استفاده میکنه و یا کلمات و عبارات هایی که عرض کردم خدمتتون مثل well, you know, you see, as you know و یا غیره که اینها معنایی رو به جمله اضافه نمیکنه، یعنی پاسخ نیستن، اما استفاده میشه برای همین هدف که شما زمان بگیری و بتونی فکر بکنی و پاسخ درستی بدی. این قسمت پایین 226. خب به فایل صوتی باید گوش بکنید و این 5 قسمت رو که قسمت های خالی هست missing words رو پر بکنید. 2.26 Interview with a children's book expert. Looking at language. 1. What was it that you liked about Dr. Seuss? What I love about Dr. Seuss is his use of language. What I love about آنچه که در مورد دکتر سوس حالا صحبتشو کردیم ایشون دوست داره. What I love about چی کار کرده اینجا؟ سوال رو دوباره تکرار کرده. What was it that you liked about؟ تکرار میکنه که بیاد زمان بگیره و پاسخ بده. 2. The words, the made-up words, the way the words flow together and sound. تکرار words رو ببینید. The words, the made-up words, the way the words flow together and sound. پس پاسخ این قسمت هم the words هست. 3. You can read the side of a cereal box. I mean, that's all reading. Or you can read the side of a cereal box که اینو گفتیم. I mean, that's all reading. I mean رو اضافه کرده و جزء کلمات و عباراتی هستش که گذاشته تا یه زمانی برای خودش بگیره. I mean میگه منظورم اینه ولی معنای خاصی به جمله‌مون نمیده. کلا that's all reading رو می‌خواسته بگه اما I mean رو هم اضافه کرده. 4. And I think if you look carefully at books that kids really like, it's the one where youth dominates and kind of rules the world a little bit. And kind of هست و یه جورایی هم برای ما هم همین شکل معنای خاصی نداره ولی باز هم کمک کرده که زمان بگیره و بتونه جملهش رو مرتب تر کنه و بگه. 5. Do you think social media has decreased or increased people's literacy? So I think social media has had a positive effect on children. So I think چند بار تکرار میکنه. پاسخ ما هم so I هست. So I think social media has had a positive effect on children. خب همطور که متوجه شدید این قسمت داره ways of giving yourself time to think هست. روش هایی که شما باید استفاده بکنید حتی زمانی که مصاحبه ای هم دارید میتونید از این استفاده بکنید. شاید به شما گفته بشه که این گپ فیلر ها رو این ساوند هایی که هست رو شاید بگن کمتر استفاده بکنید. فیلر ساوند هایی که هست مثل و یا مکس های بیش از حد رو، اما اینها رو باید یه مقدار به صورت منطقی استفاده بکنید
بکنید که به خودتون زمان بدید و استفادهشون بکنید. کلماتی یا عباراتی که مثل as you know, you see, what I mean، به این شکل میتونید این عبارات رو استفاده بکنید و حتی گاهی وقتا اینها کمک میکنه که شما بیشتر شبیه به یک نیتیو اسپیکر صحبت بکنید تا اینکه مستقیم بخواید وقتی ازتون سوالی پرسیده شده پاسخ مثل یک ربات بخواید پاسخ بدید. پس این حالت رو هم حتما تمرین داشته باشید. بریم قسمت 3 on the street. Part 3 on the street 227. Watch or listen to 3 people talking about children's books. Match the speakers J, S and R with the book titles they mention. خب اولی که جیل امریکن هست، شان انگلیش هست، ریچل هم امریکن هست. این قسمت پایین رو با هم ببینیم و ویدیوش رو هم با هم داشته باشیم. قبل از اون شما میتونید با فایل صوتی هم این کار رو انجام بدید، تمرین ها رو حلشون بکنید و با هم دیگه چک کنیم. Part 3 on the street 227. Watch or listen to 3 people talking about children's books. Match the speakers J, S and R with the book titles they mention. خب حتما متوجه شدید که چه کار باید انجام بدیم. J, S و R برای جیل، شان و ریچل که به ترتیب امریکن انگلیش و امریکن هستن رو باید با اسم کتاب ها یا تایتل هایی که در قسمت پایین they mention اشاره میکنن و باید با اونها مچشون میکنیم. فایل صوتی رو میتونید گوش کنید و این تمرین رو انجام بدید و اینکه بعدش میتونید با فایل ویدیویی با هم دیگه این قسمت رو انجام بدیم و شما پاسخاتون رو چک بفرمایید. What was your favorite book when you were a child? I think my favorite book when I خب ببینید که به همین شکل داره از giving yourself time to think استفاده میکنه. میگه I think و پاسخ رو میدونه اما داره زمان میگیره. was a child probably is Where the Wild Things Are. خب Where the Wild Things Are is the name of a book, a title که در قسمت دوم میبینیم Where the Wild Things Are براش علامت J رو میذارید. Why did you like it so much? I think I liked it because of the fantasy aspects and it was just a Because of the fantasy aspects. fantasy همون فانتزی هست و یا تخیلی هست. aspects هم که میدید جنبه ها هست. به خاطر جنبه های فانتزی یا تخیلیشون رو دوست داشتم. And it was just a creative book. کتاب خلاقی بوده و باعث ایجاد خلاقیت میشده در کودکی برای من. creative book and I think a lot of kids like it for that reason. So. Did you see the movie? No, I did not see the movie, unfortunately. I should. So. Was there a character in a children's book that you identified with? Was there a character in a children's book? در کتاب کودکان کاراکتری وجود داشته، شخصیت وجود داشته که that you identified with. Identify with somebody یعنی همزاد پنداری کردن با اون، خودتون رو در جای اون فرد ببینید، در شخصیت قهرمان ببینید و یا غیره. Well, I used to read a book series called Trixie Belle. Well, I used to. Well هم آورده در اینجا همون گپ فیلرها هستن و یا کلمات دیسکورسی هستن که گفتم خدمتون. زمان میگیره برای صحبت کردن و میگه I used to read. ساختار used to رو هم میدید در گذشته این کار رو انجام میداده اما دیگه این کتابا رو نمیخونه و یا این کار رو انجام نمیده. A book series called یک سری کتاب بوده به نام Trixie Belden که در این قسمت هم اومده Trixie Belden book series. اینجا رو هم براش علامت J میذارید. And Trixie Belden was a sort of a teenage or young teen Trixie Belden was a sort of a teenage or young teen. یک شخصی بوده که جوان بوده یا نوجوان بوده که mystery person بوده. کسی بوده دنبال میستری و معما بوده. Mystery person and she was very curious and very liked to solve mysteries. And she was very curious. خیلی آدم کیوریسی بوده، کنجکاوی بوده and very و دوباره عوض میکنه میگه like to solve mysteries و عاشق این بوده که یا دوست داشته که معما رو حل بکنه. And I always fashioned that, I would like to do that as well. What was your favorite book when you were a child? Probably The Lion, the Witch and the Wardrobe. خب The Lion, the Witch and the Wardrobe اسم کتابی هستش که شان اشاره میکنه. Why did you like it so much? I remember we had a teacher at school who read it aloud to us. خب لهجه بریتیشش رو کاملا متوجه میشید که انگلیسی داره صحبت میکنه، بریتانیایی و یک آمی هم آورده این ساوند ها رو در ابتدا میاره. I remember when we had a teacher at school who read it aloud to us که این کتاب رو برای ما با صدای بلند میخون. read it aloud to us برای ما. When I was probably 6 or 7 when I was too young to read it myself. And
I remember getting the book and then sitting down by myself and reading it. یادم میاد که حالا 6-7 سالم بوده و یادم میاد که این کتابو گرفتم و نشستم و شروع کردم برای خوندن این کتاب. خودم رفتم برای خوندنش. And I think it was the first time I realized how much you could get out of a book. فکر میکنم اولین باری هم بود که درک کردم I realized که چقدر شما میتونید از یک کتاب موضوع یا مطلب استخراج کنید. I think. Book, I think. Was there a character in a children's book that you identified with? همین سوال رو از شان هم داره میپرسه. آیا شخصیتی در داستان وجود داشتش که شما با اون همزاد پنداری بکنید؟ I can't think of any specific characters. I can't think of any specific characters. نمیتونم کاراکترهای خاصی رو بهش فکر بکنم. I can't میگه بریتیش هست، دقت داشته باشید. در امریکن ما میگیم can't و در بریتیش میگن can't. و نکته دیگه هم که برای تلفظ can و can't هست، حتما در درس‌های گذشته خاطرتون هست. can که پاسخ مثبت هست، اگر میخوام بگیم I can think، ببینید به همین شکل can think رو به هم میچسبونیم. فعل بعدیش باید بهش بچسبه و به سرعت میگیم I can think of، بهش فکر میکنم. وقتی میخواید بگید فکر نمیکنم یا نظری ندارم I can't think. can't رو که منفی هست میکشیم و بلندتر میگیم. So I think I was quite a scruffy child. I always had dirty knees and torn clothes and things like that. So I was scruffy. Scruffy یعنی ژولیده و نامرتب بودم. I always had dirty knees. زانوان کثیفی داشتم. And torn clothes. tear رو گفتیم پاره کردن هست، در درس گذشته کار کردیم. torn یعنی پاره شده، لباسای پاره. و things like that. اینجا هم از همین گپ فیلرها هست و چیزایی مثل اون. Whenever there was a boy who got into lots of trouble, I usually thought that's a little bit like me. بنابراین هر وقتی که داستانی رو میخونده و هر کجا میدیده که یه پسری تو اون همه دردسر رو به همچین شکلایی که خودش داره توصیف میکنه بود، فکر میکرده که چقدر شبیه خودش هست. But I can't think of one particular one. Particular هم مثل کلمه specific هست، که شخصی یا چیز خاصی. What was your favorite book when you were a child? I think Coraline by Neil Gaiman was my favorite. خب اسم کتابش رو داره میگه. کورلن هست. by که نویسندش هست. Why did you like it so much? I liked the writing style. A lot of books just sort of have writing styleش رو دوست داشته. سبک نگارشش رو. a wall of text that's hard. A lot of books just sort of have هم همین شکل هست. have a wall of text. یه دیواری از متن دارن، یعنی صفحات زیادی از متن دارن. That's hard to absorb. absorb یعنی جذب کردن و درکش کردن، متوجه شدن. Hard to absorb, but I thought that was easier to read. Was there a character in a children's book that you identified with? I identified with Coraline because I tend to be curious about stuff. I identified with Caroline because I tend to be curious about stuff. Caroline هم به همین شکل آدم ماجراجویی بوده، ایشون هم به همین شکل identified with کرد، یعنی با اون همزاد پنداری میکرد، به خاطر اینکه I tend to be، من تمایل دارم به این یا معمولا curious هستم about stuff، در مورد چیزها یا موضوعات. And also because in a lot of the sorts of books that I like, unfortunately the protagonists are usually male. خب protagonist رو با هم بریم ببینیم. protagonist فرمال هست کلمش. the most important character in a play, film or story. سینونیمش هم main character هست. خب شخصیتی که در یک داستان، فیلم و یا نمایش یا نمایشنامه شخصیت اصلی باشه یا قهرمان باشه protagonist هست. main character هم میگیم و معنای دیگر رو هم در قسمت پایین میتونید چک بکنید. اما شخصیت مخالف قهرمان داستان هم antagonist هست که به این شکل اسپل میشه ANTAGONIST که در برابر protagonist قرار میگیره. protagonist and antagonist. Part B. Watch or listen again. Who, J, S or R. به این شکل باید متن‌ها رو بخونید و ببینید که کدومی که از اینها پاسخش بوده. جیل بوده، شان بوده و یا ریچل بوده. پاسخ رو در این قسمت براتون میذاریم و یه دور میخونیم از روش. Rachel liked Caroline because there wasn't a wall of text and that made it easier to read. Sean heard a teacher at school read The Lion, the Witch and the Wardrobe before he read it. Jill identified with a character in a book series called Trixie Belden. Sean identified with children in books who were always getting into trouble. Rachel identified with the character of Caroline because she was a girl protagonist.
یعنی شخصیت اول. خب شخصیت اول رو در قسمت انتهای مووی هم میگه که معمولا شخصیت های اول یا شاید قهرمانان داستان مرد بودند، دامیننت بودند، یعنی بیشتر اونها بودند که مردان بودند که شخصیت اصلی باشن. و Jill liked where the wild things are because of the fantasy aspects and the creativity of the book. با خاطر فانتزی اسپکتش که جنبه های فانتزی تخیلی بوده و creativity که اسمش هست creativity of the book با خاطر خلاقیت کتابه. 228. Watch or listen and complete the highlighted colloquial English phrases. What do you think they mean? خب این قسمت رو هم باید با هم ببینیم و پاسخ‌ها رو هم با هم چک خواهیم کرد. Trixie Belden was a sort of a teenage or young teen mystery person. Okay. Teenage or young teen person. Young teen یعنی آدم نوجوان. I remember we had a teacher at school who read it aloud to us. Who read it aloud to us. A-L-O-U-D برای کسانی که به فایل صوتی گوش میکنن. Aloud. بلند خوندن. I realized how much you could get out of a book. Get out of a book. از یک کتاب میتونید به دست بیارید. چیزی رو کسب بکنید. So whenever there was a boy who got into lots of trouble. Who got into lots of trouble وقتی که توی دردسرای زیادی میافتاد. اگر پسری بوده که توی داستان به این شکل بود. I identified with Coraline because I tend to be curious about stuff. To be curious about stuff در مورد چیزها، در مورد موضوعات اطراف شما curious باشید، یعنی کنجکاو باشید. خب این قسمت رو انجام دادیم. پاسخ‌ها رو هم می‌ذارید، میتونید چک بفرمایید. و اما بخش انتهایی این یونت 4 هست speaking. Answer the questions with a partner. Practice using fillers to give yourself time to think. خب این سوالات رو حتما بهشون مسلط هستید. سعی کنید که در یک جو واقعی خودتون رو قرار بدید. از شما این سوال پرسیده میشه در خیابان و یا در جای دیگه و باید از این فیلرها استفاده بکنید. گفتیم مثل اون صداهای مثل و یا کلماتی که نقش فیلر رو بازی میکنن مثل you know or as you know و یا you see. به این شکل میتونید استفاده بکنید. I mean و پاسخ‌ها رو بدید. Number 1. What was your favorite book when you were a child? Number 2. Was there a character in a children's book that you identified with when you were a child? Number 3. Did your parents used to read to you? When and where? Number 4. Do you read more print books or more e-books? Why? پاسخ به این سوالات در درس کار شده. انواع سوالات رو داشتیم، انواع پاسخ‌ها رو داشتیم. چه خانم مریان پامرنگ و چه خانم جیل، آقای شان و ریچل به این سوالات پاسخ دادن. حتما به نحوه پاسخ دادن سوالاتشون دقت داشته باشید و بیاید به این سوالات پاسخ بدید که تمرین برای اسپیکینگ خودتون بشه. خب کلوکیال درس 2 و 3 در اینجا به پایان میرسه. براتون آرزوی موفقیت دارم.